شما برادر جان سازین خوبه انشالله. برادر سازین خوبه، سلامتی همه خوبه. تنجه برادر عزیز. سلام علیکم. سمی عظیم و علیکم السلام برادر ساز خوبه. سلام علیکم و علیکم السلام برادر. و علیکم السلام علیکم السلام سازین خوبه الحمدلله. تنجی لنگ الحمدلله برادر خود خوبی تنجی سلامتی همه خوب تنج پامیر. و علیکم السلام شیروناری پامیر. و علیکم السلام سازین خوبه همه خوب تنج برادر. سلام علیکم بابا فیض الله علیکم السلام. سلام علیکم علیکم السلام بابا سازین الحمدلله برادر جان شما سازین خوبه سلامتی خوبه تنجی. ما برادر یک چیز ایشون تون میتونم با دلش گپ میزنیم. یا بار دیگه میگم برای اخی آدمایی که کانالای عمومی یا که اخی آدمایی که ریالی تو پویان نگین مرا کی اتو چپا کورتنسته و کی کد داتنا میزبا یا کی باسکی کی اتویت نتیب من اتو چپا نمیکنم. من اگر اتو چپا کنم 90% بلوگرها توجی کما میگم 90% بلوگی توجی کما موسرای من کرونا میکنم. من کانتنت امیر برادر یا فایرود کنین بگو یازنا جانت فایرود دورا کومد امیر کومد دورین سایت شا کومد نمره امیر دورین شروع نار امیر فایرود کنین. نه ما شروع نار اشروف برادر ما پروسا در کور شده دا ما اوج چند بار مردک گفتم که برادر بس که با خاطر الله مو شریف رمضان رو میسته بس کن. ما خواهش میکنم از شما برادر جانم همین فایرود کنین بگو یازنا انتظار تا در پرامو افیر بگوی از نجانت در پرامو افیر انتظار تا ما خواهش میکنیم از شما برادر جان امیر فایرود کنیم بیاید التماس. سلام علیکم شیرو ناری فیض آباد شما سلام علیکم زنگش بزنین ها یک سر شید شیرو نار بخدا ای اوج سلیش کمی بعد گذارونده من نمیدونم من بیاید اینجا من اینجا خطیش گپ میزنم دا امیر فایرودش کنین. ای بچه ما امیر چند بار میگم ای برادر ای بچه باسش کن ای برادر رو نگاه کنین داد کجا شده برادرایی که میگن ای باسش کن ای مرد که خوب یا بار باشه دو بار باشه سه بار باشه چهار بار باشه اوخی ماجه یازناش نیستم گو کاج پاورات خستای ویدیو کیستای خولی قف رمضان میگیره شپیلی ویلیش میکنه مارا ویدیو کیستای اوخی سوربون میرالی بیا برادر اینا درون دا افیر دا بدرو بیا ما بیا اینا افیر دا برو ما گاب زنم برادر قطیته بیا ما گاب زنم قطیته برادر آخی نگاه که دا برادر جون یا بور بوشه دو بور بوشه آخی رمضان میبرویش پیلی ویلیش میکنه میبروی مارا گاب زیستای آخی نه چی در کرامی کور برو دا حالت که ما چند مورا گفتستم که برادر رو بره نه پای کور بور اختوشن نم لیزید نکنین مرا چی در کن بوی نش میگه علی اودینه بیا برادر بیا برادر قرار بشیده نمیفورد برادر پروسا خودت ببرو برا مردک بوریده نه خیا بور باشه دو بور باشه سه بور باشه شیر اینا را بچه ماجه بچه جایران استم کوخی ها بچه یک بور خای گفتیمش دو بور گفتیمش قسم به الله چند بوره من میادم گفتستن که برادر از خدا بترس بسش که برا ها بچه من نگاه که استم خیلی میبرو را صورت مرا مونده اووزی نولش مونده وقت من نمیدونم اووز ینگره میمونه دا اوجا در حالت که من مردکم من ریش دارم من ریش دارم من مردکم اووز نولش میمونه اووز ینگره میگیره میمونه یک جو میگیره اووز میمونه نوشه بود موژیکوم دا مردک بوری کنسر نه کنسر وجه سلیش که میباید چید برادر رو بیاین امیره فایرود کنین بیا شیروی نار فایرودش کنین التماس ایما همه بلوگرها را فالون میکنم بیا کو ما اوخی فالون میکاگی ای پیش میویا و میخره وقتی که ما ترا میگم بیا و بخریم تو میگو که احمدو اوخی ما یازنات نیستم اوخی با فکر ما خیلی است روز تو روز نوری ما دارم خواری تنا دروخت چکار دوری با ما اوکی با نوری ما روز تو روز نور تی تشدید است و تشدید ما حقی خوار تا خوردم حقی اگو خونگی تو نخوردم
مردک این اینجا ببرو گاب زوخی مردک در اینجا میبرویا گاب میزنه فهمیده استای این اینجا میبرویا کنکریت دا گاب میزنه مردک همین مردک همین مایمون کم ترک فرق نه تموم بس است همین قانچق وری نبرو ننویسون مردکی ببرو مردک وری گاب زد اینا ما میمونم تلگرام را اینا ذکری پید ببرو تلگرام دا مردک گوری ببرو اینا مردکی مردک گوری گاب زد چی اینا ما موندم تلگرام را مرحمت اینا تلگرام دا برادر نه ما خورد نمیکنم برادر خورادش نمیکنم پروت همین آدم اوج سلیش کنم بعد گذارون دوره سلیش کنم بعد خیلی کی جان صوت خوبه سلام علیکم باباش باباش صوت خوبه تو که داغمون برو اومدیم باباش الحمدلله هم نگات کیسان گفتن تو تکیدم سلامت برای زنده باش برادر زنده باش اکا جان الله نگهبان ده اکا مراه روی صفحه خب گاب نیست براد خدا نگهبانه روی صفحه خب گاب نیست خب ماکسیم من کار ندارم وقتی میگو اسم شریفوف آدمی گنده نیست نه آدمی گنده نباشه نگاه که برادر یک بروخی بگویش دو بار بگویش سه بار بگویش تانیت نمیشه میدونم هورد قطعی اون کدش پاتیس بسیار مرا پاتیس کم بسیار نوزاچه مامی کارو برو رمضان قطعی رمضان جنگ داو داری برای قطعی رمضان جنگ داو تحال که کجا میگیری قطعی ما صورتی ما را میمونی و آوازی یانگر را میمونی داوجا نوشه یایروی مردکی نیسته که خیلی یا بار باشه دو بار باشه ما چند بار گفته زن که ای برادر باسش که ای برادر باسش که ای برادر باسش که ایج یایروی مردکی نیسته که خیلی سلام علیکم سلام علیکم برادر یاسمین جان سلامت باشین دمی برادرو همین افیر دا کی باشیم التیمو زنگ نزنین دمی افیر التیموس دا برادرو نوجه دا افیر مخی دیده است که در افیرم زنگ میزنین نمیشود آخه نگاه کنین دا بعضی داتاو گنی دین کو همین بعضی داتاو گنی دین ما با گفته سام تو که همون حرام ما چند بار گفته سام که داج ویدیوش کردم که بچه برای پای کارو برو چا اوکی مرد خوب همین یا بار باشه دو بار باشه سه بار باشه چهار بار باشه همیشه ایروی مردکی نیسته که اوکی چو کردی بابای لنگری سازی برات خوبی تنجی کرو تنج خوب میشه شکری الله اما خوبه تنجی سلامتی خوبه برات میشه دوست باشی تنج باشی همین سر شریف فهمیگم همین یا بار باشه دو بار باشه همین نگاش بکنید دلوبای ویدیوش همین صورتهای مرا گرفتم مونده قطعی رمضان جنگ میکنه میگیره ای مرا میمونه آوازی نولش میمونه اوکی همین بود موزیکوم ده همین کدام دامیجا دشنو مقرد میکنه بود موزیکوم رنگ مرده گوری پروست رنگ ما ای روزی که ما بخدا قطعی همون ویدیو شپا کردم یاده برکو بعضی داتاها بیناموسن که الله شاید که الله را دشنو میکنین دین را دشنو میکنین وای که پدنالت وابشه آدم نیسته بچه من میبرم من جا ببرم رنگی همون دشنو مخورد کنم من میتونم رنگی هم ببرم دشنو مخورد کنم ایجا ایرون مردکی نیسته که اوخی بچه یا بار باشه دو بار باشه سه بار باشه چهار بار باشه اوجا چند باره میگمش که برادر برای پای کارو برو چه با خدا قسم بابای لنگری 100 بار دا همین چیزش نویسگیم که همین کارو نکه اخوراتش کردم با خدا قسم که همین کارو نکه گفتم تو برای رکلام کردیسی برای چی کردیسی به هیچ امر اهمیت دادم که به هیچ همین مردم هم بخدای بچه‌ها نمیفهمن کو اکا بخدای بچه‌ها نمیفهمن و اوقی پدر دایوس من
من امورا گفتم که من دایوس گفتم که دایوس گفتم همین من ببرم گفتم نامی زن تا بگیرم ببرم نامی اوچا تا بگیرم ببرم نامی اوتا تا بگیرم همین ایروی مردکیه این همی گفتم تو میبروی او دشنو مقورت که اگه مرا من گفتم مطرح برو من خیلی دشنو مقورت کنم همین ایروی مردکیه دتاو بیناموس های که همین برو آخی نه محمد صدیق آخی گوش که زن تا امو اسیم شریف برا سوار شوا خیتم کسیاپت مردک گوشه و نجرنگ نه مردک گوری ببرو گاب زنیم اخی کسیاپت یا چوموی لوخی دیگه ایت پیدر بلد پیتوخ نگاه که دا ما ایوچا قراد نه که بلد دالبایو بی بینوموس بلد سوکا بلد تا دالبایو بی چی نه یا برگوشا ده برگوشا سه برگوشا ای بچه اخی مردک شما چی در کوری قدر دشنو ما قراد کردن ها بچه تو کی میگیری خیتا میگوی بیا و بخورم میگم ما قطعی شما بیام چی و بخورم اوکی مرد بچه میویا و میخوره همی تنه براد مردک میویا و میخوره زنک نه ها بچه صورتی مرا گرفت مونده اوازی نولش میمونه ای بچه اوکی من نمیدونم تو اوازی ینگره مونده دا اوجا ما جینا میتونم بخدا ما همو دمروجه دارم همو خسر خشتومانی همو پدر مادر همو ایزان نمیکشده باشه بچه ای بچه رپ خونده طور با طور سر سفیل میپره ای بچه تو چه خیلی تا دستا اینی میگیری چه خیلی رپ خونده است برای که برای من اگر نباشم میگم دفش که میگم گومش که میزنم میرم رپ خونده است سبحان الله من نمیدونم میپره طور با طور چیزو رپ خونده و نمی دشنو معقورت کرده هیچ بچه سبحان الله تو چه خیلی مردکی ده حیات نخو مردک هم خیلی شود یا ایرو بیناموسی اخی همه اولاد شما را یا ویدیوش نشونه میکردن مردم اخورات میکنه من همین تلگرام دا بر اومدم برادر چند بار بر اومدم گفتم برادر اسم شریفو گپی بعدت نمیگم بیا از خدا بترس همین ماه شریف رمضان اومستای بیا از خدا بترس از پس کور برچا ای بچه با الله قسم نمیترسن از خدا بعضش بعد وقتی که من خب کنم بیستم ای مردکو نمیشوه برادر شما پراویل نگفتم این همین پرامای افیرش دم 20 مادراتر میمونه کسی دشنو مقورتش میکنه سراز چورشون میکنه پرامای فیلتر میتا کسی دشنو مقورتش میکنه چورش میکنه راست مردکی مردکونه ببرو گابزا بچه مراجعت کردم ای اکای دو داره برادر بسش که از خدا بترس نو چو زایتا تو بلد وجد کنسا کنسو وقت وجد گذاروندی آخه قطعی کلی کلیترو گاو میزنه آخه قطعی مردکو گاو میزنه میدرو اخشان همو دمه گیره که بیاین فایرادش کنین بیویا همیجا برادرو بیاین اینا مردک بوری همو را فایرادش کنین بیویا مرد بچه بوری اینا فایرادش کنین بیویا اینا مگه که ما در یوتیوبای وان نمیون با در این خدم بیویم برای پیشتر اینا تکبر آدم خدت میدونه که و یا نیکتو های ده هایو ده هم ایروی اسلام بگیریم هم ایروی همین خیلچی بگیریم پزاکون و لوبوی خیلچنش همین تکبر آدم کو نیکتو های ده هایو هیچ کت نیست ده هایو باید تکبر میگیره چا پاجانستا بیاین مرده که بیو ما قطع گاب زنم ای بچه بود موشیکو موخی یا بور بوشا ده بور بوشا تو کی میگیری وابشی خطا بلا ورست 32 کیلوم یا میزنمت بلا گماروی میشه تو وابشه دالبایو بی چی تو بلا ایگا برای همو چی رفته گیا همو یا اسرائیل یک جای توجیکه در اسرائیل زندگی میکنه یا همو حرامه بچه از پشتیو حرام باید که باید بلدو یا حرامی نامسلمانی اوقی پدرای نباید ما از پشتیو خیلی شخصیت بخیزیم جنگ دعوا کنیم بخیزیم کشوکش کنیم بخیزیم این قدره بچه چند مخشیده این همی صورت مونده و اوازی نولش میمونه از سه موضوع چیدن همی کار رو از سه موضوع چی همی کار از سه موضوع چی دیگه چند قضیه شد هو همین مدرویا و همین خیل میکنه مدرویا و همین خیل میکنه بچه نو چو زفینه تجه مردک یه بچه مردک من در اومدم گفتم اکا گفتم دودار گفتم برادر گفتم ما بچه زمله کروگله موگ اینشالو نخواد که رو پارو نغلطیم همین خیل نخواه اگم با رو پارو نغلطیم که برادر نو چی در کنم این کارو تو جا همین هر دفعه میگیری و نوار میمونی میگیری نوار میمونی خاطی رمضان جان بابای لنگری گفتش که همه خیلی دوست اینا خیلی بحث کردیم خودت گفتش که دیگه خیلی بحث کردیم دیگه همه خیلی همه اوضاعش در کار باشه برده بخی گوشی زنت مهم بگو
قطعی زن گوش کردن گیره آخی بعد بما گوش کن آخی بعد بما نمی چند نولیش در بار کنه قطعی زنت بر گوش که آخی قطعی زن گودا همین خود چند بار گوش گفتمش ده برادر اینم مردک ورده داشنم هیچیش نمیگم این همین چند بار گفتمش ده همون تلگرام آدم میگم با یک آواز با یک جای بیاجوش بریده گرفته در کانالش مونده میگه که مرا اوگراژا داره ای برادر ما گفتم که نخود که ما یک جو نشینیم بچه ما مردک ما مسلمانیم سرانوژ ما یک جو میشینیم کو مش سرانوژ یک جو میشینیم کو ما میشینیم یک جا بچه ما گپ میزنیم نو شرط بلاد ده بچه ما شریف رمضان اومده سر من بخیزم قد دشنام اقورات کنم بچه من نمیدونم تو ما یکم رکلام میمونم سراز رکلام حساب میکنی ای بچه برای چی کویم تمش کرده است برای پای زندگی چه نمی مردم ما کن این همی خیدن ولی میگن که چی با همی بلوگروی ما میلیون دوران اکا این همی خیلی او میخیزه مرا در پیش مردم شمرو میکنه میخیزه نمیخیل میکنه برای قدر دستگیری نمیکنن مردم میگه بسی ده پیتو خمو جو دستگیری کنیم ایش باعث جنگ میکنه ایش باعث میشپا نه که مردم یا طرف نگاه میکنن فکر نمیکنن سرخط فکر نمیکنن که بس که هم مردک چند قواخی صبر کرد ابا چند کسای صبر لبرز شد اوخی نمیشه اوخی ابا چند خیل ما خب کنم دیگه بستم راست میگی مکسیم الله شوید برادر مکسیم به هیچ ویدیو مکسیم برادر اینا اگر دروغ بگم با سحر زنده نمونم با سحر برادر زنده نمونم در همین تلگرام هم برو من گفتم ای برادر بسش که از خدا بترس بیا من همین تلگرام رمونم که شما همین بعضی باور کنین میگن تو باور نمیکنین بیا من همین تلگرام رمونم برادر جون این ترسش نیست ای بچه ترسش نیست پروستا من گفتم که برادر دوز بیشتر سلام علیکم برادر عزیز امیدوارم که خوب هستین خوب سلامت هستین برادر عزیز یک مسئله خواستم بخیر بگیم اسم شریفو گوش کن برادر تو مرد بچه‌ای هم کلاس من بدونم که خاموش میکنید دیگه که تو مرد بچه‌ای ما بعد دو تا داخل پاتچا کابینه خیلی روی میکنم روی میکنم تو خیلی فهمیده سعی چی گوش کن گپا می تا حال ما شریف رمضان من مرا مخدم قرون بگردم قسم به الله میگم حالا شوید اینا میخورم که یک کسی یگو گپی فاصله دادم تیم بولی مرد میگیرستم مرد بچه‌ا میگیرستم اسم شریف یک ویدیو کردم با وقت دیگه ندونی سی کجا را بخوابی ای بچه تو پیکول میکنی هر یک پیکولای میکنی هر یک پیکولای میکنی که سبحان الله نمیدونم باز به من میره استاک نم یک استاش کنم من میره استاک همین تلگرام رو چه لستا میکنیم میشه که برای خمو گفته ساعت ما مرد بچه‌ایم میگه زمین تو گرگان این پوزا مویا جمعشیم و میگه چیکار کنم برو ساکو یا برمانی دورا است پریپو ما میدونم ساک بچه‌ها میویا ساک بچه‌ها تا روی میویا داشتم با خوراک میکنن کپوی سلیشت تو با کام خدا نعوذ بالله با درجه فدانالا هم با درجه فدانالا تا دین تا دشمن میکنن دین تا بچه‌ها ما گفته سامتی از الله شرم کن از خدا شرم کن با خدا قسم میکنم که هر یک ویدیوهای میکنم کو ولی تو میگی که برای ویدیو میکنم تا که کلمه خاطر کنم آخه انا گفت سه ساعت برادر انا فقط میشم این خودش نمیویا همون شغلکاش روی میکنه در این تلگرامش اینا مشهورش کم اینا با درجه پشایمانی میشه که اینا نگاه کن سلام علیکم برادر عزیز امیدوارم که خوب هستین صبح سلامت هستین برادر عزیز یک مسئله را خواستم بخیر بگیریم اسم شریفو گوش کن برادر تو مرد بچه‌ای همون خلاص من میدونم تو تماشا میکنی نگاه کن تو مرد بچه‌ای ما با خدا داخل پاتچا کاگینه خیلی روی میکنن اون خیلی میگیرن روی میکنن نیست روی میکنن تو فقط فهمیده سعی چی گوش کن گپا همین دههای ماه شریف رمضان دا من مرا مخدم قرآن بگردم که قسم به الله میگم الان شاید نمیفورم که یک کسی یگو گپی پاسوبلم زد تیم بولی مرد میگیرستم مرد بچه میگیرستم ای بچه نخود تو با همی درجه ما ویدیو کردم که برادر باسش که ای بچه نکمی کروتا باس که چخیر مرده که تو میخیزی همی داشنو مخورت میکنی بگو اینا بیست این مردک نیست این اگر مردک میبود در توجیکستان میسود ای پشت شهر بچه های توجیک میسود این پای وطن فروش های خیلی وطن فروش فقط دولت تنقید میکردی
так ма дига уснуша намегзарм уснуша мардум худаш прекрасно медонад чи гап аст чи гап нестае но просто ты буд мужиком да ма метонам же видеош киноз ма дига касякош астай аба чи дар кор хати рамазон холиқ видео мекини гапот мегреза бла мехеза мара мегира данаворош мемона хати у ҷанг мекина мара мегира мемона охи нет мардак ҳами хел мешава мардак ба худоя айми аввале ки ҳами кор шуда буд ку да ҳами телеграмаш да ҳами ютубаш пастия неменаст вообще та ҷавоб нестай буда ахора некини ҳами вақте ки да ютуб биёяд да уҷе да чиз меояд ка да студия уҷе меояд ки ҳаму кадоме комментария нависаги ҳар як кадомша мехона просто ответ неметаву ҳамин ҷоз ма ҳами душмоноша биём як душмонои ҳами фақат семья душмон мекунад я бача ма дашном карда наметонам ох ма бибром айки бахшиш бипурсим муродбек айки ма бибром бахшиш бипурсим айти ма бибром бахшиш бипурсим барои чӣ бахшиш бипурсим ҳам хисрбачошан чи ҳамун хисрбачаҳошан беҳад хисрбачаҳои беэмон доранд медуранд дина ҳақорат мекунанд наъузамбилла дина медуранд ҳақорат мекунанд ба худо дина медуранд ҳақорат мекунанд оча зан гулак тамоми чиза медуранд дар шумо ҳақорат мекунанд даттаҳо беномусанд ку бача хай ту мара ҳақорат кун ту гап дорӣ мара дар шумо ҳақорат кун бача ту чӣ ба дигар чизо да лезит мекунӣ семья да гот дафша лангари пад ох паданалад ту ҷои ма омадай мажи хонаи ту меҳмонӣ наёмадам ку ту ҷои ма омадай меҳмонӣ дафша буду бар падарат налад қати омадане аллоҳ хор залил кина бад вақти беэмони худо задам кайна файрод кунен язнатна файрод кунем биёя рост меги ина файродиш кунем марда гури рост меги да ҳами ҳар як видеош ё ки рамазон холиқова ё ки хидата да ҳар як видео ҳар хати рамазон холиқ биё против фаниш иша видео мекунан маже нам бача ма ҳами як видео буд куд як видеош карда будам нам як бачак будаму ма ҳам видеора покиза маҳкам кардам мардак дорӣ ма видеоамура гирифтам маҳкамаш кардам видео душмон ақоратиш бисёр кардеста буд ма ҳамра гирифтам маҳкам кардам чанд қашида маира гирифтам ба худо ҳами виҷдони худам ғамам додам дашном ақорат ҳами гап чапу ҳами лични зиёдиё ма ҳамра гирифтам дашном кам бача ин мардакӣ неста бародарои гапора бародарое ки пишти ҳамура мегирен и мардакӣ неста ки то шту дашном ақорат кестан ма гирифтам маҳкам кестам ки ҳами коро нашава айна биен мардак вори рафтор кунен мардбачавори кайна файродиш кунен биёя охи қадод мезанен қатиш эфир ки ин пожалуйста айна бигирен биёренаш мерава дар телеграма медроя биген файродиш кунен биёя дар уҷа намиқа дашном ақорат модар фалону падар фалону иним хеле дашном ақората абача бигирен ина биёренаш хуяти бад карди бисёр бад кард охи кард ҳамин мегӯм ку бисёри бад уже гузарон ки ман гуфтим бестак абача ту чӣ кор кестай ту уже абача як бор боша ду бор боша се бор боша чор бор боша абача мо ани метонем охи бахшиш напурс ман никогда в жизни наю бахшиш намепурсам барои чӣ бахшиш пурсам кияю вообще худаш кия охи бахшиш мардак бояд мардак шав охи як бор гуфтам бародар басиш ка аз худо битарс ду бор гуфтам бародар басиш ка аз худо битарс се бор гуфтам бародар басиш ка аз худо битарс хоб добтон мекунем бародаро ина телеграма поён дай бибурен телеграма да запрос рекун доб мекунем оз бародар як ду сухани дига мекуна иншолло добтон мекунам не айрӯи мардакӣ вообще-то накадеста иқа мардак боши буро да ҳами хай ё ки панои хайна буро қатиш гав зан гӯшакӣ гав мезани телеграм хати гав мезани буку ки тамом вай шери на таняе ки айма бахшиш пурса охир як гапои гав мезана ки мардум язнат нестан ки айти биён да пеш кӯча таъзим кунан ва бахшиш пурсан ай худаш дохи видеора худаш кадак не видео кард охир ма хая видео кард мисол видео у кард видео ма кардам я видео кард ма гапои хеле лишни нагуфтам гапои чӣ накардам
خودش هم خیلی خیز گفت لیش نیزیوتی گفت بابای لنگری و فیردوس نام داشت چینون داشت او را خورشاب کردی ای بروماد ای را پراف کرد او خریستیان را پراف کرد او ساک دیگه کنکوکی کرد اخی نه او خریستیان نه او کی را پراف کرد او عثمان مقصد اون مسئله عثمان که دیگه رفته سبب مقصد یعنی که پتفریجداد کرد که هم خیلی داد نه که این تема уже نو بودش گذاشت رفت نو بچه یا ویدیو کردی دو ویدیو کردی یه بچه سه ویدیو کردی ну чё за фигня ты уже دیگه همین каждый шаг ты грифтай мондестай лангули охе бача маже мардакам риши мара нига ки наоборот матра бугумот зеб дора ну субхан алло мара бубахша ягон гапи пастобланиш бу гап назанам охе мардак ша бача ман мардакам تو صورت مرا گرفته من خیلی دمی چیزو مرش کهستم گریوانو مرش کردستم هم خیلی اینم خیلی کهستم او داموجا یک آواز نولش مونده آواز ینگره مونده من نمیدونم آخه آواز ینگره مونده باشه من نمیدونم آواز کی رو یک جا آواز مونده پاد دچو برادران ریش مرا نکردم ریش من خودش سویتش هم خیلی برادرانه ورش درست شوه خودش هور میشه خایمایلا بابای لنگری پانوتون با خدا در پایین من میسیم با یکون بچه دیگر هم دو که قدشون قد چاق نه مرا پایین فرو با یکون تای دیگر هم برو من در پایین زده که نتون شد خوبه که گب نیست لنگری تمارا علیش نکنی اوج گرفتن میگیرم نه امیرا میگم اخی اوجه او گذاروندو وابشه اوجه یا بار باشه دو بار باشه نه بچه تو چو کدست چو زموشینا تو چخیل بچه مردک شه آخی تیمارا ما گجو علیش کنیم شیر نر ما تیمارا یک بار دو بار سه بار چو بار گفتم که برادر بس که ما بلوگر و ما فالون ما ایتا ما بلوگر چی؟ ما آده سنم سلام علیکم و علیکم سلام یا منو دیا ما همجا پوپشیم مردم دا یا چی بفهمونم مردم میگن که مردم تاجیک در سر تاجیک خودش زوره ما اینجا در واگن خو میریم دا گفته همون گپو دا جنگل که 700 کیلومتر مسکو دوره اینجا مردم در اومده زن یک کس دشمن میکنه و فرزند یک کس دشمن میکنه شما گفته همون مردکه همون کلون که تاجیک 1000 روبل بینه در سر تاجیک خودش دور میشوه اوکی برادر تو مرا گفته سای مردک باشه ببرو در افیر قطعی اسیم شریف مرحمت اینا بیایا او کی بود است که ما پیش او برم بیایا اینا مرحمت گپ زنیم اینا مرحمت ما یگون گپ ندارم اینا بیایا ما گپ زنم خطیش ما یگون گپ ندارم اینا بیایا گپ زنیم مرحمت بیایا ما گپ زنیم اینا قطیشه بچه یا بار باشه دو بار باشه سه بار باشه چهار بار باشه السلام علیکم علیکم السلام همجا کامera را چه خیلی میگردونه اینا اینا مردمی تاجیک اینا میگید که اینا شما 1000 روبل میبینید اما در چه خیلی جا خوبه نه که ما خدا را شکر میگیم که برادر تاجیک من در برمونه اینجا که طوری که اینا نشان میتیم اینا جنگل بابای لنگری اینا خیلی یگون نزدیکی ده خیلی 20 کیلومتر 30 کیلومتر ده نیست یگون مغازین نه چی اینا خیلی دیا واگن خوبه نه که ما خدا را شکر میگیم که ما هم خیلی برادر تاجیک داریم آخه نمیدروید زن یا آدم حقارت میکنید میگید که ما تاری میکنیم او تاری میکنیم آخه شما هم پشت تلفن همه گفت گفته میتونید لیکن پیش هم بابای لنگری میاد
خیلی بابای لنگری ای پشت تلفن بود خیلی بخشش تو دست بوده. نه برادر ما مراد چند بار میگم که مقصدم چند بار شدم خیلی من میگم دامو تلگرام برومم تلگرام دا برومم قطعی تو گاب نمیزنه او پریزنواتت نمیکنه آدمت نمیشموره اونم خیلی شخصیت وای تکبرای بخدا قسم کو تکبر به حد تکبر انسانای وای آدمت نمیشموره ما ویدیو کردم که برادر از پسی کورو برو چوخ یا بار باشه ده بار باشه سه بار باشه ا بچه ما مرد بچه ام یه روز نه یه روز اخی سراونو جوا میخریم اخی چی در کورم کورو برو ما سبحان الله ما نمیدونم همین کورش فقط دشنو مقرات کورش فقط همین ویدیو کردن اخی خیلی مالی قطعی خالق جنگ کرده قطعی خالق رمضان تو رازبور کردی تو جو مرا میخیزی و بای سال ویدیوی مرا میگیری میمونی داموجا ایشتنی این پروسن همی میگه که ما قطعی حمد مایی تمی کنم قطعی حمد میزنم پروسن او من نگه که ده برادر مرا یک از دشمن آخراتم کنم مزیق میشن که بلد چی با برادر توجی که مای دشمن آخرات میکنه او را دشمن آخراتش میکنه جوش نمیگیره همونجا او دلید میکنه جوش نمیگیره همون داموجا او دلید میکنه اینه مرد بچه باید خیلی نباشه من یک بار گفتم برادر جان بس است دو بار گفتم برادر بس های سه بار گفتم برادر بس های اوخی چهار بار گفتم برادر بس های اوخی نوجو 4 ماه شد همی کارش همی آدم همی خیلی برده است یا صورتی مرا میمونه کاکوی تا آواز نولش میمونه من نمیدونم آواز ینگره میمونه او کی ایکی نمیمونه الو هیچ افیر دایم ها انشالله علیکم السلام سودی برات خوبی میشه الحمدلله چی خواهد سروسیمه تو ما اومدن ای که سروسیمه نبودی یا که سروسیمه شدی و خیلی میه میشولو میبینیم گپ میزنیم چی گپ نیکو برادر شده مخکر شکنیم که کور کردم میگیرم برای چی مخکر شکنیم منش کور کردم بگیرن شده سلام سوده سای همینجا میسار رو به همین زدیبت میکنید مردم های پشت تلفن در کنی سایی اما خیلی یک کوتی دادم در یک کوتی نه من امرا برادر میسو چند براج گوته که همین کروت همه که بس های برادر بس های خیلی بور بوشه دو بور بوشه سه بور بوشه سبحان الله من نمیدونم چهر مرد بچه ایتا مرد بچه را در همین ویدیو شپک میبینی همین ویدیو شپک ده تو مرد بچه گیتا میبینی خیلی میلی و خرشو تو مرده که اینا بیو چخیل که هم بچه یا بچه نخیست ویدیوش که بود دشمون افغانش که بود من مونده بودمش که با او را فن کرده بود سه من نمیدونم باینی او چی بود سه ما او را گرفتم مونده الله شویده ویجدور نیمه غم داد ما او را گرفتم محکم کردم ویدیو او را ما ویدیو او را ما گرفتم محکم کردم گفتم مقصد در کنه سایده خیلی بیارینش که همه آدمایی که در شما مخورد میکنین خرشو اینا بگیریم بیارینش اینا لنگری حرامخور حقی خواهرتا خوردم که یا پتا سروش نبنویسون حقی کلتا خوردم ای کمشا خوردم ای خواهرتا که پتا بگو سروش نبگو تیز بگو که همین کیف کنم نه من همین جواب همین نویسته که میگه حرامخوره مثال حرامخوره تا اول معنیش خودت بدون بنویس همینجا حد به ناموس همه نویسونه ای بچه تو مرد بچه نیستی نه مرده گوری ببروی گپ زنی این مرده کنیگه که برو ماده گپ زده مرد بچه نیستی همی گپ را ببروی بگوی که نمیخیلی نمیتاری گپ نمیخیلی این مرد بچه جه برو ماده که اوچه قرد میکنه بمبره پات با اوچه خطا یا پیولا چوی نالده پاتی به ناموس بعد پدر زوین داد نالد بعد پدرت نالد پدر نالد تو اوچه کسا چی دشمونه کنه خدا لعنتت کنه بدبختی به ناموسی دیوز هبار پدرت نالد پدر نالت حرام
خدا زده حرام الله خارت کنه به ناموس تو فقط در دشمن کنید مونان هب به ناموس مرد وری به ناموس مرد متهم مر پاتو چه نداری خدا پاتی به ناموس پرانالت بعضش درمی کانال ما میایم میدره مرا میگن که برا گوشا ایجا میگه در کانال ما در اومده برا میگه برا گوشا سویبی میگه دست سویبی گو باس کنم خیلی های مثال مردم خود اونای اون کو لنگری من هم ادام از ادیوات نمیکنم یگان مثال پول کلیا چیشید پول کلیا چیشید اگه برادر در مسئله پول کلیا که 1000 ویدیو که برو ما نفهمیده باشی دیگه ما چی گپ زنم پول کلیا دا چی بگم دیگه چی گپ زنم برادر جان بچه امو اسم شریف فنیگه که یا مرده که کلون بلس سین سال باو بین ریب خونی شابین ای بچه تو چخیل تو پاگت بچه ها دوخی خدو براز کلون میشوان اوخی خدو براز تو زن داری تو فرزند داری با فکرم تو پدر داری با فکرم مادر داری با فکرم نه اوخی چخیل اوخی شیره فایرادش کی نه بیایا شیره شیره اینا فایرادش کی بیایا اوخی بچه مردکی ببرو مردک بوری گبزن ببرو مردک بوری بچه چیز بلاد پاتیشکوی همو اکثریتش کو به حد دشمنچی هن رنگ همو خودش کو به حد بخیلی به تربیه هن به حد به تربیه بدن بچه تو چو میکنی تو من میتونم اینجا 10-15 نفر بگیرم مدیراتور رو بگم که بگیرین جمع شون که نو چی در کارو خیامی کارو برا بچه یا بور بوشا بچه 4-5 موشید اسم شریفوف اسم شریفوف اسم شریفوف بچه یا مردکی کلون یا مردکی کلون نخود به همی درجه نخود زن نداشته باش تو نخود پدرت را راه نگیره که بگه که بچه هم نکمی کورا مادرت نخود که تو بگه بچه هم نکمی کورو را بچه نخود تو سر خشتومن تو نمیدونم تو داد سویب دوری بخشه که نداره من دیگه اولی با دیگه گپوتا گپ نمیزنم اگر ببینم که سلیشکم بگذارونه بعد دیگه گپوتا گپ میزنم بچه بود موزیکم دا من چیستا تیمای خدمه گپ زیستم خیلی بار باشه 2 بار باشه 3 بار باشه 4 بار باشه بچه ها اوجا دامید لوبوی چیز دا پاد میگیری صورت مرا میمونی گپ زدیستا تو چی خیل مردکی من نمیدونم رمضان شپیلی ویلیت که استای بلا میخیزی صورت مرا میمونی ولی یک با یک دا قواد نکی استای 2 با یک دا جو قواد میکنی تو حد دل بیو بی چی تو به خدا نه مردم پیش رمضان و خیلی حقوراتاتون ها میمونه دوخی خیلی تورات میکنید نمازاتون ها بخونید خیلی سر سجده دا بزنید بلاد تابین ایره بلاد اوچا فقط دا قرآن میکنه بلاد تو اوچا نداره ته به نموز دایوس بلاد اوخی خیلی مردک همینجا برو اوچا خورد کن همین مردک اینا جوان مرد نگریخته این همینجا برو اوچا خورد کن مردکی تو اینا تو مردکی ببرو بیا که برادر همینجا گفته سال ما ببریم گپ زنیم ما شیرین هم بیارم گپ نیسته خب بیاین ببرین بیاین اینا 3 دقیقه گپ میزنیم ببرین چیستا منین اختونا گپ زنین مرد بچه این ببرین مرد بچه وری گپ زنین ببرین مرحمت ببرین اینا فایرود کنین امو اسم شریف فایرود کنین بیو یا فایرودش کنین خواهی اسم شریف نرای اوخی برخوار تبتش اوخی که جو پیش مادم یوی نرای مدر خواهی ببرو اوخی نرای بیوی نیجا قطی ما گاب زاینه نرای برخوار تبتش که جو پیش ما اومد گفتیستای نرای برخوار تبتش ایسیو تمام اوخی نر دایجا گاب نمیزنن نر میوی پیش گاب میزنن یک کس برو ما دشنو مخوراتش کرد ما ترا دستاواد میکنم ای مسکوا میخوام ای تارد میکنم او تارد میکنم
خای ندارم خیلی دم که اینا ما در روی کنه بیا گاب زنم خطیش ای بوریا تو پات زنی خطا کردن نمیتونی تو جو مرا دشنو میکنی هاتی بیناموس بوریا اگر تو مردک باشی نیجا ببرو من قطع گاب زنم بر پدرت نلد پدر نلد تو چه داری نداری پاتی بیناموس تو چه مرا که خورد میکنی روز یقین بودم که او چای خودت رفتی سه و چای ما در نمیره سلام علیکم سلام علیکم و رحمت الله و علیکم برکاته. السلام برادر علیکم السلام سوزی که خوبی خورده مکه که بخشش ده برای زنده ساعت فوزه برادر سرکار جان ما هم کار میکنیم برادر همین یک ساعت گپ فوزه بکنیم برادر لنگری من خود تمه شناسان در همین مسکو ده دیدگیم تا یاد برد خدمت مردم که اگه الله قوت بتیا پدر مادر تا در پناهش نگه داره سلامت فرزندوی با ایمان بتیا الله مهربان. برادر یاد چی گفتنیم که همین مردم شما ای آدمی که یه ادینکس بیت رکلام میکنه چی انتظار دیگه همین اسم شریف یک حرامخور یک حق مردم خوردگی نفر یک به ایمان انسان های او خالق رمضان شام باشه و دیگه شام همین برادرایی که خدمت مردم کرده سیان همین شعری نرن همیو الله قوت شما بتیا چی با اقراد میکنی مرده که این نه ببروین برادر در نوشگری همی شهری نری ما بشا برادر همو چند برای ویدیو کرده است مردک بوده همو چند برای بروماده ویدیو کیست ما مردک گفتم که ما مردک ویدیو کردم گفتم ای برادر گفتم همین کورو را نک در کور نیست همین کور برا بچه تو مردکی نه خود ما یکم روز و نخریم رو پرو نشیم بعد میگیم چی با همین کورو را کردیم همین میبروی صورت مرا میمونه و یگون گاب میگم میبروی صورت مرا میمونه یک گوز نولش میمونه نیو خیلی همین مردک که نخود در که میشه با که نمیرسه که آدم با آدم میرسه که با ای که بچه نمیرسه آدم با 100% آدم میرسه میرسه 100% میرسه یکمش برادر که یکمش که بله یک چیز ایده که آدمی مسلمان اقرات نمیکنه هیچ وقت از زبان مسلمان اقرات گفتنی چیز نمیبروید این هر نفری در همینجا اقرات میکنه شما الله خورتون کردگی فهمیدی شما را این همون مراد علی سیدزاده که رو تا نشون نمیتی میگه اقرات کرده سه خیلی الله خورت اگر روش کنه میتو و الله با روش دو فبا پویونتر شایشون به تاتوخی پویونتر شایشون تات کی با ما پویونتر شایشون روش دوفته ما تپاک کل به عقلی به سواد بیناموس کور دایم اکا کور دایم کم فهمش مقصد کی اکا همی خدوان خور زریل کنه همه همی حرام خورا چه خیلی که آخر همی بازی چیشون کنی اکا بو همی پاتو حرام خورو چیون نه کنه برادر من تمای دیگه گپ نمیزنم من باید این همی 32 کیلوها باید بیای همینجا من قدش گپ زنم همی 32 کیلوها باید بیای همینجا این وای خدو خورش وای کردگی خدا اکا زدگی لنگری ای او وای خدا لعنتی زدگی او هوژه کانسر نه کانسر خودش فهمیده است که کپاش سوختگی پروست همی 32 کیلوها من در کور که من بیای من قدش گپ زنم خیلی فریادش کنه نه یازنا تو نه فریاد کنه خسر بچه شریفوف فریادش کنه بیایا یا بابوی لنگری پروستاکو هوزی چخه بگم تا هوزی همی دور هم میگن که خولیگانای دوره تنجی یو همش هم خولیگانای دوره تنجی هم خولیگان هم نیستن خولیگان یا خولیگان نیستن همین دشمنچی چی خولیگان دوره برادر نه اکا خولیگان هم اخی خولیگان یگون نومی سوز نیسته دا آدم خولیگان یا پریستوپ نی وای همه قپی گفتی همه چی بولو یگون چیز نمیشینوش یگون بوتیل کده برای ای گپو برای ای کروش یگون چی نداره این هم جمعه نیستن کلیا چیشی کلیاش باشه یا حرام خوری دیگه من خودم لیچ نمیدونم کلیا چی کرو کردگی دمسکو یک کلیه کمش اکا ای برای مردم به هم گپا بگم اکا یک برادر ما داشتم ارمیانو کیدتش کردن همین کلیه را زنگ زدیم هم کلیه را زنگ زدیم کلیه هموایی گفت که که هم پای مرا میکنم ایپشتی همو تو را دشنام که استن شیری نرم هموایی که ایپشتی همو مرا اوچا حقورا دوران همیجا گولاک حقورا دوران ما همورا گفتستم شیری نرم بله اکا ما وزی نگاه که اکا همین کلیه را زنگ زدن کلیه گفت که هو میون کارتونه حل میکنم بچه را خست اومد کلیه 10,000 دا
تو آخر ارمیانا را زنگ زدن ارمیانای دین خوی گفتن شد تمام گفت نمیشه پولا گرفتن این هم قگاب پولی بیچاره را خورد پول چابو گرفتن نتونست بازی با کلیت ای پشت هم کلی هم دختری توجی که بردن ترما کردن با خدا قسم اکو ای همی کلیه دام پولی پولا با کلیه را روی کرده مردم یگون کم بغل در روی میکرده برای شما او ثواب بود او خوب بود آخه نگاه که ده اکا جان اکا نگاه کن همه آدم ما چند برای با همون در تلگرام هم گفتم که برادر بیا از پسی کارو برو شد نفهمیدم اکا ویدیو تا تماشا میکنم میبینم رنگ زنکل بخیده و دم ریال اخیر تکبر که هم جدید سخن تکبر اکا وای تکبر اکا وای تکبر پروس ما همون آدم گفتم که ما هم آدم گفتیم که برادر بسش که اخین همین نگاه که ده که خیلی بور باشو خیلی الحمدلله بچه مورم در همجا تماشا میکنن حرمت میکنن احترام میکنن میگن نه بچه چی با گپ نمیزنی صورت همه مونا آواز نولش میمونه صورت همه مونا گپت میزنه نه خیلی بور باشه 2 بار باشه 3 بار باشه 4 بار باشه آخی خیلی نه نگاه که او ایس دشمن میکنه ما ایس دشمنش میکنم او ایس دشمن میکنه ما ایس دشمنش میکنم همین ایروی مردکیه اول ماداکنی خدادیدم ویدیو تادیدم چه گنده با تبلیغ گپ ندارم من بگم همین نه اینا بی بعد اینا ویدیو کلا خیلی ندیدم اینستاگرام هم سرم پاست کنم ویدیو تا تماشا میکنم خیلی میدیدم همین مسئله کلا همون دا وابشه در کار نبود وابشه چیز نبود در همون درون ما کوشیده اینا اوتا اوخه من اکنیس برو واردم 4 تا آدم ماشینی کدام برو واردم اکنیس همش همین مردم فهمید ده همیو شرم نکردن گپ ندارم موبایل انگاری ما تغییر کلوبم ده اخیر ده گپ ندارم ما بیچو ویدیو تا تماشا کردم دیدم دیسویتیلا خیلی اکون دادم به خطا نمیشه این نمیشه ما کور دایم نمیشه ما تاکسی هم کور دایم نمیشه یا جدا 5 تا رئیس شدن 10 مینوت را که نبودم گفتن هم تلگرام داشت با ما قطع گپ زنده دارم تریمو چون ما تماشا دارم اینجا همین کلین ما پاساژیر ما خواهدیم هم تلگرام دادم تا باتر نه اولی ویدیو شبکه همه خیلی میگم کنم میگم ویدیو را دالیت کردم خیلی کنم مقصد ویژنم نواردش میگم خدا ویژنم نواردش کامرا دشنو ما قرار میکنم ویژنم نواردش گفتم میگمش کامرا گفتم بو کیسته همون ویدیو کیسته بتونم خدا قوت بتاوا تا باتر اون برده بخوام کسگر وقت خدا کا سلامت باش زنده باش اکای بوبوی لانگاری گپت ندارم با خودو شیری نری الله بومی قوت بیا و امی کور دایم طرفوی امریکا دایم برات در شموران دو کن خوب اکا خدا اینجا پلیکه خوب اکا جا خدا رحمت خوب برادر چه بوبوی ماجی بیا دو بود میکنم برادر بیا برو چهل مولا برم این همه سلکای پایون نگاه که کبوتا کمیجی که روز تلگرام داد تا چیای میدونم برادر من میدونم ای بایا نوشیر اینا رو خیخای اوخی او سلیش که بعد گذارم برادر جون همه خود تا یک کس همه خیلی بگرد همه خیلی چیکو میکنی برادر جون این همه خود تا بگه یک کس همه بسیاری بعدت بگه چیکو میکنی برادر علیکم السلام برادر علیکم السلام بوبوی لانگاری سلام علیکم علیکم السلام علیکم السلام کاتینجی خوبی سلامتیت خوبه الحمدلله رحمت شما ناظر خوبه نکن بوبوی لانگاری لبا یکم الو رحمت کنه گذشتگی پدر مادر تا سلامت باش برادر جان خدا را شکر الو رحمت کنه گذشتگی پدر مادر تا جورا همین خدمت در حق خلق موجیر میکنی کو همین خدمت در انشاءالله در جنت یا قصرهای با حشمت در نصیب انشاءالله هسته سلامت باش برادر هم میمونه که ایوسو اقوراتت میکنن ای پشتی هم میمونی دیگه تخت اوورا نکن پسی پوچو غیبت همه وقت هست پسی پوچو همه وقت سنگزن هست تا اهمیت نته فقط گزاوت که پیش برا این میمون پیمون اهمیت بتی بخدو قسم قدرت پس میشه
نه پروتا برادر уже چند برشیده همین چند برای اهمیت داده نمودم اگر مردک باشه ما اینجا نمی در کشم نمره تلفن ما میتونم با خونه شو نمیرم در کشوا او یا میمون ای خودش رنگ یا میمون ای میمونی تپ پتایو رای خودش تا اهمیت نته برادر ما همو دیده سیم خدمتوی خطر ما قدر میدونیم همین خود وری مردکا کو یک تا حسابیه یک تا دو تا یا سه تا حسابیان که ده حق خلق خدمت میکنن با هم خاطر اهمیت نته لنگری برادر سلامت باشی برادر زنده باشی فهمیدیم لنگری بابای لنگری گوش کردی او اکا هو اکا آواز خود چسبیده است اکا چی خیلی ها دکجوی کسی سویازت سسته او فهمیدم اکا سلامت باشه الو برکت تا آخه چی خدمت کرد برادر من هیچ خدمت کردگی نیستم من یگان خدمت نکردم برادر خدمت تو میکنی من پروست همین آدم در کوره که من برون قطیش گپ زنم این سیو تمام بیا اینا من قطیش گپ زنم راست میخواه که بیا گپ زنم رحمت الله و برکاتو و علیکم السلام برادر علیکم السلام سلام هستی خوب هستی الحمدلله برادر خدا را شکر تو مگو که ما را قرآن میکنن چی خیلی میکنن پیتو تعمیر رو تخت تایشو مته بعد وقت گپ زن خوینه تمام بیا خی تتی رو تایشو مته تو من قطع گپ زنم رو تایشو مته بیا خی نشد دمی قرآن و قطع تو گپ میزنم تو رو تایشو مته من قطع گپ زنم من چه میدونم تو کی چوا دادر تا قرآن میکنم قداسای اسلام تو شغل دادر ما در تاجیکستان راجع دادر ندارم تو رو تایشو مته چوا و مقدسای اسلام قرآن که زدی و ویدیو نمیکنی تو دیدی کی چوا زدی و زدی اونم آدم که دکنه زدی اونم آدم که در کانال تو دین اسلام قرآن میکنه زدی و ویدیو نمیکنی تو دیدی کی کو زدی اونم شهرت چوا ویدیو نمیکنی برای چی ویدیو کنم برای چی ویدیو کنم برای چی تو مدگه کلیچ که من میگم در ساله و جلک اسلامی تون بگم میگم فهمیدی کو دکجو ما ویدیوش هموندگیم در لباس های کردگی ما قرآن کنم تولی مسکت ها بگی گوش که تو قطعی شورت گب داری برای قطعی شورت گذار پیچو میجه شورت تایشون که تو مردکی تایشون که تو گم نزد تو مردکی نه تو مردکی چه نوع مردک نیستم چه نوع مردک نیستم الحمدلله پس تنی دین اسلام گاب زن پس تنی دین اسلام گاب زن رو تبدو کش من خطه لباش گب میزنم نه پس تنی دین اسلام گاب زن ولی نیکو کشم خطی تو گاب میزنم همین نیکو تبدو کش من خطه گب زنم میگم من مردکم در پیش قوادم آخه گوش که اشورت یعنت گب میزنی تو مرا گوش که تو اشورت یعنت گب زیسته عیشوش گب زیسته پیچو میگه اشورت دودر گفته زیسته تو چی بود تهمت دوره کی گام میزنی پیتوخ من تو گفته اسلامت کی تو مردک دستورت نه دستورت مرا برای چی باز مرا تهمت کستای آخی نداره مگم با دادر لنگانی مکه ما یگو بکدن نمیشون کدن نمیشون مرا شمته چوا ساعت تکراتوی باید دادید کدی سمیه هم دیگه چوا دادید کردم ما دادید کردم چه در ساعت تو نداره قرآن میکنه تو خبر نداره چی من نمیشنسیم دکادو سای چوا در تلگرامی تو نداره قرآن میکنه دامورا تو خبر نداری تلگرام های ما 25,000 ما دیگر تلگرام ما ندارم ما چیزی بد نبود ورا گرفتن چون گرفتن تو مرا بلوک بگیم برو این میکنم تو مرا بلوک بگی چوا مرا بلوک کده چی را بگیرم مرا تلگرام مرا بلوک کده اگه بگی وقت داشتم آخرت نه که تو گپی چیز گپ نزن ما بگیرم بکش تو لیتسو تبکش من خط گپ زنم اینایی والله بالله حکیم اترا در ساعت دشنو کدگی نسم اپای مرا دشنو کدگی نمودم با چای مرا دشنو کدگی ما خستگی توبه کرده در سرت نمیدونم چیزی کشتگی در سرت رو داد تو هوی که من قطع اوزاد مردک گوری گپ زنم نمو ادام ابگو که مترو لوبینو گفتگی رفتگیم پشکو ادرس دادگیم چوار رفتن زنگ زدم
چرا میگه که ما بنزین ندارم پیش شما بیام وقت آدم آدرس متا که جزد نمیزنه جورا تو вообще о чем вот ты говоришь вообще ما ترا نفهمیدم تا باتای چی گپ زیستای تمام تمارا تو میدونی والو کسان لبو خم بگیرزی تا اسلام گپ میزنی خوب خلاصو گوش کن من ملایم من اسلام برای چی گپ زنم چیزی را من نمیدونم من ملایم باتره حرام تو میگو که من آیادالله گپ میزنم چوی زن یک کس دیگر همه بروین در افیر حق قرآن میکنه یا روی مردکی زنی ترا قرآن کردیم نه زن یا برادر دیگر شما میخوای زن میگن که تهمت گناه زنی کیرا شما زن یا کاری دیگر همه زن یا آدم دیگر قرآن میکنه شما رکلام از میکنه یا روی اوخی گوش که اوخی او کلب رو مادای اما یازنای ترا گفته چیز من میدونم شما سگوی کیه سگوی کیم من میدونم شما خوینچا من میدونم شما سگوی کیه دا بايو بيتكون لسا كيتيا كون لسا كي كون بلسي اكيرا مالسيدا اكيرا تو اگر ایمان دفاع بکنی اسلام دفاع بکنی برو حق گابزان رنگ چیرا گابزان ما فساد ما چیرا گابزان تو مردکی بکش ماسکا تا بگیت ما برای چی گفت ما ماسکا منم بکش تو وره بیمون همه ببینین خیلی نسلی میپره ما چی بیمونی کردم را قاطی خوارت قاپیدار قاطی اپات قاپیدار قاطی چی قاپیدار دازینو قاپیدایم یازنای توری رب خوندم یازنای توری رب خوندم بخونه تو آدم مسلمان خطا میگی کجا میای مرا گوش که تو مردک باشی گوش که مرا گوش که من ملو نیستم من کوفی نیستم گوش که حرام تو مرا گوش که من ملو نیستم من کوفی نیستم خوینچا خوین بچه محمدی خود تو مرا گوش که تیا برگا پا گوش تو مسکه تبگی من قطع گب زنم تو راست مردکی و قطع مردک میگی من مردک مرسمیه یکم کسا قرآن نمیکنم تو سمیه نداری تو از گفته گوش که حرام امی حرامت امی حرام اکد مرا برومت نورا کرد من حقورت نکردم حقورت بکرد هم کمر حقورت بکرد چای اپا ما مداری ترا نمیرسیم چون که مداری تو مداری ما میشه اپای تو رو تسیاه میکنی بدبخت تو چی کمر داشنو من حقورت کردی تو رو تسیاه میکنی ما یکم کس مداری یکم کتا دشنم نکردم بچه این همی تو مردکی چی تو کجای مردکی گب میزنی اوخی تو کجای مردکی داری که ما مداری ترا دشنم کده باشم تو مرا زنگ زدی نمیخیلی تو مرا زنگ زدی زنگ زدگی مرا برو ده همه جا نشون تا ویدیو ویزی کده شما به ایمانو شما مسلمان هستین شما ما در کجا ترا زنگ زدگیم خیلی ویدیو بکنی ایره نگاه که ای پد شما مسلمان هستین مسلمان اوزی عبدین اومده همیجا گب زستای حق گب زستای نیستی مسلمان تو گب زن مردک بوری گب زن این چی میترسی؟ کجا فاتی مدروریم من ملو نیستم اوخی تی اومده مرا عبدین سوال داده است من ملو نیستم بچم برای اگه ملو من قطع اومدم گفتم که من قطع بحث اسلامی میکنم نه گفتم مرا کافیر ترامزاده و کافیر نوه چی گفته ساده اینجا تو هم خیلی نیسانی همین تا دینا روز مرا دشنو مقورت کرد مردکی بگیلید سوتا بکش اینا مردک گوری گب زن ما با کجا دشنو کردم در کذت بکدم اصلا با همین تو مرا دشنو مقورتم کردی تو چه حقورت کردم در کذت داری برو مردم ببینا حقورت کردگی مرا برو اوکی قنچکو من نیستم شما یاد دنیای ما گفته هستم که من شما را 10 تایی تلگراموت نزبره کلیوات کم 10 تایی شد میدونی؟ ما والله قسم یاد دارم توزی را با میاد گام بزنم اینم یاد سایت دارم توزی را کتی نمی یاد سایتم گام بزنم کتی لبوی تا تو مردکی ما مردکم سمیت را قرآن نمیکنیم ما مردکم سمیت را قرآن نمیکنیم اوخی تو سمیه نداری تو مسکه تبکش گب زنی مردکی الحمدلله سمیه اقورت کسته پدنالا ترکی سمیه اقورت کسته پالانی آدم میگوی پالانی آدم بر پدر دوینداد نالا تو پدنالا تو آدم نیستی یکمش دیمش که تو کسته چیه نه پیراگرف کسته
Куске паданалатия пштия репа грифтеса репера. Пишки реперш майли бусу тesta пштия морбоза грифтеса. Паданалату ислам кҷо гап мезани? اینا بس ده یا سوال دیگه як я знает ки падана ту мара кҷо савол мети ман маълимам تو یا به سواد اوخیما برای چرا سوال میتون که تو فتوای دروغ گام میزنی اوخیه تو گوش که پشتی اسم شریفوف در اومدای مرا گوش که پشتی اسم شریفوف ندر اومده ما برای اون حدیث که دیگه برای چی تو گپیورا میاری گپ میزنی برای چی برای چی گپ میزنی من دکجا پیویا گوش کردم من دکجا بچا هازی در اومدی هازی گفتی که یک کسموندن یک کلموندن او را دشنام که خیلی که هازی تو مردکی هارو تو خیلی مردکی تو گفتی من حقیقت دفاع میکنم برای همون معموم صورتی را گفتم گفتم همه علی عدالت تو مرا گوش کن تو نه تو علی عدالت چی تو بچه دل تو اوکیه پل حروم زنو را من دشنام کردم و تصحیح تو برومد چه تو گرفتی اوکی زنو را دیگر که از دشنام حق خورد کرده و فهم کرده گرفته برو وردهش همین خیلی است بچه وقتی دستت موندی تو میگوی که من علی عدالت کنم همه مردا که حقش خورده گرفته موندهش بچی او را من تلگرام گرفتم نداره یا که زنگش بزنم گوش کن تو گپ گوش کن تو پیشیاز یک خمرباز گپ زسته ادین اکسپرت گرفتن تا پیشی هم گپ زسته تو پیشی رپر گپ زسته تو مردا بس بگه پیشی یک خمر تو بگه پیشی یک خمرباز تو لیواسای رکلام هم میکنی میدونی کدوم مدل همون را خودت میدونی کدوم مدل چرا کارسوفکی را رکلام میکنیم بروکا رکلام میکنیم همون استسالش کدوم مدل کی میبرو رامو مدل آخه نگاه کنه برادرم من چی بگم میگویی تو خمار میگویی نه خمار میگویی باید چی بگم شما من ایرا چی بگم آخه چیش بگم دیگه ایرا ما دیگه چیش بگم بجای تو رکلامش میکنی مدل اسرائیل ات اسلام گام بزنی چه مدل اسرائیل ات در مسلمانو پیشکش میکنی کی بخره کارسوفکی که نو کنویسندگی استسالش اسرائیل ات چه در مسلمانو توصیه میکنی کی بخرن با واسطه پلی وای یک کتک در غزه شهید میشه تو را خوش میشه تو را قتل عام میشه تا میرم بدونی تو اسلام گام بزن چون مبدل اسرائیل در مردم پیشکش میکنی سبحان الله اوله ای بخدو کوه گلگ تا مسکت تا بکش نیست سلامتی الحمدلله سو زحمت را یا سوال دیگه میتون برای کاری تو درست مداری تو بکش لیتسو تا بکش که من قطع بختو گرد میزنم در مبین اینمی 4,500 آدم تو در مبین 4,500 آدم تو بکش لیتسو تا بگی من قطع لبوی خیل گرد میزنم همین سوال جواب بته ما از کم همه کسی قطع تو درشش گرد میزنیم میشه شما خوبه تینجا او تینجا که همه ساعت تویزه بپرو بپرو اوجد یک چند گپ اومگه ما انیق شنه میدونم اوجد دیگه گپ شده گرده میگن جاجو بافته ها او دیدمش نه اوجا вообще دیگه گپای ما خودم را میدونم مرا ما یک آدم نزدیک روی کرد ما میبرم شلو زنگ میزنم و افی دم ببرم ما زنگ میزنم میگم خب ای کاسوفکا اسرائیل مرا گوش که آخه اصلا چیزی توصیه کی درسته نه تو خیلی مسلمان میگی درسته هم چیزایی توصیه میکنی مردم داد او کراسوفکا پادوز او تاج سانکان اتاد ماشین گرمانی را گرفته های کیسا گشت است ماشین نمیتونم ها اوتای ما چیزی اوتای من اشارت کرده کی چیزی آرام نمیکنه اوتا در خیتوی میره ماشین میگیرم یا اوتای ما یکمش ماشین نمیکنه ولی صفحه دایم نه جو اگر اینا ماشین بگیری چیز کنی ایگجو میگیری های میکنه ایگجو ماشین ایگجو میگیری ما یکمش ماشین گرفتنی را نستم نه خیلی خیتو تجه مرده که تو میخوای اگه ماشین بگیری های کنی هم خلال جهانی اسلام بایکوت کرده است چیزای وایرانه که شما میگین رکلامش میکنین سبب در چیه آخه رکلام چی رکلام کراسوفکا او
تمام شرکت ها بسته سیان تمام شرکت ها مکان کرده سیان که ما چیز اسرائیل نمیخواه میگم گوش که نه بچه گوش که اگر بپوشا بگرده چیکار میکنه این مردم در اونجا میرون کار میکنن زندگی پیش میبرن یکم چی داره یکم وای داره من نمیدونم من ترا سوال دادستم من نمیدونم گوش که من نمیدونم من ترا سوال دادستم مدام یک دمجو دولت های دیگه کار میکنن زندگیشون پیش بردستن یکم چی داره یکم اوبالای یگان از همه جهان بایکوت کرده است لباس اسرائیل نمیخره از شرکت اسرائیل یگان چی نمیخره برای کی برای چی برای کی یک کس استحصال اسرائیل میخره امریکا 30 متر در اسرائیل با پل شما که وزم سودا میکنه امریکا در اسرائیل 30 متر هر روز کودک غزه را میکشن هر روز بمب بارون میکنن با پل شما وجدان تو نمیبرداره که یک مسلمان با پولی من بچوانه تو رکلامش میکنی تو سومت بولا میخالی ایبرو سومت های تو میخواد با پولی من او توزی خوب خیلی شوکوچ خیلی پشوکان اینا پشوکم الحمدلله چیزا مدل فلسطین زدگی های چی جا زدگی های؟ مدل فلسطین فلسطین میخره بچوانه ها؟ او خواهی بیارده من رکلام کنم من فلسطین رکلام کنم اوخی تو اوجه رکلام تکدی کی بودن تا معلوم کردی کی بودن معلوم که با رکلام کردن کدام یکم عدین خروج میشه یکم چی میشه وقتی این کمر کسی گفته عدین خروجی فنونی به هیچ مرا تو کسی این قدرگاه گفته رو راست مرا کسی دشنو مخورت کردیم من میگم تو با کلا نمیگی تو رو راست کسی روز همیشه گوش کن ای بچه تو رو راست کسی همیشه هایستن طرف دیپو کسی اوکی ابراچکا گوش کن تو یکم برنستای تو تیم برنستای ای جورا گوش کن تو چند برای مطرح گفته سمت که تو میدروی همین درون میدروی همین اسم شریف گفت دیفو میکنیم خلاص چند برای دیفو نمیکنیم بچه تو چند برای میدروی دیفو میکنی چند بر من چند بار چی دفعی تو درون آدرستم نتخیزه بگیم تو چند برای میدروی مطرح چند بر سرت کردم دفت کردم نمیدرو آمدی دیگه آخه چند بار اینمی من دویم برای فیلم تو برو اومدستم آخه تو چند بار دیگه اومدی من ترسترت کردم نگرفتم تا همین مسکت هم دیگه من خطه گب زنم مسکت هم دیگه من خطه کنسا گب زنم خیلی نتا دیا سوال دیگه هم تو مسلمان هستی؟ نه بیا جواب تو مسلمان هستی؟ ای بچه تو مسلمانی؟ الحمدلله مسلمان هستم مسکت هم دیگه خطه گب زنم بگی مسکت هم خطه گب زنم تو بگی مسکت هم خطه گب زنم دین اسلام چرا؟ چرا؟ خیلی تینا به بودا من از سگ بچه هم بگوی من تو سگی تو از سگ دا بطاری تو پشتی میدونی کی را گرفته استای بگی مسکت هم خطی گب زنم تو طرفی عدالت هستی سبحان الله تو چی گفته استای ای بچه تو کجا عدالت تو عدالت چی را گب زیسته چی را بچه گب زیسته وقت مرا مثال بیار بگو که تو اینمی کارته مثال بیار بگو که اینمی خیلی تو طرف عدالت هستی تو طرف فلانچه هستی تو طرف ایش هستی تو طرف اوش هستی تو مسلمان هستی وقت 10 بار در پیشت گفتم الحمدلله مسلمانم تو پاتی به عقل دل بیاب تو نفهمی مطرح دیگه چیت بگم تو بکش مسکت هم که من قطع گب زنم اصلا هم کشم خطیمه خیلی چی سوال بتون گام بزن با نشدم سوال مسکت هم کش گب بزنم چی بانه دو مسکت ها چی سوال تو مردکی جواب میتی میشم خیلی گب زو من دونستم گب میزنم نه دونستم هیچی من بطرم ملایم تو دنیا الله عادی تو دنیا الله حقیقت گام بزن اگر من اینجا مسکم هم بکشم گام زنم خطیمه
برادر چی حقیقت ما برای تو گپ زنم تو برو من قطع گپ میزنم اوخی نه اوخی حقیقت گپ بزنیم اینجا ما روزی مسکن هم کشم قطعی گپ بزنیم برو گپ میزنیم چی با ما چیزی که اومد میگم که نمیخیرم چیزی که هیچ نباشه میگم نه خیلی نیست تمام تو اوخی حقیقت گپ نمیزنی فهمیدی تو فقط میگی برو من روز گپ سوال میزنم چی گپ نمیزنم با خدا چیزی باشه من گپ میزنم چیزی نباشه من گپ نمیزنم اوخی تو گپ نمیزنی بخدوزی اگر من نکام بکشم تو ای فیلم مرا سر میکنی فهمیدی بو من ای سرت فیلم مرا نمیکنم سر من با خدا قطعی گپ میزنم در کنسر گپ میزنم شاید اتاق نگاه که چی نویسونده سن 90% آدما را یا بی چی نویسونده سن میگن چی نکش نویسه نکاب وقت میگن کامنتار نکس کی نخونده نکاب نکن من کامنتار نخونده سب تو کامنتار خونده استای میگه کی نکش نکاب کی بزای راستا اوخی یا بزی نه مرا اینا تو بگیریم اینا یا بزی مرا نه بگو یا در بزی مرا کامنتار نویسونده ما اوخی ایگه گوش من اوخی نیستم اجورا گوش کرد مرا بز میگه امی خلاص گوش که برادر مرا اینا بز اینا میگه اینا امی خلاص ای جورا ای تو چی خیلی مردکی مردک اوخی در تگ هستی آدم خود نویسونده است کامنتار یا خیلی نویسونده اوخی است تاینا میگه اوخی بزا نگاه کن امیو اینا مرا بز میگن اینا ها اینا امیو مرا بز میگن هم خلاص هستم خیلی مردکی که بروی همیجا مرا دکازات کنه هستم خیلی مردک اوخی ما خودم بزید ما میگم تا ای خودم بزید نکنم ما خودم بزید ترا دکازات میکنم با آخه دکازات تو تونم بزید گفته تا که آخه تو گفته است که من خودم بزید میکنم چی نبزی میکنی مرا من چیکار کردم بگو اینا من چی اوخی ما بزی کردم کیرا بگو من کیرا بزی کردم بگو خب گپ نیست بگو من کیرا بزی کردم تو خودت گفته است که من بزم ای چسبیدی تو خودت گفته است که من بزم مرا میگی تو بگم خودت خودش میگه که من بزم خودش میگه مرا گفته است تو بگم خودت تو چهل مردکین ای برادرو این آدم از مو طرف ایوخی شما جو گپ میزنین گوش کنین ده برادرو من قطعی خیلی آدمو یگو گپ ندارم این گپ هم نمیزنم فهمیدستم برادرو پروستا مردک باید مردک بوری گپ زنه این شد تموم من چیکار دارم با یک کار دیگهش من با یگم کار برای یگم کار ندارم من در اومدم من خواستم که قطعی کی گپ زنم من گفته استم تو که من قطعی کی میخوام گپ زنم اسم شریف پوسکای بیا یا اسم شریف من قطعی اسم شریف گفتم ما ودم یگم کار ندارم یگم گپ ندارم سادی جورا خوبه سلام علیکم چوکدی بابا علیکم السلام لنگره برادر خوبی تنجی الحمدلله خدا را شکر رحمت چوکدی فقط هم نسیانتی وایرو میکنم خدا اکا یگم بزی مرا دیده همه آدمایی که از میگم من من خیلی بزن کدو یگم بزی نپن مرا دیده ما یگم کسا بزی که باشم والله نیدم خیلی کی دیده بزی بیاین اینا کتی بیاین بگین مرا اکا و آدمایی که ای پیش اکران ببینن اگر بیان کتی یارو صحبت کنه یارو اگر لبک بینند با دیگه خیلی لبک میفهمم و علیکم السلام برادر علیکم السلام الحمدلله رحمت خدا شما نازنین شکر خوبه نکن الحمدلله خدا را شکر سلام نفهمیدم اکا مسلم اکرجان در همین شهر مسکو یا با توجیه که مقصد الکتریشن جکلگیش یک گذشتگی دنیا خب مقصد یکون صاحب میدونه نمیشه در مرگ همه گفتم مقصد یکون صاحبش کنه مقصد که هیچ قرار نداشته خب اکا ما از اون نمره دیگری من روید میکنم در اون نمره بنایسون انشالله حل میکنیم خب اکا جون خب من گبزه شیر نر گبزه چوکدی اکا قبضه کو تنجی نمیو یگان روز با فکرم بکار نیست خوشبخت بچه کلی زنده باشه گپ نیست خوشبخت اوکی چیگری الو رحمه
سوازی خوبی یگان گپ داری برادرها بسیار اجداد که هستن نه همه آدمایی که همه جا میدروین اکا نمیفهمن دشنموی به حد بیسو گم میزنن پروستا تک اکا تماشا کده ای جای خوابشون ای کارشون مونده 100 کیلومتر 200 کیلومتر تا 1000 کیلومتر ما میدونم که رفتگی اکا رفتگی خدمت کردگی ایتا گپ میزنن بانومی الهی ما پس افیر زنگت میزنم نه وقتی نگاه کده برادر مثال میبرن حرامخور میگن می نه بز گفته استن همه داشته باشید دکازات مردک بری ببرو گپ زد من یگان گپ ندارم به خدا ببرو مرا بگو که برادر نمیجا اشیب کداری نمیجا نمیخیلی داری من یگان گپ شو ندارم خدمتی مرا نگو برادر جو نگی خدمتی مرا نگی نول بعد میگن که انا ته منت کیسه انا تی خیل کیسه انا مرا تعریفم نکتن من در نزد الله روز باشم راست یک چیز نگاه که یک چیز ده برادر جون همیا برای چی همین اسم شریپوف چند باری که ویدیو کرد ما خودم با ویدیو کردم گفتم ای برادر بسش که ای برادر از خدا بترس ای برادر از خدا شرم که ای تو همون ویدیو کرده رفته سای آخی خیلی صورت مرا میمونه میگیره یک آوازی نولش میمونه نه همیشه مردکیه همین ایروی مردکیه همین کرو را میکنه مردک همین خیل میشوه مردک جایی خیل نمیشوه مردک باید مردک شوه آخی چی در کار همین کاره بچه ها بچه هم مردک شد من کدوم ترا پاس زدم کدوم ترا من گپی گنده گفتم کدوم تا در کار نیست اخی برادرها بچه اش پینگالت برو من دمیجا بلا دمیجا گپ زده است و قیب بگیره مسکش بگیره من با خدا قسم لبوی خلقتیش گپ میزنم چی سوالی دارم من سوالات تونستم جواب میگم نه تونستم جواب نمیگم برادرها من ملو نیستم من شیخ نیستم من یگان کس نیستم من یا صغیره پر راستویم من همین یلی همین نماز با همین خانم پای زندگیم تمام من خطی نمیشینم بحث کنم خیلی که استادتون نگاه کن اسم شریفش ما با اسلامش باشن ملاش خطی ملوگی گپ میزنم فلانش خطی فلانی گپ میزنم آخی برادر عزیز تا از اسلام خبرداری تا از همه چیز میدونی نخود مردک از اسلام خبر داره بخیزه ری بخونه نخود بخیزی ری بخونی نخود تو از اسلام خبر داری با ملوحات میخیسته بحث منیزه میکرده تو بخیزی ادین اکسپید ریکلام کنی نخود تو بخیزید اوچه یک کسا دشنو مقورت کنید من نمیدونم سیمیا یک کسا دشنو مقورت کنی من نمیدونم تو نمیدونم دیگه چیش بگم نخود تو همین قدر من از اسلام خبردار نیستم من همین قدر میدونم که همین اکا ما همین نماز ما میخونم از پای زندگی ما تمام ما دیگه یگم چیز نمیدونم من میدونم که از خدا ترسیدن در کار که روز قیامت جزای وزمین داره هیچ چیز تمام من یگم کسا کار ندارم ای بابا لنگری مقصد باید آدم حقیقت گپ زنه فهمیدی اکا چیزی هست حقیقت باید برادر من حقیقت باید چی گپ زنم یا مرا میگن حقیقت یا میدونی چیه برادر حقیقت اینو نمیه که باید که من بخیزم همین تاجیکستان را تنقیح کنم حقیقت اینمیه بخت و قسم یگم چیزی دیگه نیست باید من بخیزم تاجیکستان را تنقیح کنم برای چی من تاجیکستان را تنقیح کنم برای چی در تاجیکستان مادری ما هست در تاجیکستان پدری ما هست در تاجیکستان زنی ما هست در تاجیکستان فرزندی ما هست در تاجیکستان اکای ما هست دادری ما هست خب اولاد کباری ما هست الحمدلله یک کس غم شو نمیتا که او روز ما در این مسئله گپ زدم در افغانستان یک کس همین ویدیو سنیمت کرده است شاوده نمیتونن گشتن نمیگردن میگن شاوده نگرد که تلفن تا میدزدن میزنن معیبت میکنن آخه گوش کنین ده برادر تاجیکستانی ما آباد در پدر مادر ما الحمدلله تحت اول پروردگار خودش تحت نظارت در نگاه و بینشون میکنه یک کس در خونه من نمیدروید یک کس نمیوید گاوی مرا بگیره بروه یک کس نمیوید گاو چی به ما بخیزم تاجیکستان ما بعد بگم برای اینایی نمیخیلی میخوان یکم چیز نمیخوان ما دست هم گلم یکا تینجی امونی هسته تینجی امونی هم برای من بسه من خودم کار نکنم الحمدلله کار کستم پدر مادر من نگاه و بین میکنم همشا نگاه و بین کستم الحمدلله باید من چیکار کنم ایجا باور کنه که ایجا بسیارش همود دیگه فکر دارن یا مفرشون لینک بالای لینک کنیم و دیخ کنی خواه کنیم ترا ای حکمت بیارن در خونت قبچه ارده پرتن و تا گشنایی شما چی بزی ما را دیدین چی را دیدین
بود موشیکو مردک شنده مردک اینا مردک بوره میبرویا گاب میزنه همی گوش کده اینا همی خیلی نگاه کده برادرو بازی گاب میزنی او شرینار سیو شرینار بردن شپیلی ویلی کردن میگه که تو تمام تو یک پدنالت بودی تو یک خدوزاده بودی اینا همش نمی خیلی اوخی نه صورتی شون امسیرا مونده اوخی پیدر است مردک جوی اینا مردک بوری بیاد دینجا مردک بوری بیو گاب زنیم راست مردک اوخی او آدمایی که دشنو میکنن آدمایی که می نویسن صورتای کیم که میمونن و مردک نیست و کدی گاب زدن هم زفدلا یکا و اهمیت نتیه که فهمیدی ای بخیلی شونا میکنن و نمیتونن بمبره بخدو قسم ای بخیلی تونا دیگه نمیدونین چیکو کنه بخدو قسم که یک از یه روبل نمیپرتوین ای بخیلی شونا نمیدونن چیکو کنن که ای بخیلی شونا ای بخدو مردن تون به شما چیکل مردک شدین شما چیکل مسلمان شما پرستا مردن تون به مردک گوشه نه جمعه برین گاب میزنیم مردکی نیست که یک برادر خچه برا در یک جو تلک نه دامجا بران تمام محکمش کنن بران یه ایروی مردکی نیست فهمیدی؟ یه ایروی مردکی نیست باید که برادرو همی پروست مردک شین فهمیدی فایرود که همی از نایتون که هست که ای پیشتش مرا دشنو مخورت بکنین نه فایرودش کنین بیایا من قطیش گاب زنم فایرودش کنین بیایا خودش بیا خودش همه آدمو خچون بیان بولا برانکا همی مونیسا دوستو نگاه که مونیسا دوستو شود میفورد همیجا بنویسو که شو میفورم من ای جواز بگم شروع نر اینجا هست های شروع نر در اینجا خفتن تمارا گوتست های بر پدر زویندت نالد همین ساعت نگاه که ساعت چند های برای خفتن خوندن وقت های ولی فهمیدی پدنالت حرامی آقی پدر تمارا خیست های خفتن گفتست های خفتن برای خفتن خوندن ولی وقت های زویندت خدو لعنت کنه بدبخت حرام نخود دختری پدنالت رومای دای درون طول خودت میفهمی که خفتن کدوم وقت میخونن خفتن پاتی حرامی بی سعودی به ایمان شود میفورم اینجا بنایسو که شو میفورم ما بگم یکم شود بتیم برای داف شده این نیست شو برای خوب کیابزه اوخی تو فکری خود تکن تو که اولو تنه او فکری ترا چیه کنه مونیسا تو مرا گفته است تو چی خیلی آدمی لعنت میگوی تو برای کیا پدنالت آدمی اگر تو پدنالت نباشه خاطینای بدبختای حرام خیلی چیزو نمینایسونی خفتن تا خونده ایشا خونده دیگه شیشته تا گاب زده است تو پاتی حرام اخی میدونی که اولی بخفتن چند قدر وقت هایی که بخونی شوخی خدوزاده به ایمون گوین این پاتش بز میگه اخی بیناموس هن اخی بیناموس وقت دو همین قشون میگوی بیناموس هن مردک نیستن دنه جبدریان گاب زنن یا بار برور همون اکا بگو یک بار تو دکازات که بزی مرا تو فکت دلر بیار دکازات بگو اکا همجا برور هم آدمی نویسه سای مردکه برو اجاو که تو دا فلان جو بزی که تو مردک باشی بیاد که دکازات کو فکت دلر دوری یا خیلی تو بنامی الله دایور برادر خودت یوردم کده نمیتونی بله برادرای هستن که انشالله بسیاران میفهمن الو او جهت نیمتا هست که الو برای تربیه خوب گفتگی نیستن نه یه مردکی نیست این مردک باید مردک شد ببرو همیجا راست مرا بز میگوی خوب گاب نیست من یکو گاب ندارم ببرو دانه همیجا قطیما گاب زد تو مرا بگو که تو دا فلان جو بزی کرده تو مرا بگو که تو فلان آدم بردن محکم کرده تو بزی مرا بگو ما بگو گاب نیست ساعت جانی خدو تو مرا برو مدای ریکلام های کراسوفکان همی چی فلان چا بهمت الو و علیکم السلام برادر اکن فویوندا تلگرام های اکن فویوندا تلگرام دا میگروی درون شنیگا که دا درون میگروی کنه ده تصمایلا که همون کبوتا که میجه که روز همون درون میگروی
Ana mu taki jikidi poyon da padeli çanaşına gelkeler hangi foto ha? Hazor Ahmad anam poyongi şame jikid dobud mikna. Ana mu bod dob şame jikid shmikna. خوب برادر بابای لنگری لا بای براد هر تایی اهمیت نداره که عصبای خود سلامتی نه ما خود نفهمی هیچ کی نفهمه ما ایشونو همه چند فایده پروست همو بدبختی حرام همه ویدیوش دا بسیار چیز میکنم من میگم مردکی برو گپ زن مخین ما ویدیو کسم نمیویان چیکارش کنیم اینا میگمش بیو نمیویا خیلی مردکم بیویان گپ زن چه سایفلوی سفر خوجا و خیلی پاد ما اپتا بردم فروختم یا خوارتا بردم فروختم برو مردکی نجا برو گپ زن بس دخونه کنم خب مال گپ نیسته خب برادر جون من مردکی نه برو تریکلاما میکنی پد بینو موسه تریکلاما میکنی بوتا گشت بیو کمار مردکی بیو همی بیو دکازات که بیو جدای همو وید که همو چیزمی پد یک چی نمی بروی همی طرف آخی بو سلام علیکم سلام علیکم ای بابوش سلام علیکم سوزی خوبی علیکم السلام الحمدلله خدا را شکر شما نازن خوبه نکرد ایش سلامتی خوبه بچه نیست یکم همون که مونیسه را بگم جا تو قا زندگی میکنم بیام جا نکاش کنم بگیرم باش اینا شهر اینا را دیدی مونیسه اینا شهر اینا گرفتنی مرحمت مونیسه ایوه که کامنتر را می نویسونی و جنگ اندازی ایناش مردک روی راست برو بده میگه زنگیرم خونه در هست هم از 100% گراجدن هست نکو میکنیم زکس میکنیم تمام قلطا خونه همی که در میارم یک قلطا بگه بچه های تشکیلش میکنیم تمام میگیریم جای خیلی خدوی میکنیم زندگی اینا مردکی این همه مردک باری ببرو این همه بزی مرا ببرو بگو که تو بزی اینا بز میگه می نایسونه که این همه مردک باری ببرو بگو نه مردک چکر که نمیجه ده های ببرو این مردک باری بگینم هم خلاص نکرد بله بوش این همه مردک باری ببرو بگو لنگری تو ده حیات تو نمیخیلی آدمی تو این نمیخیل شخصیتی این همه مردک باری سیاه این همه مردک چکر برو من میگم مونیسا من زنگیرم ای باباش این ما مونیسا فرستم ما زنگیرم این ما در کجا دکتیم توی خونمشون بیتم گراجدای رسیه یکم کامت ندو من از هر نخیزه خر نرو گوی الان نیومد گوی سفید نیومد این همه خواه نمازکاش بخونه ای کار اومد حرمت عزتم کنه اگر چهار گودک بشه باشه قبولش میکنم اینا چو کنم با اینا باباش اینا گرد زداری سخت بگی که بیا کن خش بحالت شک نره خش بحالت مردک همین خمیشه و ای مردک شما ندیدم جورا خیلی چو کنم همینجا میارمش بابای لنگری چو کنم و خیلی باباش همینجا میارمش همین خطی همینجا بگایا با میارمش کم همینجا بگم او یکم میتاج نیست یا بچه در میگم اونی سرجان هم در بیا تماشا که خوش رو یکم همین بیاخلی کد همین گوشت نکرد یکم اگر یکم بیاخلی کد همین بگی همینجا اوقات تایور نباشه همین ترزه باید فرشته گمش که برای بگو که بگو تو بگو بدر نمیبروی بدر اومدی با ترزه میبروی ای بابوش ما در خود نموزا شبخانه در کار شب خیلی همین زکست میکنم همین نموزا شبخانه تلویزور دیگه هم جانم میرسد تلویزور کلونش میخرم فقط همین تلویزور تماشا که بشین آقا بگه که مونیسایت گشت اومد دا بابوش بولا بای ما شناختی نه بخدو سرگو دادم کارتیوش من هم بودم شاید بگو مونیسایت جان 100,000 میوزیق نشه خیلی برادر عزیز چیکار کنیم دیگه افیر کده بدروم من کجا بدروم پیشیو کجا بدروم ما اینا ما دایی جایم ما افیر ما سر دادم افیر او سر نداد که ما پیشیو برم کیای او افشه خودش ما پیشیو برم
کیا ما افیرا سر دادیم پوسکای پیش ما بیا کجا ما پیشو برم و خیچه کتا میگیره خیچه تکبر میگیره ما کجا برم پیشو ما اینا دامی جایم بیا اینا مردک بوری گب زنه کجا ما پیشو برم بابا لنگای بخشش همین میدونو که افیرا کی سر داده افیرا ما سر کردگیم افیرا سر کردگی نیست ما کردگیم با قانچق برای همون چی وری میدوا اسم برا اسم برا خچاو رپر وری اسم پارونا اسم پارا ما اینا کردم این فیلم مرحمت بیا بابا لنگاری ما میدونم که برادرو بسیار شایم زلاتوی کارون قرضورای اگر قرض باشه مقصد که یک یا یوروس خوب میگم یوردم شون میگه اگر باشه مقصد که قرض و پرزور چی میکنه یوردم شون میکنه میگه قرض قوله خلاص شون میکنه علیکم السلام برای چی ما برم برادرو برای چی ما برم توش تو افیرا ما سر دادگی ما بخیزم پیشو برم وای کیای خودش وابشه ما پیشو برم کیای خودش وابشه ما سر دادگیم مرحمت بیایا اینا بیایا اینا دامی جا بیایا گابزنا برای چی نمیایا برای چی بچه بود موشیکم دا مردک شین همون آدمایی که می نویسونین مردک شین مردک همین راست مردک چی تد سمیکنش خطونا مردک توش تو دا افیری یک کس پس اتی افیر میکنم فایرادش کنیم بیا ای فایرادش کنیم بیا برای چی تو میرای مردک فایرادش کنیم بیا اینا تنش راست بگم برادر بیا اینا مردک بیا بابا لنگاری همجا برادر رو گفته سا نویسونه زی برادر ما قرضارو نمرو تابته ما شیر بچه نمرو ما بابا لنگاری جزاتی نمرو ما گب زن جزاتی نمرو ما گب نمیزنم برای گب زن برای چی بانه گب زن گب زن نمرو ما گب میزنم یا روکتا دفتر بگیریم که مقصد که ما افیر میبرم اینجا ما مهمون دارم انا یا مرتا نمرو ما گب میزنم میبرم میرم افیر یا واتساپ نویسین خوب ترک میشون نمره ما +7 991 00 38 708 +7 991 003 87 08 انا نمره واتساپ مای انا بنویسین جوابتون میدم شیر بچه ها یا مرتا گب زنم باباش پیلوس اینا خیلی اسکرین شات کنی نه اسکرین شات کنی میکرد اگه اسکرین شات کنی نه هادی باز خدا بترس بعد همینجا همین زن کفته است بو نگیره نبرد خونش باباش نه پنات با خدا گاب نیست خیامون کی خب خدا نگهبان باشه برادرم گاب نیست فایرات کنین همین سر بچه تون فایرات کنین بیا پیش ما مالش خوب برد همین دایوس ما درکش می اومد چیکارش کنم دایوس بلاد یا دایوسی چارتش پینگالت بلاد ما افیرش نمیرم برادرم مرحمت بیایا راست مردکای مرحمت بیایا اینا خودش بیایا همینجا گپ زنه کیای با مرا فایرات میکرد دسته کیای بابشه ده حیاتو پاتی قانچق بگو تو مردک دیدی که شما سلام علیکم سلام علیکم سوز بو لنگاری علیکم السلام الحمدلله برادر شما خوبین تنجیم میشوا ای برادر او ایوجا میگه او بیا خودت میگو او بیا اکا گوش که دا اکا تیا مردک کلون با عقل پراوی ناکا خوب امی 10 برو ویدیو کردی امی خلاص نکرد ما گفتمت که برادر قرار بشیه برادر از خدا به ترسه برادر بسش که امی خلاص برادر با همی کار تا کردی ما افیرش کردم فایرادش کردم بیو امی خلاص برادر ترا فایراد دارم میخیزی میایم اینجا اوزی امو در کجای روسیه هم بچه بعد در روسیه نیست برادر او در روسیه میبود ما داونه او را درکشم میفتم در روسیه نیست برادر اینا ما افیر کردم افیر ما سر دادگیم افیر او سر نداده ما افیر سر دادم مرحمت اینا بیو
اینا بیا مرحمت گپ زن یگو کسرا یگو گپت نمیگه چیه که بچه در یک ویدیو در دو ویدیو در سه ویدیو در چهار ویدیو خیلی بس بده بیشوخی دیگه در تمام همین ویدیوها میمونی و دشنو مقرات میکنی میمونی و دشنو مقرات میکنی نه جایروی مردکی نیسته کوخی برای همون که مقصد یک همین میشه یک گپ میزدین یا اکا آواز مرا اکا صورت مرا میگیرم میمونه یک نولش میمونه همین ایروی مردکی ها یکا همون را میگم خیلی که برای چی میگم که مثال همین قطعی یک چی میکنیم مثال یک گپ میزدین مثال بچه خیلی بیا توش تو خط توی دوریو بیا برادر بیا با یک گپ میگم نگاه کن اوکی سبحان الله قطعی خالق و رمضان ویدیو میکنه قطعی خالق و رمضان ویدیو شپک داره میگیره ویدیوی مرا میمونه صورت مرا میمونه مرا میگه اکا خودت بس فکر کن ای تو با تامی همی دوخ پدت میکنه همین چیزا تو باید پس برای دامیجا خیلی بعد معقول شو خیلی معقول شما خیلی مردک میشه و خیلی براد ای وقت توی نمو توی کوب آخر پیشی نمو شما بردارم شما یا گپوی می نویسن این مردم با همین نویسونه یا پروسا نمیفهمن یا بخدو خطا میکنن یا نمی دشنو مقرات همین چیزا کو نینو خطا میکنن نمیفهمن پروسا ای بچه همین لوبایت باشین یک بار ویدیوت کنه دو بار ویدیوت کنه سه بار ویدیوت کنه چهار بار ویدیو 5 6 7 ای بچه دیگه پشریزن تا همین یا بچه یک بار گفتم که برادر بس بدگی سرخی ترج مردک یا بچه نخوام مردک با مردک رو پرو نشوه نوی چی بدگی است دیگه تا همین روزی درست کارت ویدیو کنی پرتوفتنه کمتر از خدا شرم کنده اما چه تو زن نداری تو بلد پدر مادر نداری تو شرم از خدا نمیکنی تو توری بو خیلی بو از تایخ شد اما یکی نتوری اما همین بگیم دمی حیات هم هیچ کم نیست یا که اگون خیزمت چند اگون مردم کم بچه کیای ببشه با همین عدین اکسپرت رکلام کرده گشته کیای ده حیات خودش ببشه اکا ما خیزمت شونا نمیگو خیزمت شو کسی خیزمت بکنه ما یکون شونا دارم پروسا مردک شونده پروسا مردک شوه که مردک همی ها برمه گویش ده برمه گویش بچه برو مده ریب خونده است بلد چورت بلد من نمیدونم تو چی خیلی طور با طور سفیل طور با طور هیچ چیزو پریده و هم خیلی ریب خونده و دشنوم که ایست ای بچه مردک همی خیلی میشه برادر ای بچه پگه همی بچه های تو کلون شبه همی چیزو تا ببینه ای میگه گوش کرد نخوی همی خیلی پدر کی بی پدری بی نموسی بیا پدری 10 یوز داشته دسته همه میگه تایما 10 یوز مرز گذاشته میگه او تایما میگه 10 یوز میگه 100% میگه کنش نه نو چی در کار همین کار برا بچه برادر مالی گم نیست بودن برادر بیرون سلامت باشید زنده باشید خب من لبرکه میگه ببرو خطیش گب زگرم آخی ایره و علیکم السلام برادر علیکم السلام الحمدلله برادر شما خوبین تنجین الحمدلله رحمت الحمدلله خدا را شکر باباش سوسین سلامتی خوبه الحمدلله برادر من افیر دایم الحمدلله برادر خوبی تنجی پدر مادرم از سوسین الحمدلله خدا را شکر اکر شما سوزین خوبی سلامتی خوب تنج جای باش نباشی خدا دردی سرتا نبیدیم بابای لنگری سلامت باشی کامی همین جورای پشت اکرانه اپشونه اما آدم گروه 24 نمیدنم اکر بچه های کلاب گم میزنه بگو آدم های همون گروه 24 او فهمیدن روژه خچون این تاجیک های خمونه تو آدم های گروه 24 که اخورت میکنن که بگو که شهر مردی کلاب میگه پشونه میگم شما که توقعشون وقت داشته اینه باباش زیغ نشه لبای برین اینه کلاب با پیش همه با زنده باشی برادر فقط اون دبایت کلام بگی باباش ما فقط مخلص خودتیم گب نیست زنده باشی برادر نه که هم گروه 24 امرو شبو که پشونه
خیر باش باجو باش نباشی پشتی همش همون طرف انوخی میوین همیشه جنگ دعوا میکنن و پشتی همش همون سنن میدن برادر کسی خواهرشون عقب بگم و همش همون سنن میوین همیشه ایسم شریف سر کاگی ایسم شریف سر کاگی تو همش همون سنن هم خیلی میوین همیشه با چشمونه بگم اکا آن سهرای کلا بیم در برتیم خب برادر سلامت باشه زنده باشه خب با خیر نکنم برا خب و همشون همون طرفن خیلی شیرون طرفداریشون میکنین طرفداریشون کنین خیلی که مخونتونه برادر هیچ کس هم مجبور کردن نمیشه هیچ کس هم مجبور کردن نمیشه سلام علیکم سلام علیکم و علیکم لنگری سازی خوبی الحمدلله چخیلی برادر سازی خوبه الحمدلله میشم سوز ما که عدس سخن گفتنیم نه طرفدار تو میشم نه طرفدار اسم شریف میشم هیچ نمی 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 اخیر دا مقصد آدمای طرفی تو آدمای طرفی او ایشو چه ایشا کارا داره ایشو چه ایشا برادر ما گفته استفشون که نکنین چکار شون نمیشه که همین را هر دید مسئولیت کنین مالی او که نه او کانال شما اکا نگاه نه شما کانالی او میرید بیا برادر جان بیا نگاه کن بیا من یک گپت میگم من خیلی است من میدونم که کره او هم نیمش نیپرافه ایش هم میدونم اکا اوکی اکا نگاه نیمش نه و پاجیز نیپراف اومدگی اکا و اکمش سیمیا لیزید کرد دیمش سیمیا لیزید کرد سیمش هم سیمیا لیزید کرد سه تشخیص دادو گنا او دانامیجاش گنا گوره اکا چهارم پنجمش ما چند تا ویدیو ابرشن کردم که برادر از خدا به طرز بحثش که بچه در من نوار ما یا نوارش مون دادم دشمن آخرتش یا نوارش مون دادم دشمن آخرتش کابدان ما امر داجه گرفتم محکم کم وجدانم غمم دو بدون ما در تلگرام تون داونو پادپیسات کردیم ویدیو تون هم از تلگرام داد میدونم کلانگاری نیوژر با همی درجه کلا همون کور نکنگی بلا بیست هم برادر ما امر گفتم که برادر ما شریف رمضان رو مثل از خدا به طرز بحثش کن همین میگیره و میمونه و یا صورتی مرا ما همین طریق هستم گریونو و روز که هستم همین خیل میگیره میمونه آوازی نولش میمونه اوخی آوازی زن شاید اوج آوازی کیه ماشه میتونم که گفته پراوی نبرد ماشه میتونم آوازی زن شا مونده وزی نمجا باشه ما میگم آوازی زن تا مونده میشوه جنگ دوا میشوه اوخی مردکی بیا از پیش گفزه راست او که مردکی پرو سبب لنگری نگاه که 8 روز دیگه 9 روز دیگه بر رمضان بونده بر رمضان دهی برادر دولتیور برادر من یکم کس لیزید نکردم همون آدم خیلیش لیزید کرد من نمیجا گفته استمش من در یکم جو نگفته استمش من نمیجا گفته استمش مردکی که نمیشه یا بار گفتیم دو بار گفتیم بلد آخه موجه بچه جایره نیستیم که خواب کنیم بیستیم میگیرم بلد دیگه چیکارش میکنم که اونایی چیه بلد من نمیتونم خیزم گردن من نمیتونم خیزم ویدیو کنیم کیه ایش داشت خودش کیه وابشه پروسا بخصا بشه بعد حکار نکنن حکارات خیلی مقصد باینی تای نه ایش لیزید کنن نه اوش لیزید کنن شما ببراین نمیشه زنگش زنه نمی چی تونه حال کنه ویدیو نکنه ابراد گویا تکبر او داتاو بناموسای ابراد شما اولم نفهمیدین وای خای پاجورای وای نمی چیزا میخواد دیگه چیز نمیخواد او آدم او نمیخواد دیگه یگون چیز او آدم اینمی چیزا میخواد او آدم فقط نمیخواد که ویدیوش کنی ویدیو شپک او دوست میداره وای نمیخواد یگون چیز او ویدیو میکنه درباره مار کاجدم خرنز نه درباره بلد نمیدونم جایره و درباره میخواد چیزا ویدیو میکنه چرا نمیگیره پرسموتر بعد میخوزه و دمورا ویدیو میکنه فهمیدی برادر ما کانتنتی خدمت دارم میگه دیسیتینا میگه او ما کانتنتی خدمت دارم تا بازار نول گاب نیست کانتنتی تا پیش بردم میگی ما یگون گپ ندارم پروسا لیزید نکماده ها بچه خلیق رمضان ویدیوش کرده خیشتای ما را گپ زده است همه ایروی مردکیه نه این کارش ستاپ راسن چیه نیپرافه استاپ راسن دور نمیرم برادر ما دور نمیرم خلیق رمضان ویدیوش کرده خیشتای بلا ما را ویدیو کشته
برای تو گپ داری برای قطعو گپ زوخ تو چی مرا میخیزی ویدیو میکنی تو چی میخیزی ویدیوی مرا میگیری میمونی مردک جای خیلی نمیشوه کو وای هم افیر داره چیجا برادران نویسندن که چیکار نمیره افیر من نمیدونم موجود داشته باش ما یمی حوزی درامم نداشت اول درامم یوتیوب کانال خطاندم подписаться کردیم کانال وایدم подписаться کردیم افیر نداشت نمیدونم نه و یا قنچق وای دایوس نباشه من زن odam با خدا دایوس ای odam وای odam просто دایوس ای دایوس میدونی کی را میگن وای odam просто دایوس ای برای چی ما ببرم افیر برای چی ما افیریو بدرم وای پاد زاد در تلگرام زن در تلگرام ایش اینا چیکار که داشنو ماقرات ایشا داشنو ماقرات میکن اینم خیلی ای فهمیدی برات نداره وای ناموس نداره که اگر نمره مرا تلگرام مرا دکرده یفتن میگیری شلوب زنگ زدی برادر چیگه پای برو пожалуйста гавза бубро бра чи буда шартай ки ты буброй бояд дашно мақурат кини бояд ты буброй гапой бад гавзани я рӯи мардаки неста жекун همین جای برادر نویسنده که در اسلام غیبت جایز نیست گناه های اگر این خیلی بگیریم مقصد که اگر ما در افیر نمیبرمیم گو نمیزیم این غیبت میشه نه یا افیره این اینجا 2266 آدم تماشا داره وای هم میتونه بیا بدرویا گپوشا بشنوه مقصد نه او برات کو نگاه کدا برادر جون او حرام او دایوس تکبر آدم وقتی خودت میدونی جوش کجای وای просто تکبرای وای گنده تکبرای نه که من خیلی تکبر را کنم خیلی قد میکنم میشکنم بعد 232 کیلومتر یک جا خیلی با من را گپ میزنی عروسی گنجینه بلد برای قطعی هم گنجینه شتا شپاک بگرد بلد پیتوخ بلد بگو تو مردکی چی تو مردک که من افیره کردگیم بیو مرحمت اینا بدرو تو دا گپ داری хорошо بیو بدرو دایوس راست دایوس آدم را میگن که جنت برای او حرام است بچه در افیر میبروی سمیه یک کس حقورت میکنی ای ایروی مردکیه ببرو میشون تو چخیل داشتم حقورت میکنه ایشونت بتون برادر باید بابای لنگری مقصد اینه ما خطیه کس را از بردارم باید وای طول که مرا کشتنه چی بس نگه مرا نه نگاه که دا برادر نگاه که نمیدونم بلوگیرو کمی نگاه که بیس ما نگاه که تکبریشا نگاه که برای خودمایی که کانال عمومی نگاه که مثال این میبرویا اینا подписчикора میگه این подписчикора گفته است اینا نگاه که چیسته برای подписчикоша اینا چیسته نگاه که گوشش که подписчикоی که داشنو مخورد میکنین گوشش کنین یا بار دیگه میگم برای خودمایی که کانال عمومی یا که خودمایی که реально тупоян نگین مرا کی اتو چپا کورتنسته یا کی کد داتنا میزبا یا کی баски یا کی ответ نتیب من اتو چپا نمیکنم من اگر اتو چپا کنم 90% блогеров точка ма میگم 90% блоги точка ма мусорай اوکی ما موسا نه خیلی کو میگیرم میدونم چیکارش کنم نه مردک بیا و بخره قطعا اولیچنی просто بیا و بخره اینا راست مردک یک کس خیس ویدیوش کرد ما ای پشتی همه بلوگرو میخیزم نمیره کو زنشا شو میتم اینا ای پشتی همه بلوگر ما میخیزم راست مردک اینا بیا یک قطعا گپ زنم راست مردک بل ای چندین بلوگرو را تمام بلوگرو را گفتگی که یک گپ زگی نیست همش خب که مردک اینا بیا راست مرا سیمیا اقراد میکنه راست مرا اپا اقراد میکنه راست بیا زنشا شو میتم تو همین چیزا تا نگفته بودم اینا میگم زنشا شو میتم اینا بیا اینا مردک بیا اینا کو مردکیش اینا بیا مای مردک مای بیا ما مردکی را دفتر خطیز 32 کیلوش میدونم چیکارش کنم اینا مردک بیا قنچقای просто قنچقای نمیبرویا دشنو مقورت ما گوش که من میدونم دشمن مقورت من اینم جاستم دشمن مقورتش میکنم راست بعد دشمن مقورت شوا واجنی دشمن مقورتش میکنم بلانی خویاسی بی یا بار باشه دو بار باشه سه بار باشه یورا خب کنیکو یا خب کنیکو سوارت میشوان یا من قنچقا میدونم نه подписчикои که پیشتش میپرن کود شما را گفته استای نمی شما را دشنو میکنه فهمیدی شما را
شمورا اینا مردک نه مردک بیا اینا قسم الله پولی بیلتش ما میگیریم اینا در جای بیا اینا راست مردک اینا راست مردک نیست همین خیلی مردک نیستن فهمیدی اینا پاتو همشون خوین اینا خوینن اینا ارومی دولت ها نمیخواهن جورا اینا ارومی تنجی و امونی را نمیخواهن دستارشون خیلی مسکه کشداب اومده درومه ایستن فهمیدید یکم عیب نیست برادرو یکم عیب شرمش نیست همین دشمن سن تومت باید که تیرش بزنی تمام این قرار های این بدبخت همش یک دشمن هم در تلگرامش نمرش هست سین اینجا بابای لنگری ما یک کسگر اتفید میتونم برو میرم یک گودم کریستیانو رونالدو هرچی گفته سای ای مسلمانی گازیسه اگر تا این قدر دین در سخت باشی تا اول نام یا جهود دادن نام ننویسون کریستیانو رونالدو خودش مسلمانه اینمی سوال ما اودی مسلمانه نه نام تا برای اساس که اول باید بیو گابزن نام تا پروستا نام تا نام خطبان انا وقتا بابای لنگری حقارت نکنین پادپیسچیکو خوی نه ایش حقارت که نه اوش ما در شما حقارت کنن ما برای ما فرقش نیست شیری نه کمش دشمن حقارت نکنن من دارم مردک نمیگم مردک توش تو من اون مردک را میگم که بگیرم بیارنش نه کی بود دستای بگینش بیو یا ما فلان بلوگیرو را فلان میکنم ما فلانش میکنم کو بیو یا پیش ما بیو یا ای پیش قتی ما گابدا میگوش بیو ای پیش گاب زنم ای پیش ما بیو ترا چیکارت میکنیم قتی گاب میزنیم که سیاپت تو روز ما خواب کردم هیچ چیز نگفتم بیا اک مردکی راست مردکی بیو اینجا بیا مردکی بیو اینا و بخریم و خوردن مردک و میخره سوکا کنچینا قانچقی دایوس بلا یا دایوسی بلا دایوس تا زن تا لغمای حرام دو دسته تو اوچا تا لغمای حرام دو دسته اپا تا لغمای حرام دسته نمو گولاکوی دو دستهش لغمای حرامش دو دسته گجو گاب میزنی گجو گاب میزنی نادین اکسپرت خرونده پشونده سته گاب میزنی به مرا گجو گاب میزنی که بیناموسی ما ترا چیستا بیناموس میگم همه وقتا بابای لنگری الان یابان باشد خب برادر هر شب نمی میمونمش نمیخیل کشیده سرش دودن میگیرم دیگه راست با میخیل باشه سیو تمام گاب نیست الان یابانتون بابا خب برادر جون گاب نیست خب من خب ما میکشم خودم میکشم براد بیا برادر بیاین کامتین بیاین ببرین اینا رمضان کنی برادر ما با رمضان کار ندارم ما همین را نگاه کردم با خدا قسم همین رمضان دا سلام علیکم ما همین را نگاه کردم همین رمضان دا ویدیو کردم دو ما را ویدیو کردم ما با همون خاطر رو دیگه نتونستم کافی داخل اکاسوز خوبه یا چی بگم بابا جون یا چی بگم گابز برادر گابز مقصد که هوزی اما آدم در لس آنجلس های در جای دختر سای چود پاتیش دیگه ما هم آدم مقصد قطعی هم همین آدم های پادپیچیکاش هوزی ما درو مکه 12 minut پیش افیر دبده خیب میگه که ما تا خیب نمیتونم حضور رحمت میگه ما تا خیب نمیتونم میگه مقصد دیگه اوخیجا خیب چی پری چمای وقتی که نمیسول مدروی نمی قدغدغه میکنی سوسو من وقتی خامش نقطم کانتنت خود اکی بوده اکی لنگری مقصد وقتی که بری غریب بوده بود یکی نما والله قسم ای پیش یا برده مگزین قوری اکا طرف لوبلینو دا بدونیم یا بر ماشین تون در راه موندگی بود همون روز ای مگزین قوری هوزی حج موندگیان همون چند ای پیش هم خیدگی من اتک ای پیش سلام علیک نستیم مقصد من در چه اکیما که ایجا هست پری بدبختیش که میسو میگه اگه اون سزدوات کدگیم میدونم میفتی میسول یگم تشنا ولی کاپیتانش گفتی خودت مورچه معلوم میدونم
اکا ما یه چیزت مونم اکا ما یه چیزت مونم گوش میکنی ما یه چیزت مونم گوش میکنی اکا ما یه چیزت مونم گوش میکنی اکا سیاد کم ترسل شد اکا ما یه چیزت مونم اکا گوش میکنی یه چیزت مونم اکا گوش میکنی نگاه کاکا نگاه که برادرو هستن همینجا مردا گوره دمیجا هستن بیاین ما یه چیز چسبیدی برادرو چسبیده ها برادرو این چیز برادر چسبید ما برادرو مردکن از روی برادرو مردکن از روی تدونی و خدو هویو نه بنویسونین هویو نه مردکن بیایم برای مردکی پنیادش نی من یه ویدیو میمونم مردکن یا که نه برادرو مونو مردکن برادرو نگاه کنیم برادر عزیز ما هم یه چیز رو میمونم همین آدم نگاه کنیم که مقصد ما چیز گفتاد ما هم یه چیز رو میمونم پروست همین را تماشا کنیم برادر همین کار قریب یه هفته پیش بود نگاه کنیم برادر اینا شما مرد بچه اینا شما خودتون مرد بچه میگیرن همین دشمن میکردید پروست گوش کنین برادر التماس گوش کنین بعد بنویسونین سلام علیکم برادر عزیز امیدوارم که خوب هستین صحت سلامت هستین برادر عزیز یک مسئله را خواستم با خیلی بگیریم اسم شریفو گوش که برادر تو مرد بچه یک کلاس نمیدونم تماشا میکنیم نگاه که تو مرد بچه ما با خدا در دست پتر کاغی نیستم خیلی روی میکنن همین خیلی میگیرن روی میکنن نیست روی میکنن تو خیلی فهمیده سعیچه گوش که گفا همین تا های ماه شریف رمضان دا من مرا مخدم قرآن بگردم که قسم به الله میگم الان جای نمیخورم که یک کسی یکم گپی پاسوبلم زد تیمبولی مرد میگیریخته مرد بچه میگیریخته اسم شریف یک ویدیو کردم باور که دیگه ندونیسی کجا به قپی ای بچه تو پیکول میکنی هر یک پیکولوید میکنیم که تو اون الان نمیدونم با درجه پشایمانی میشه که برای هم با گفته استم که ما مرد بچه ایم میگه زمله رد نگی پوزم و یا جمعه شنیم با میگه چی در کور بدن کور برو پروستا کور یک برمانه داره دو برمانه داره اسم شریف اوکی نگاه کنده برادر عزیز ما همین مردک را مردک میگیره خیچه ها اوی مرد این پروستا خیب میکنه برادر عزیز من نمیخوام خیب داماد در کور نیست خیب برادر جونو داماد در کور نیست خیب ما هر روز نمیخوام قبل میرم مایدم بی برادر میرم مایدم بی او برادر خطون روز دیدن که اونا برادرم کورچا زبدن پوش بری دبدن اوجا رفته بودن برادر جونو ما 3 روز 4 روز امو در رفتگی روزم گذروندگه من نمیخوام همین چیز دارم من ندارم من خیلی وریم من ندارم برادرو من مردک گفتم که برادر جون در کور نیست همین کور برو بچه من مردکم خیلی مردکم همین زمله کروگلای یا روز ما قطع و میخرم میگیم که همین کورو در کور نبا چی در کور برادر جونو من در کور نیست همین چیزو اوکی بچو ای بچو چرا نگاه کنید همین صورت مرا میگیرم میمونه و آوازی نولش میمونه نوشه این مردکی نیست اخی برادر جونو این ایروی مردکی نیست خیب میخواهم خیب من نمیخواهم خیب اما چه شما مردک شما بفهمین چی باش شما نمیفهمین برادر رو نکنین خیلی اکا سلام علیکم علیکم السلام بابا چی کنم مرا بفهمون من همین سایت کیم کجا تماشا کنم ایستم اینه جا کپشون داره ماسکه گرفته اگر رنگ نیزه که اگر او دیگه سایت های نه همین سایت های این همون سایت های که او خودت اول تماشاش کرده اومده سایت ها آخی ما میگم همورا گم کنی میگم نشیده استایده حوزی اوشه خیلی شدیچ نفهمیدم به معنی او یاد نمیشه اوی نکنه اوشه گمش که اسم شریف فهمیگو این همجا ما تاکسی تو همین قزنگش اسم نمیگیره
بگو ما را افیر ده خوش کنه بگو ما گپ زنیم خطیش خواهد نمیگیره وای خوش نمیکنه وای اکا آدمایش خوش میکنه که باید مرا ببروید دشنو مخورت کنن تمام اونم خیلی آدمایش خوش میکنه اکا نه پروستا ما همون را گفتانیم که اوجه تو گذاروندی اوخی این یگان چی دا توغری نمیوه این گودک بازی هم نیست اوجه یا خودش خچه مازوخ کیسته خودش خچ ای بچه اکا نگاه کنده بچه خیلی مردک یا مردک کلون خیسته ریب خوندیسته برای مرا خیسته ریب خوندیسته دشنو مخورت ما با خدا قسم کو اگر خستری همی میشیدم کوش پیلی ویلیش میکنم میرفتم همون زمان دختر مایخونش میگرفتم میبردم نه پراویلا چه مردکی تو بلد فکر نمیکنی تو زن داری تو فرزند داری تو بلا ما نمیدونم تو مادر داری تو سمیت داری خش تبار داری این مردکی خوب یا بار باشه دو بار باشه سه بار باشه گده واش سویز گده واش ناموس کو همین ناموست گجو دای بچه مردک باید مردک بخدا همین خیلی افیر هم قبول کی ما میدرویم چی کنه رنگ خود دوری اینا ما را خوش کنه اکا نمیگیره او آدمای کچه پیسال نمیگیره که باید که مرا دشنو مخورت کنه تمام اکا جون ما یگم گناه ندارم ما یگم شکر ندارم اکا او آدم فقط نمی چیزا میقپه که تو مرا خیسی تهمت کردی تو را ما چی تهمتت کردم او مرده خیس گاب زد عثمان خیس گاب زد تو خیسی هم را پتفرجت کردی من ترا گفتم که خیلی پتفرجت خرشو من ترا اکا گفته حرمت کرده احترام کرده گاب زدم نک تو خیسی مرا پریکول کردی چیز کردی خرشو هیچ نگفتم او دویم بورا و سیم بورا و چورم براش بچه 5 ماه شد اینمی کورا پیش برده استای 5 ماه نعوذ بالله خیلی تو مسلمانی این همین دیداون ویدیو چند بار دیگه در افیرم گفتم برادرای میگم برادرای او پاد میبرویا لنگولی و لنگاری و نمیچی و لنگولیش چیه؟ نامی من لنگاری من مرد بچه هم ما ایپیش بیم کتی کجا باباش ما میدونیم پروست ما را خوش کنم پروست بس مایل ما ویدیو قد میبرویم قدیش گم میزنیم این چی نیسته که او چیش میگن او کی میکد کو ایدی بگ قدشون راز بور دورایی اقبالوش میگه کی میگه اون نیسته ما چی کنیم قطعی و بحث هم نمیکنیم قطعی و گپ هم نمیزنیم ای توجی که خودمون مردک مردک بوشه که ببروی گپ زنیم برای چی خطر نمیگه ما را بگه که معنی گپش چیه برای چی کسته میره اکا خیب نه مردک برو مده برو نگه که من تو در خیب نمیکنم ما باید ما در خیب کنم باید ما در خیب ما این همی دشمانش میفوره اکا جون اکا این همی دشمانش میفوره هر شب نمی جمعه برو دشمانش میکنم میبرو میرم این همی شب هر شب دشمانش میبرو میرم اینا همه گوش داره کن خیب این هم که خیب میشه این ببروی گب زنه ما بلوگر نیستم هیچی نیستم این هم جا ببروی گب زنه کو گپ خش قطعی خیب نگیره ما میبرم میپرتونش هزار رحمت گپ خش میدونی چند اینا میگو ما تماشا داری مشتما داشت تماشا داره هیچ که کارم میکنه بوشا کیف مونا بگیره بعد بریم بانده که یک گپی 20 پانتوی میشوه کو ایمون در همه چی معنی داره خیلی کنیم ما هم برومیستیم نمیگیره اوخه محمد نمیگیره اوخه کن نمیگیره ولی ما هم کسات رومیستیم خطی خودت گپ زنه هیچ مد رو مردم اوس پید نمیکنیم میدرویا رنگی کی که نه ایدی بگوری 3-4 کسی یکی خوش که ولی هم خیلی شکنیم هویش میکنیم شلو گب نیست شلو هم خیلی شکنیم اکا گب نیست ما ببرومو یکی درومیست گب نیست خدا نگهبان همه قبل بشت نواکی ما میدرویم گپ زنه خطیمو پروستا گپ زنه معنی گپ بفهمیم نه پیش پالش نه او میدونه و دم قد کی گپ زنه خوب اکا گپ نیست خوب اکا جان بیا برادرم بیا ای بس کن اکا ما یگون کسا کور ندارم اکا جانو شما مرا پراوی نفهمید اما دموج سلیش کن بعد گذاروندن
шермардо бачаёча ман ба худо қазам надорам ягон каса кор просто кор мегиранд бача ин ҳамин хидат мардаки ҳамин хеда аст бародар ҳамин хидат мараки як бор нигаҳ мекунӣ роҳид мекунанд видеора ду бор нигаҳ мекунӣ роҳид мекунанд се бор нигаҳ мекунӣ роҳид мекунанд наежа нимрӯзкои пастубка ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату бобиҷон бахшиш камтар связ безе буд связат камтар безе буд мақсад боби медонӣ чӣ гуфтанем ҳамо қиморхонае ки як эксперт буд нав ҳамо чен ку ҳамо давре ки ӯ да аудиторияш дар кор буд мақсади гап ҳамо рекламаш кардагиеб гарани реклама бисёр дора ҳамо одам ая эксперт ира ҳамо одамош бояд қабул кунанд ака не ки то ҳамин рӯза бояд ҳамин ҳақиқата сиёҳ ай сафед маълум шавад ко боби мақсади гап ки ман ягон бор бояд ҳамин одамо дидагӣ бошанд ки ягон бор ягон қиморхона як эксперт реклама кардаги нест ё ки фонбет монбет немисол ғарибӣ дам будӣ чанд варианту можи будагӣ яъне ки ягон таймора худ реклама кардаги нестӣ не ки мисоли гап ҳам пардаи чашми мардум бояд бигиранд пардашона мисоли гап ҳамон бача мисол худаш ай пушти дарогаи худаш рафта мегирад ту мисол худ дакай тарафи мои мисол ҳамиқа мисол дар бари ғарибо часпидеси ӯ одам дар худи як великобритания таракан паракан реклама кардест мисол маълумот дар бораи таракан додест бира бугон тараканота реклама кардан бигӣ иҷа зимистон ханаки ай паси ғарибо ҳар мард бача рози истора наметавона фарзанди падаре мақсади гап ака дар як тангӣ мегиреза мард бача дух кадай дар бари бардорои истодаи мисоли гап чӣ дар кӯраинам хеле гапи чаб намура ма ака аввали ҳамин видеош ака замечат кардагием пири бад ака да ҳами медона ки мисол аудитория та ака нормал неай бояд ҳами ягон хисмишат куна ки мақсад ягон хелвай хайп качат куна валлои қасам кадоме ки ҳамин бародар ҳақорат мекунед ман лично ҳам қагап гуфтанем ки хитон ҳақорат мекунем ман душмонат намекунам кадоме ҳамин нарбачаро ҳақорат мекунед валлоҳ қасам хитон ҳақорат мекунед акай ман аллоҳ сарбаландита мехоҳам аз барои аллоҳ ака фақат ба пеш хелио акаҷон хелио ягон хата переводнати тарио акаҷон мешаванд ака ассалому алайкум худо нигаҳбонад ва алайкум ассалом саломат бошед хуб бародарҷон бародаро саросима нашед ман ҳамата доб мекунем биёин лутфулло биё куҷо шидӣ биё акай лутфулло биё бадахшон куло биё бародар салому алайкум сози ака хубе шукри худо алҳамдулиллах худоро шукр мешавад шумо хубен тинҷин шукр раҳмат кор боро сози ахӣ алҳамдулиллах худоро шукр бародар алҳамдулиллах раҳмат хуш омадӣ хуш бошӣ ака ман ака ҳамин як мухлиси худатам гап за акаҷон саҷони худо зинда бош вақте ки ҳамин грамид кадаси подписчики худатам ака тамошот мекунам во қатъиёна акое ки мақсад бисёри ҷода номшона мегирӣ қатъиан мо акоҳо мешитем мехистем видеои худа тамошо мекунем мегуфтем қанша бизанам мужик алайкум ассалом шеруна риванҷ ва алайкум ассалом зинда бош мақсади гап чия ман то ҳозира дар канали худат обуначӣ ҳастам тамошот мекунам фақат ҳозир ҳамин эфири худаш маълума ки эфири чотай хеле разбори эфири ҳалношида ҳай фаҳмидӣ худат ҳар як подписчикта мегӯй ки ман ҳурмат мекунам ҳар як бародари ғариби ман ина ман як бародари ғариби худат ман як подписчики худат мисол як мухлиси худат бигем мехоҳам қатъи худат ҳамин херу кӯрӯйрост гап занам не ки ягон гапмон ягон саволмон беҷавоб намонад гапбарӣ нашавад байни ман ва худат мисол вақте ман савол додам савола пурра ҷавоб метӣ вақте худат савол додӣ ман пурра ҷавоб метам ман гапи шуморо намебарам шумо гапи маро намебаред қабулае хуб қабул бошад салому алайкум як бор дига мардум ҳама каса ягон гапи пасту биланд бигем бахшиш но хеле ки диден бобои лангари худаш слово кард ки ҳамин шартода розия хуб биё агане бобои лангари чо шидӣ гап за ман ҳамин ҷай ҳамин телефони ман паданалак камкам ҷӯш мешавад пиште ту гап зан иҷа хонаки торики ҳаста ман чида монда бош ман ақиб мешинем ба ҳазур қатъи худат гап мезанам ман неҷа монамаш
این خام خاطی مردم چخ کردن میگم. بله تو گپ زد ما جواب میدم ما از پیش میگم نه همین چخل لیسون گپ زنی با ما اومدم برات اینا ما اومدم خب گپ زد مثلا نگاه که چخ چخ میکنیم مثال خود دائما کلان سال هستی حرمتی کلانی باجوشای مثال ما خطا تماشا میکنیم دیگه مش ما میدان اول قدمای یکمون یوتیوب داشته این تیمور افزوده کردن خمون مهمه آینده ملتی که انشالله ایمو دبول بلوگ کلان میشه میگذاریم به همین تیمایی که یازی درم افی رفته سر گپ زد اسم شریف یا من یا خودت نه یا کس دیگه نه وست تاجیکستان ای وقتی که بلاگرش سر کردگی تماشا کردگیم پادپیشکای داره که به خاطر بعضی تیماش اومدگی نه همون تیماش باز کردگی همون تیمات کشه رفتگی با پادپیشکایش دیگه مقصد هم خیلی خلاصه که تمام نمود گوش کردم تمام باز یک گوش کردم ما گپ میزنم یا مینوت بخشیش که تمام نمود تیم خطی کنتنت گپ زکی اینجا بسیار هم میگه بدرویم برادر فقط تست نه اکا حاض نگاه که خیلی میکنیم مقصد خمون امی افیر مقصدش چیه افیر مقصدش آدم بسیار دروردن است افیر مقصدش یا تیم را افسوزد کردن خطی یک نفر تا آخر شه مقصد تا قناعتمند شه ما ایت قناعتمند شم که برای همون کامنتاریو را در وقت صحبتمون کم ترک به اهمیتی میکنیم انا آدمایی که دبایت که سانخشونه اورام کم ترک بخشش میگیم کم ترک میمونیمشون پس خمون افسوزد کنیم تیم را بود کنیم ما میگم شی تلفن من نمبر ما با او خاطر میگو شیرین راتک ما پروانه دارم بخدا ما تو سحر خطیب گپ میزنم شید گپ نیست انا که گوش کاکا خلاص گپ کی اسم شریف میدونم که چه خیلی آدمه وقتی که همو تیمای یهودی و پدر برآورده خیلی تکا خب همین جا یک سوال خود داد کارات که جواب تاکا مثال دروز نیم کارات کی برای چی امر عدل ویدیو نکردی زپیکات نکردی و افیر دا برآوردی پروسا تاگ روی روز موندی شمیش دما حیران برادر عزیز نگاه که ما مونتاژ کردن نمیتونستم نه که الحمدلله بدم برادرایی که ما پرسیدمش مسئله دشمن حقورت چه میگن او ما را گفتن که یگم گناه یگم ایسوسی یگم چیز نداره مردم گفت روی راست اومگه که یعنی که پروردگار مورا دشمن کردن دینی مورا دشمن کردن این در کتاب اومگه وقتی که مرا برادرها که گفتن ما خیلی ایمانتاژ کردیم یگم مایده چیز نکردم بعدا وقتی که چی شد ما بریدم گرفتم موندمش یک تا دیمش به خاطر موندم که اگر مردم مورا نمونیش میگه که چی بود که بمونیش چی بود تو دروغ میگوی تو تهمتش میکنی حالا که همه آدم خودش برآمد گفت که این تهمت میکنه در حق من دین شما را دشمن کردی نیستم من اگر چیزی شما را دشمن کردی نیستم با خودش میگه من الحمدلله مسلمانم همین گپا را خودش میگه برادر انا که نگاه که کاوز جا باید سوال دیگه میپرسه که همو دشنامه که گلوسه که موند یا که تلفن ما بزور اجام کرد همو گلوسه خودت موند یا که همو را کیده کده گه قطعی شما хорошо وای آدم در چی وقتی که فلسطین قطعی اسرائیل اخی جنگ بود کو فلسطین قطعی اسرائیل وقتی که جنگ بود برادر عزیز او در تلگرامش مخصوص سعی داشت که مردم با یورگی خودش تکلیف میکرد دعوت میکرد تو دعوت میکرد نه تو مرا پرسیدی برادر جان تو مرا پرسیدی نمیخدر اگر گپ نزنی اوشه تمام تو اوشه نیپراویل میفهمش باید دعوت میکرد وقتی که خالق رمضان پروت فی اسرائیل ویدیو کرد وقتی که طرفداری از مقصد از چی کرد از مردم چی کرد او آدم سختش رسید دشنام حقارت کرد خالق رمضان فهمیدی خالق رمضان دشنام حقارت کرد بعد ما در رویش کرد من گوشش کردم با من عیناً با من خودم زنگش زدم که تاج سم همین خیلی دشمن کرد او روزی دروز مرا در می واتساپ دشمن میکنه این نوام پراتون تاگیه مقصد گپ انا که نگاه که بعد همین خبر رازبور جنگ دعوت تو حضور هیچ کس نمیدونست که او یهودی شما را نه خالق رمضان هم دشمن میدونم ما در ایران گفتم در تمام اکا ما در تمام جا گفتم ما در ایران گفتم ما همه جا دا گفتم اینا مردم اینا اینجا شما بنویسین میدونستین که همین دشنامو را خالق رمضان کرده گه بابا لنگر نه اکا تو حاجی گفتی که ما حاجی تو
Причем иджа холиқ Рамазон та мусалмон асти. نه مقصد اینو که مقصد این گپ در اینجا نیست که خالق فکر یا که دیگه اینجا در یک چیز دیگه اگر خیلی سمیسلاوی فکر کنید چی با خالق رمضان نبرورد نمونده که تو درویش که تو موندیش همون چیزا را پروست نگاه که ای پشتی همون تما تو زیرا مردم مثال خطا شما بینه من پروا ندارم چیزی بد نبد کانتنت ما گرفتم برواردم موندم ما یگم چیز نداره که ما یگم چیز نداره چیزی را من موندم برادر من از این چیزی موندگیم هم یگم مایده فکرم نکردم غمم یگم غمگینم نشیدم برادر جان باز حوال با میان میاد که همین خالق رمضان قطعی همون چی نمود رزگاور کدگیه که بعد در نتیجه او همون یهودی خیست همین همون دشنامو را کرد برادر جان من همین خیلی زنگش زدم من خالق رمضان را نمیدونم من خودم نمیخیل زنگش زدم من وقتی بچه گفتم من برادر شناختم من وقتی بچه تو چی با گفتم من خیلی شما کردی گفت خوب کردم در کار شود ترانی میکن من وقتی بچه از خدا بطرز گفتم تو پا دیونه چی تو گفتم تو مسلمان میگیری تو توجیکی اخی کاش بو همین دشمنو را کرده که مکه ما زبسوش هم موندم شما دیدین که اخی نه همین اکر نگاه کنده که مثال شما کلمسال هستین مثال شما از زندگی چی دیدگین مولی یوشی ما توزیر زن ندارم مولی ما مثال سغره یوشم یک چیز درک میکنم که مثال نگاه که چی خیله همین دیوانه های همین خیله است همین شمشیر داده ثبته کلای لبو کسا بریده رفتن میگیره همین خیله است یا که در لبو جو زدنش میگیره انا حاضر همین قدر مثال شما خطان یا خالق رمضان یا شما مقصد من خالق رمضان قطعی اول تو حاضر ساز نیستم نه که ایجاده من در افیر شما احترامش کنم نامش هم میگیرم نگاه که شما همین قدر فکر نکردین که وای یهودی ای وای مسلمان نیست اکا وای میگم من مسلمانم من دکازاتت میکنم اکا وای آدم میگم من مسلمانم اکا گوش که در افیر محمد اقبال میبرم میگم من مسلمانم من دینی شما را دشمن نکردم پریچو میجا دینی تو دینی اکا گوش که اکا وقتی گب زدی گوش که خدای تو دیگه خدای ما دیگه گوش که اکا این تیما سوز بیس یک مینوت نیو که اکا همین سوال در همین جا چی در کرای نخواه چه فکر کرده همین سوال هم ایتی اکا چه ما سوالت نه برادر جا تو میتونسته نگاه که اکا حوزی نگاه که حوزی تو میتونسته من سوال بتی من نمیتونم سوال نه سوال با سوال داره اکا سوال با سوال داره ما گفتم که من نگاه که چی گفتم اکا ما گفتم که شمشیر در دست دیوانه بتی لبوی کسا میزنه رفتن میگم خلاص وای مسلمان نیست وای یهود های وای اکا نگاه که اکا او آدم زنش مسلمانی گرفته ای اکا او آدم اکا جان او آدم جوروهاش رفیقاش مرا زنگ که میگه ای پشتی بند ای عقیبی بدبخت ما نماز میخوندیم تو میفهمی برادر جان ای عقیبی بدبخت ما نماز میخوندیم میگفت اکا همه آدم این حیات هر خشدهش ممکن و اول مسلمان بدگی بعد یهودی را بعد خیر رفتگی بعد نگاه که تمام میدانسته که با یهود های باید از نچه قرآن نمیکنه که اسلام را نسچه کنه اکا ما جو میدونم یهودی را قبول کرده دیگر شا قبول کرده من چیز را کنم میدونست ما همه را بتستم نگاه که وقتی که تو دشنامه همه را شنیدی نفهمیدی که وای عموما در دین اسلام نیست همین را درک نکنه قدر ما برواردمش که اکا گوش که برای قدر ما برواردم خلق ایشونش دودم که ای برادر جان شما نگاه کنه که از پشتی کی رفته سین که او میگه او دعوت با چی میکنه دعوت با یورگی میکنه در پرموی خوینو میدرویا اسه نشرو دمیدرویا اسه نشرو برادرش میگه بدرو این میگه مقصد تیپا خچا وطن دوستدار میگه و دولت سیاه میکنه و دولت کیمچی گپو گپ میزنه و اکا گوش به گپ زنیم اکا تو میگی که با اوچا وای بروماده وای خوین خودش کیه که میبرویا یوره اینا و میبرویا بحث مناظره میکنه که ما باید بیام مران شم باید بیام دولتدار شم وای خودش در اوجا من نمیدونم کیم چی گپو گپ زیسته وای یوره میاد ترا نگاه بینید میکنه یوره میاد
در تاجیکستان تو پرزیدنت شو همین خیلی برادر اونها دیگه راست برادر چه گرفتار اکا گوش کن اکا ره چای جرفته سای ما جرا دام نداره تو میفهمی نیو گاب در کجا بود کجا آورده شکا هازی گاب در سر گاب پایین جرفته است ما ایمو ای گپ من ای کاری من درسته نه که من این طرف میمونم یا سوال دیگه همین فیردوس نه فیردوس یهودیه که بعد خودت برآوردیش صورتش هموندن همین را تا وقت در ویدیو شما برآمد تا وقت در افیرو شما برآمد همین را یگان کس میشنو یا باید میشنو در فیلم درومات وشکا ما صورت در ویدیو شما ندروماده ندیدش در خوینو مدرومات رو همه دونه 2000 آدم تماشا میکنه آدیتور کلان دارین 100,000 آدیتور داره چقدر نه 150,000 شما پروست کدن آدم‌ها در بوج میشناسن همین چاری رکلام را گوش کدا برادر رکلام را اسم شریف کردش اکاتون کردش ما نکردمش اوخه اکا نگاه که شما برآمدن حقارت های همراه موندین یکم آدمی که او را برآورده شما بودین هم خیلی بود برآوردم شو خالق رمضان برآمد پرپیسکوش همون هم پرپیسکو که حقارت کردم اکا ما یگان کاری خطا کردم نه گپ در سر یکی گفتی اسم شریف برآمد چه پرابلم برادر نه اکا نگاه که گفتی که اسم شریف برآمد رکلامش کردم خیلی یکم شما برآوردین حقارتش هم موندین گرچند که درست نبود گرچند درست نبود برای چی درست نبود برای چی حقارتش هم موندن درست نبود شرینار ما انشاءالله ما برادر جون ما انا میرم فیرود میکنم خدا خواهد فیرود میکنم یک طالب علم یک آدم با انصاف و با تقوا و ایماندار ملو را ما میارم ما از همون اینترویو میگیرم همین مسئله در گپ میزنه ما میپرتاش شما تماشا کنیم میشود شید بیست که انا ما این تما موردم خیر انا که نگاه که شما پروست تک برآمدن همراه موندن فکرای خودم برادرها خیلی نمیخیلیم خیلی محمد دیدیم شما مثال در این باره آزاد بودین هم خیلی بود فکرای خودتون بیان کردین حقارت شما فکرتون بیان کردین اسم شریف چیکار کرد او هم خیست رنگ شما پروستا عجیتی مثال دینی او عجیتی رفتار و کردار او پروستا او هم فکرش گفت نکی نگاه که فکرش گفت انا همین قدر مثال آورد عثمان هم مثال آورد که عثمان همیجا نیتال کشمورا و آبشیم گفته بود اونجا در خالق رمضان پریپسکوی حقارت چمانده بود و آبشیم داخل داشت که همه حقارتان نوژ نبود هم خیبود در یکان ویدیوش عثمان یگان نمود زدیوت کدگی نبود یگان نمود زدیوت سیمینی کدگی نبود در یکان ویدیوش نکدگی بود که ما خوشروات هم یکان ویدیوش که گفتگیه که نکنیم اکا نگاه کده من نمیدونم او چند ویدیو کردگه من یه ویدیو شدیدگیم نگاه که من همونجا عثمان هم ویدیو را کردگه گفتگیه که باید نمیموندین این چیز همین لبوی آدم مسلمان وقتی نگاه کنه میفهمه که همین چیز پرایویل نیه که باید نمونی همراه حقارتوشه برای که وقتی همین نگاه که اکایی خیلی دم موز بیودم همین خیلی یه مینوت اکا جون گوش کن یه مینوت دانم گوش کن همین یک موزیکه را دو برمان یا که یک آیت قرآن همیسال میرم یا آیت قرآن دو بار سه بار چهار بار گوش کنم را و اتوماتیک خیلی میشه که همین یک کار رفته سی همون در کلاد میاد خودت با خود گفتنش میگیرم خیلی است تکرارش کردن میگیری همین خیلی است مثال مایده سری آدم همین خیلی یک چیز تکرار میکنه قابلیت تکرار کنی داره در سر میدره در همون جا یهودی اگر کمش در 10 تا حقارت که باشه 10 بار اگر ما گوشش کنیم امرا همون حقارت در سر ما تو نمیخرم اینا مردا گوره 10 بار لعنتش میشیرو 10 بار لعنت نه وای بازابون لعنت هم میفرستونی نه که همین موز آدم همین قابلیت داره که همون چیزا خودش وقتش تکرار کنه هم خیلی است خب تمام بود کرد یک نه آخه مقصد همین قابلیت داره یا نه مقصد همین چیز ما جو میدونم موز تو چه خیلی موز اینا موز که آدمی ما گپ بگو بابا لنگری خیلی مایل بگو که نه قابلیت نداره تمام تو برای چی ما بگم به ما گپ زنم وقتی تو گپ زدی گپ زنی نمیمونه توبه کم خدای نگاه گوش کده برادر مozg ma вообще دیگه چیزای مozg تو вообще دیگه خیلی کار میکنه مozg یک کسی دیگه جو کار رفته است در فکر سومای مozg یک کسی دیگه вообще دیگه خیلی کار میکنه فهمیده است برادر یکمش
دیمش ماترا با گفته است که ما با خاطری برو واردمش که انمو بدبختی هر موزگی شما را وایرو نکنه خوین ای وای کسافت خوین برو نمیشناختمش تو نمیشناسیش لوبای کس میشناسه تو چی میگه قپیده من نمیشناسمش تو گوش کن تو برنامه خدا پشتی اسم شریف اومده هوزی در اومدی من ویدیو تا داونلود دیدم گوش کن اکا ما بگو اکا گوش کن اکا گوش کن تو را اسم شریف برو وردن محمد اقبال ایشانش دادن ایشانت به تو میگه من نمیشناسمش دیگه من چی بگم شما را یک انسانی را که تمام کس میشناسه شما میگه نمیشناسمش اکا بیا گوش قبول مایل گوش کن نگاه بابا نگاه که بابا لنگری ما قطعی خدت اکاد گفته سام اکا مرا میگوی گاب میزنی من میدونم تو مرا اکا گفته گاب زیسته تو همون درو مانی در اسم شریف اکا گفته اینا بود مرا دیگه گاب گفتی من همه یورا بابا لنگری نگاه که ایخلای ده اینمی حوزیر ما قطعی تا میتونم خیلی اکا گفته صحبت کنم قطعی اسم شریف هم میتونم قطعی خالق فرامزون هم میتونم قطعی لوبوی تشا میتونم من خیلی است کانفلیکت بین شما مثال کانفلیکت بین شما خودت اسم شریف ای یگان نمود رابطه نداره که ما باید قطعی هر شما رفت اومد نکنم دو برادر بعد همینجا چی در کار بود همین گفتی گفتی تو برادر همینجا بیا من از سوالت بود تو ممکنه ماله نسوال تو طرفداری یهود کیسه برادر اکا نگاه کن همین سوال به من سوال دادی گوش کن گوش کن سوال دادی همین سوال در اساسی چیه نه اخی تو هموس رفته استای اخی همین تو چی با همو را برآوردی تو چی با همو را تکردی نه اکا همین سوال در اساس هر سوال اساس دارم خلاص من گفته استم اساس گفته استم برای چی تامو را برآوردی تو من گفته است که تامو را برآوردی شناس کردی تکردی آدمو دار برای چی ما اول گپ زنیم تو حاضر گفتم که هم یهود پرافای همین گپ گفتگی ما من نگفتم که تو گفته است نه انا وقتی که من نگفتم وقتی که ما فقط همون طرف حرامی همون را گپ زدیم بعد چی با این سوال چی داره که حرام باید لبوی کس بشناسه که حرام است اکا ویا ما فقط حرامیش گفتیم طرفدارش نکردیم یگان که همین آدم حرام نگاه که بچه‌ها چه همین آدم حرام باید همه بشناسه برادر جون ما لیش همین آدم حرام باید همه بشناسه این گپ 100% نکی نگاه که در وقتی که ما یگان کلمه گپ چی با تاور شناس کردی نه ما یگان کلمه گپ درباره پرافی و حلالی و آدمگری اون نزده سیم مطرح در کار بود که بگوی طرفداری همون را میکنی اکا همین سوال مطرح سوال حق ندارم سوال بتون برادر نه اخی سوال اکا سوال اساس داره یک سوال ترتیب داره سوال یک برادر جون نگاه که من اساس شبو گمد تو گفته که همون اتش کیسته معرفی کیسته یا معرفیش کردی همه شناخته کش مطرح میگم تو طرفداری ایمو داری بازی نگاه کاکا اگر تو طرفداری نداشتم ای برادر تو طرفداری نداشته باشی آیا اکا گوش کده اکا تو طرفداری نداشته باشی میگوی لعنت برمو میگوی الله لعنت اولی سر کنیم دما چی گفت مکا باید بیار اولی سر کنیم در تیم هم یهودی را سر کردم چی گفت مردا گوریم خیلی ایروی وجدان که من نمیدونم چی گفته باید نسته من نمیدونم چی گفته گفتم یا حرامزادی عاقی پدر یهودی برومد همین گپ گفتیم یا نه عاقی پدر یا استرس انا значит این معنی او را داره که ما 100% میگم که یا حرامی عاقی پدر ما زدگی دوست برای همین این سوال در کار نبود نو نیو که کاغذ تما خیلی نیو که تما خیلی سرشیده بود دوجه گپ باید خیلی ارلاشی وقتی جایی میفرد همون جمعه سوال بته اکاما جواب میتونی سوال خیلی چه بگم اکاما خیلی با پرینسیپ نه پروست همچون یک پادپیسی که خداد برنامه بگم اکاما سوال بته ما جواب میتونم همچون یک پادپیسی که خداد من میخوام که درباره همین تما پروست گپ زنیم ابسوجدات کنیم مردم نمیجا دراماگی کیف کیسان تماشا کیسان نگاه کاکا تمام گپ نیست بعد که عثمان همون ویدیو را کرد با اسم شریف در همون ویدیوش من گفت که البته که ما خیلی آدمام هستم با چی مقصد مقصده که باید همه حقارتون نمیشیدم خیلی انا در اون ویدیو درباره همه نمودی کار رفتار ایسوسی همون یهودیو اسم شریف گپ زد و گفت که این آدم ده عموما
تاثیر نمیکنه گپی که خمون میزنیمش برای که وای عموما مسلمان نیست همین قدر گپ زد بعد خود تکا ویدیوش کردی مقصد در ویدیو گفتی که برادر ما برادر تیم تو پشتیگیری کردی گفتی همین قدر نیتو خود کردی که گفتی پشتیگیری کردی گرچنده که هم ویدیو رو اول تا آخر تماشا کن نمیتونه پشتیگیری کنه ما اگه مقصد در نظر تو پشتیگیری نمیتونه گوش کده برادر تو در نظر تو پشتیگیری نمیتونه در نظر من پشتیگیری میتونه در نظر من پشتیگیری میتونه تو چه خیلی که دیگه خیلی پرینیمت میکنی من هم خیلی پرینیمتش کردم مقصد شما هم خیلی قبول کردین که باید پشتیگیری من همیشه قبولش کردم که او اتوماتیک میتونست نگاه که برادر جون او میتونست که به تحقیر به دشمن حقارت میتونست که مرا دوب کنه بگه که برادر مثال میگفتم بیا که در واتساپ اینا هم یا که در واتساپ من نمیدونم یا که در تلگرام یا که چیزی میکرد میگو بابا لنگره خیلی ما برادر مثال همین خیلی پس اکران ما گپ میزدیم بابا لنگره خیلی گپ چه با خیلی فکر نکنی ما پشتی او را گرفتم مثال خیلی ما شکلشم بیزور ما رحمت شم بیا ما یک افیر در میدونم صحبت بکنیم که برادرم خیلی او خیبش میفوریده من میفتم اکاجون ساجونی اکا به گپ زنیم مقصد گفتی که گپ زنیم میمونیم گپ زنیم نه گپ بود چی دکا گپ بود چی دکا گپی ما گپ ما بود نکرد ما مثال میتونستیم که هم برادر بگم که خب تمام میبریم در افیر گپ میزنیم ما میبرم هم قطعش در افیر گپ میزنم یگم گپ چپ یگم چیز نبود اون مردک برومد دشنو مخورد اون مردک برومد گپ چپ لیش نیزیوتی کرده که در ویدیو یکم داشتم کدگی اکا در ویدیو یکم همی اسم شریف خطا یگم داشتم کدگی در تو از تأخیر کرد مزاق کرد ازدواج کرده نه در ویدیو یکمش که نسبت همو یهودی کدگی همونجا خود تنام گرفتگی است که ویدیو را موندگی کجا دیگه نمونی برادر نه مقصد ویدیو را موندن دیگه چیزه ویدیو را مون پروست هم خواهیسه کرد فکرهای خود چگو اکا گوش که اسمون داشنو اکا گوش که اسنوم داشنو میکنه اسمون داشنو میکنه این مردک اسمون پتفرجده دکنه میگه من گپ نیده میگه من روزیم همین خیلی است میگه همین خیلی اسمون همونجا چی داشتم کدگی اسمون همون چی داشتم کدگی شما را همونجا دا داشتمش چیه من چی میدونم چیزی گفته نه گفته شما خودتون پریکراس نمیدونیم آخه اکا گفته ایسی که من نمیدونم زنه چی داشتم نکده بوده اگه اسمون اکا تو چیزی را دیده چیزی را میدونی کجا ما را در اینجا چیز میکنی شرطه ما دیگه از زمین را بکوم در اینجا با بیارم ایشونت به تمامیش نده نمیده مقصد دیگه بیه که در همون ویدیو یکم اسم شریف خطا لیزید کدگی نبود یگان نمود حقوره یگان نمود تحقیر نکده بوده مطرح گفت مردک خوب عثمان لیزید کرد عثمان ما گفته سمت عثمان لیزید کرد اسم شریف گفت که من طرفدار اینه برادرم او ایج یاد نگفت که خود تبرسه که او ایج یاد نبود که خود تبرسه چی با گپای عثمان تو آخر موندگی نبود در اونجا که آخه همون خدرش موندگی بود که برای ما پنیاد نبود که که راز نیست значит конфликт خود قطعی اسم شریف ای همه جا سرشد که اسم شریف همون ویدیو عثمان مونده ای همون جا سرشد هزار رحمت من مثال یک ویدیو کردم من گفتم برادر من مقصد خطا حرمت احترام میکنم من خطا مثال اکا میگفتم ای حالی میگه که ما داشت گفتمش که ما در حقیقت دو کردگیم او خیز مرا کیم چی رامون نو رحمتی رامون چی گفت ای داشت ما چی دو کرده نه گوش که دا برادر جای خانداش نیست تو مسلمانی نه گوش که برادر تو مسلمانی دا برادر گوش که دا نه ستوب گوش که دا برادر تیا برگفا گوش که بسر تو مسلمانی تو نماز میخونی خانش الحمدلله کی امین سوال کی نمیگه کی میگه که من مسلمان نیستم من کس میگه الله برکت مطلب پرسیده استون الله برکت تو در حق مردم دوم برکت پرسیدن شرط نیست مردم گویدا اکا جون تو در حق مردم دوم میکنی در حق غریبو دوم میکنی مطلب سوال داده سماکا شرط نیست که ما بگم که مردم در حق اکا جون شرط و ضرورت مطلب سوال دادن تقدر جا پیش مطلب سوال داده من ایزو میکشم بگم که ما در حق شما دوم میکنم اما دوم میکنم در حقشون دوم میکنم در حق لبوچ دوم میکنم الحمدلله برای چی من ایزو میکشم نگاه کن همین بالا اکرام با همیشه هم بگو که خود نشونتی رنگی هم نه نگاه که ما طرف منین شما کار ندارم من خودم با خود ما گفتم 10611 نفر تماشا داره
من ایزو میکشم میکنم برادران نایسونده است که ایزو میکشم که بگم برادران من در حق شما دعا میکنم همین چیز نمیکنم چی برای ایزو میکشی برای همین اکای سوال تمام جواب نمیدم برای من ایزو میکشم میگه بگم برای نمیکنی برادر نه اکا همین دلی من راز میدونی تو چی گپا که من میدونم در دلی تو چی گپا من نمیدونم در دلی تو چی گپا انا نمیدونی اکا کجا میدونی که من دعا میکنم یا نه من دلم غاش نمیاد تو میگی که نمیکنم значит باید من چی بگم برادر من میگم که من ایزو میکشم همین چیزا گفتن ده همین چیز زپادلا که من برام در پوبلیکا خدمت نشون میدم مردم ما در حق شما دعا کنم بودم تری امین کنم ما با خدا ایزو میکشم برادر بیا برنامه خود تو گجو رفتست تو چی را زپادلا میدونی تو زپادلا میدونی که بگویی که برادرها هم در حق شما دعا میکنم هم در حق مردم غریب دعا میکنم برای مرا این خیلی نه گوش کاکا برای مرا این خیلی رو ما سیاه میکنم من تری بگم رو سیاهگری میشه در پیش مردم خب من سیاهگری میشه نگاه کاکا باز نگاه کاکا وقتی که من نماز میخونم شرط من کامرا گریان کنم در پیش مانم بعد گوش کداکا تو خونه من مهمونی اومدی بیا من یگان گپ قبید نگم خیلی است کا نگاه که برادر ما هم یگان جای قبید نرسیدیم اکا گوش کدا تو مرا در اومدی گفتی که سوالت میتم جواب بدی همین خیلی است من گفتم سوالت میتم جواب بدی همین خیلی است کا نه من تو خانه من نگاه کاکا من تو گفتم که ما ترا سوال میتم من گفتم که ما سوال میتم شما جواب میتین شما سوال میتین ما جواب میتم ماترا سوال دادستم ماترا نگفتم تو برای نماز بخون نماز خونی تا ایشون بتی ماترا سوال دادستم اون گپ بزه بود شما چی بود که تو دعا میکنی در حق هم برادرو پرسیدم اکم برای که ما یکم دا گفتم که ها یکم دا ها گفتم دویم بار با پرسیدی ما گفتم که اکم ما یکمشا نشنویدم برادر ما یکمشا نشنویدم انا گوش که برای چی ما گپا گفتم ترا اک میدونی برای چی گفتم با خاطر ما گفتم که گفتستم که ما هم برادر گفتم که اکا ما الله شاید ما در حق تو دو کردگم تو گپا را نگفت خیلی ازدواج سنا که خیلی نکو مردک مون چی گفت در حق کی دو کرده در حق کی خیلی که اکا ترا ازدواج ساتکنن چیکار میکنی ترا ازدواج ساتکنن چیکار میکنی اکا یعنی مردکی میشوه اگر تو ما یگان چیز داری میبوی گپ میزنی مردک بوری پروستا گپ ما کنتونا میخپم ما ایتا میکنم ما گپزا شایی خیل میکنم ما اکا سلیش که بعد رفت یا ویدیو دکاد دو ویدیو دکاد سه ویدیو دکاد گوش که اکا جون گوش که 4 ویدیو دکاد همین کاروشه 4 ماه گذاشتم 4 ماه گذاشت گوش که اکا بیا تو ما نیرم میمونم اگر تو حوزی چی باشی توش خودت میفهمی برادر جون اینا نگاه کن اکا گوش که خودت گوش که بعد خلاصات بگو مایل اکا گوش کن سلام علیکم برادر عزیز امیدوارم که خوب هستین صحب سلامت هستین برادر عزیز یک مسئله را خورسون برقرار بگیریم اسم شریف گوش که برادر تو مرد بچه های همین خیلی است نمیدونم که تماشا میکنید نگاه کن سبحان الله مرد بچه های ما با خدا داجه داخل پاکستان سکاگی نیست خیر روی میکنن مثلا میگیرن روی میکنن نیست روی میکنن تو فکر فهمیده سعی چی گوش که گپا همین دههای ماه شریف رمضان دا من مرا ما خودم قرآن بگردم که قسم به الله میگم الان شاید نمیفورم که یک کس یگان گپی پس و بلم زن تیمبولی مرد میگیرختم مرد بچه میگیرختم اسم شریف یک ویدیو کردم باور که دیگر ندونیسی کجا را بخپی ای بچه تو پریکول میکنی هر یک پریکولوید میکنیم که سبحان الله نمیدونم با درجه پشایمانی میشه که برایم خب با گفته استان که ما مرد بچه ایم میگه زمله کروبل رانه ای پوزنم و یا جمعه چنیم با میگه چی دار کر بدم کر برو پروسا کار یک برمانه داره دو برمانه داره اسم شریفو ما میدونم سگ بچه‌ات میویان سگ بچه‌ات روی میکنی و که میویان داشنو مخورات میکنن گپوی سلیش که توبه کم خدا نعوذ بالله و درجه پدنالت هم با درجه پدنالت هم که دین تا دشمن میکنن دین تا اکا میکنن ما همی چیزو را دیدم اکا میکنن
خب یا کاکا یا میگه کاکا ما همین چیزا کردم پارتوتون که برادر بسش که از خدا بترس ها بچه‌ام را بخیسته همین را گرفته در کانالش مونده مرا اوگراژات داره اکا ما اوگراژات ندارم ما گفتم که برادر جون ما مرد بچه‌ام سیرانو ماج خیت و میخرم که یک جو سلام علیک میکنیم تو خاراکتری ما را پیش میبینی که ما در حیات خیلی دمون میگویی که ما چی با همین کارا کردم همین خلاصه برادر جون حالا برو همین خلاصه برادر وزی ما یک چیزی یا مثال عادی دیگه میورم مقصد یا همه بیا پشت شما خیلی کپیدی یا همون پیتو خلا درو سری همه لایون جلوی یا کسی پیتو دارن بابای لنگری من افیر در گاب زنیم بعد افیر قطیو گاب زنم بیا من حاضر اکا ما خطا زن میزنم گاب میزنم پروسه برادر گفته سعی که ما افیر ببریم چی کنیم ما دو بدیم گاب میزنم تمام اکا تمام گاب نیست خوب اکا تمام گاب نیست تمام اکا فهمیدم ما چیز میکنم خب اکا ما حاضر تا اکا چیز میکنم اکا بخشش ما میکشمت ما حاضر دوب میکنم خب اکا جون بله اکا جون خب اکا بخشش دک گاب برادر خب نگاه که بابای لنگری آخران گپ هم میگیم ما در این مینامه در فرق نداره که نه نگاه که دا برادر جون خیلی نه نگاه که اینا همه گپ مرا گوش که برادر بچه ما با گفته سامت که از الله شرم کن از خدا شرم کن که با خدا قسم میگم همین برادر با فکر ما که همین خدر گپو بس است برای آدم میفهمیدگی بس برادر اسم شریفوف یورا میگیره در کانالش میمونه و نمیفهمه که از الله شرم کن میگم مرا من به حال خودم بگردم همین نشونه امیر داره که برادر من با تو کار ندارم برادر اسم شریفوف من با تو کار ندارم خیلی اکا نگاه که من مردک ریش دارم خلاص اکا نه از روی تا دونی خدا هم ویدیو شدیدی من دستم هم خیلی رشک هستم همین چیو من رشک هستم یک آواز نولش مونده امرا دیدی همین مردکی ها یک هم بچه کلوه این هم همین سوال دکتر میتونم همین مردکی ما جواب تو مکه مردمی که از همینجا تماشا دارین 3537 نفرین خواهیش برادرانه حقارت میکنین حقارت کردگی برای من فرق نداره برای که من خودم با خودم میدونم که چی گفتم خواهش میکنم شما هم همچون یک آدمی خیلی حقیقت جو حقیقت پرست حق پروست گوش کنین یا بار گفته که مردک وره جواب بده که همین کار ایروی مردکی آیا پوست میگیرم ایروی وجدان ایروی انصاف ایروی مسلمان بدن مردم شما دم داخل داره شما هم همین خیلی چیزا بگین یکم بابای لنگری وقتی که کنفلیکت شما سر شد قطعه اسم شریف سر شد کنفلیکت شما خودت وای گپ زدی وای خودت گپ زدم خیبت هر دی شما گپ زدی سادینم خیبت بدو خیام خیلی پاتریزات تو بدم خیلی برای چی یک کلی را برو وردن که وای زنی را حقارت کرد شما در پوبلیک قطعی خالق رمضان هر دد موندنش این اکا ما را اینترنت گرفته موندمش خیلی فندش کرده انا بوبای لنگری اینم جا گپ میگم تمام نیوکه وقتی که اسم شریف اون ویدیو عثمان در ویدیوش موندک تا همه قبولش کردی که همون را پتویجدت کرد ترا همون چیز زدیوت کردم خیلی بود پتویجدت کردن گپای عثمان خیلی تا زدیوت کرد وقتی که یه آدم برآمد گفت که من اسم شریف میرم زنش در خونش فلان میکنم همون چیز خودت گرفتی موندی انا که پریستاویتون که همین کار در خودت شود چی تا حس میکنی ایروی مردم اکا مرا دشمن و حقارت کرد آخی نه آخی سیمیا زدیوت کرد سیمیا زدیوت کرد اکا در کجا اکا در تلگرام اکا تلگرام یا بور اکن نگاه که تلگرام خطا اسم شریفه خالق رمضان یا کیرا اسماعیل توجی
مثال همیارم یک اسمس نخونده موندگی نیست ما همش خوندگی نگاه کردم همین چه که اول همو سیمی زدی وقت کرد من پشتی نمیگیرم خدا قسم نه خدا شوید پشتی گیرم نه خورات ما دفسوش هستن مادا اول همو سر کرده که مردک بوده ما سیمی زدی وچ کردم یه مینوت اکا یه مینوت همین الله در بالای سر هر کس دروغ میگه نمی خداوند جزیرش کنه خونش حرام باشه فرزنداش نم خیلی استودای امرش نبینه همین یکم اسم شریفوف ترا سیمی زدی وقت کرد یو که تو از مسلمانی ها همین تو سوال برای سوچ کت مرا چی تو از سیمی قسم دو دستای سوچ کت میدن او نای پاتینکه کلوشی ما نمیشه تو ایمونای چی تو چه مرد چه مرد که مرد بچه را تو از سیمیش قسم دو دستای چه مرد بچه ای نگاه که توزی مرا تو نگاه نمیکنیم تو ما که سیمی قسم دادم تو چه مرد بچه ای این سوال این نگاه این قسم هست که اگر تو مرد بچه ای تو سیمی قسمت از پشتی چور از پشتی چور مال سیمیا نه کاریم زدی برادر اگر کی ناتوری تو پراف باشی تو باید خار نکنه آخه تو بابشه دال بایا بیا پشتی چور من خیزم با سیمیا تو سیمیا ما میدونی که جو دا پیش ما آرام شو بابا لنگری میدونی سیمیا ما دا کجا قدر میستا قدر سیمیا ما را میدونی بابا لنگری ما سیمیا گوشت نمیکنم گوشت دا برادر ما پس از سیمیا قسم دادنت ما ترا گوشت نمیکنم здравый мужик با سیمیا قسم نمیته تو вообще استاری زدای بابا لنگری تو вообще دیوانه ای وای خیلی حرام ما برای حرام بخیزم نگاه که بابا لنگری یا سوال یا مرباس کشک گابز است تامرا میدونی کی زن فرزند تمام چخرون است نولا حرام اینا میگیریم چی دکا گاب نیست بس یک مینوت سمیت واژنیا کم خلاص مثال میگم سمیت دکجو میستا برای یا نیک تو این اسم شریف نیک تو آدمه 10 برو 1000 برو الحمدلله والله قسم خوردگی نیستی یگون بور مرده گوری جواب ته والله قسم خوردگی نیستی با چی والله قسم خوردگی نیستی در درون همین تم اسم شریف یگون بور چی قسم نخوردم نه همین واپشه با الله قسم خوردگی هست گوش کدا اجورا گوش کدا ما بخدو یگون گپ تا نفهمیدستم گوش کد ته خیلی بابا لنگری گوش بابا لنگری همین روزا خودت برای یعنی ای بچه تیامور گپ حوالی مرا جواب ندادن ما برای تو کی ما تو جواب تو کی ما گپ زیستم تو گپ مرا دکر زیستم تو گپ گوش نمیکنی تو کی بابشه خدا نگاه که بابا لنگری من سوال دادم جواب ندادن سوال دادیم بس مردا گوش کنه جوابت بتا ما که سوال دادم جواب ته ما سوال میتم جواب ندادیم این مقدار تو بچه ای سر زای جورا کدام سوال تا به جواب ندادم بگو اینا ما جواب میدم یا لوبای چه جواب نداده است تا من فقط جواب میتم خیلی سوال تا لوبای چه جواب نداده است مطرح میاد تو بگو جواب میتم تا اشتیاق یک مربوز یک حرامخور یک دایوس گاز است اوخی من حوزه اسم شریف گفتم خوشگلی نه حوزه گفتم سوال نه اوخی این حوزه من برای چی گفتم که پوست اسم شریف خوشک باشه همین گپ پیتر اما پاتیش داد اما مردا دوری گابز ماترا سیمیا ندواره است تو کجا میوری سیمیا میدونی رای اشتیاق چور تو مرا سیمیا دروارده است نفهمی نگاه کاکاجون گوش کدا تو مرا گفته است که تو ما کوی قاتیمه شینی میخزی ما ورا میشناسی میدونم تو ورا میخل قسم تو بغداد تو پرات میکنن هرچی اشتار گوش کنارا ما در چی اساس این سوال این قسم دادم پشتی چور اساس نمیاری قسم نمیاری آدم زیازی جواب گفتن همیجا تیموس همیجا را گوش کنی بار ما گوش نمیکنم برادر پروسه سیمیا ندرورده اینجا نه همین سیمیا عزیز رکا سیمیا ناتوری عزیز لوبوی کسان نه نه سیمیاش برای او عزیز نیست تجربه نه سیمیایو برای او عزیز نیست اکا سیمیایو برای او عزیز نیست من سوال دارم اکا برای نمیگم من سوال دارم همین روزا یگان بار با الله قسم نمیخری برای یگان کورد با الله قسم نمیخرم
امیر روزا قسم میشه چی بعد برای بوی کنن خای نگاه که اگه این خیل هازی راز نمونه مگر نگاه که داجورا نگاه که داجورا نگاه که داجورا گوش که دا برادر جون نگاه که نام چیه زاروبدین جون نگاه که برادر تا اول در اومدی من نپشتی اون نپشتی تا من مخلصی تیم نکنه تو اومدی پاک زد طرف یامو رفته است نه که من پشتی اون چی ما نگو کاکا ما اول بدر اومدم تو ما پاپسکی خودتم همین خلاص قاطی اکوی که نو میگیری کو بسیاری وقت اکو میگوی قاطی اول ما شش تا خستگیم ویدیو تا تماشا میکردیم نگو کاکا مقصد هر یک گپ که زده سیم این گپ جوابگاری داره مثال یا جدا باید جواب بگویی گپ همین خلاص که مقصد ما همین تیم را گفتم که ما همچون یک پاپسکی خودت مثال پاپسکویت 90% غریبه های اینا ما هم یک غریبم پروست تاگ ما خودت میگوی که ما پاپسکو ما حرمت میکنم هم خلاص الحمدلله من هم چون یک پاپسکی درو اومدم که پروست همین کامپیوتر قسم دادستم نه به خاکا نگو که تو خودت فقط همین گپای مرا فقط طرف بچه نگو کسی که فقط طرف بچه نگو کسی ماترا دیدستم تو کجا گابزسته کمی گپ کجا بودسته ایوره اسمش گرفت ایوره اووردش دای کال اووردش بو ایجاش داوجاش اووردش کنکریت نه گپ تا گپ راست ما میخوام که همین چیزا همچون یک پادپیشی که خودت همچون یک آدم همچون تماشابین همین چیزا ما بفهمم که آخر شب بفهمونده 100% بفهمم که چی گپه پروست همین پیک یعنی نمیفهمی جورا تا کنکریت نه گپ زده کنکریت نه جواب نگاه کاکا کنکریت نه گپ همین که حاضی این همین تما دخمونو میم رس گرفتگیم که همین اسم شریف یکم خود تسمیه لذت کرده که مرده گوری مرا دشمن مخورات کرد و نه سمیه لذت کرد مرده گوری اپا خوار سمیه نمیشوه نه آخی یکم همون کرده که کنش نوخ من نکردم با خدا قسم بابا لنگری ما در تلگرام دیدگیم که در خونه مسلمانی ما گفتستم که من نکردم بابا لنگری ما دیدگیم در تلگرامت بازی قفای بده یکم تو در تلگرامت کرجو کردی بیارن اپاش همه را بتین گفتی تو همو وقتا مرا جورا اوورد جورا مرا دشنو مخوره کرد بیتمی لای رحمانی رحیم بعد ما گفتم دروغ نگو از خدا بترس تهمت نکن از خدا بترس گوش کن تو چیز تمنیانی تبرا مادی دایفیری گفتی ما هم مایورا دیدگی دروغ نگو جورا دروغ نگو از خدا بترس دشنام کردنی ما نمیسال ما خودت دشنام کنم خودت مرا دشنام کنی این هیچی نیسته نه که سمیه لذت کردن دیگه چیزه همه خیلی هست برادر مرا همو دشنام حقورت کرد میفهمی سمیه لذت کرده که اولا که همو خوهر گفت اپا گفت کنش نه دشمن کرد همین پیش همو ویدیوی که خودت پرتافتی خطیر رمضان هم خیلی مسلمان هستی ما گفته استم دشنام کرد میفهمی اکا مسلمان بدنی من به همین تیمه چی دخل داره نگو که اکا گفته استم که هوا تو چی خیلی باور نمیکنی ما 10 بار بگم همین پیش هم ویدیو را پرفتن اسم شریف تر سمیه لذت بگم مردک خوب چی خیلی مردکی تو اوخی ها نگفتی اکا یگون بار ها نگفتی بچه هوا تو دیونه یا ایشور 10 بار گفتی اول اسم شریف سمیه لذت کرده همین خیلی که مردک خوب هوا گفتی استم که میفهمی و نمیفهمی باید در کجا بود در تلگرامش بود در یوتیوبش بود در کجا بود که ما ندیدیم همون چیزا تمام یوتیوب رو مگی بود مرا تاج یوتیوب رو ام کردن ما خودم ندیدم مش وقت دو چی گفته که بودم جاکم ما این چیزا ندیدیم اگر ما میدیدیم همون چیزا بود عموما دیگه اسم شریف برنامه ما رو واتساپ مرا داری ما رو ایت میکنم نه من دارم واتساپ تا که پروست حوزی نگو که این تیم حوزی اینم باید 4000 آدم داشت باید همین اوکی جورا حوزی ما بلد ما حوزی اینجا بگم مدلید میشم این حوز ما اگر اینجا بگم مدلید میشم تو از ایفیل قد میشه اگر ما حوز بخدا رو ایت میکنم نه در کجا بود در تلگرامش بود در اینستاگرامش بود در کجا بود همون چیز چه دکازات کدام میکنی که اول همون سمیه لذت کرده که برادر جان ما گفتستم که همون آدم من نه در ناس عزتش رسیدم تا یکم چیزش نرسیدم همون آدم وقتی برآمد بیا این خیلی میکنه واقعا همین بچه هیچ خیلی نکن مطرح گفتستم که همون آدم وقتی که برآمد مرا دشنام مخورت کرد ما گفتمش برادر عزیز تو میفهمی و نمیفهمی
بچه من در کور نیست شما دو کس کانفلیکت داشتین همه جا چی با همون کلا شما برون بین پاتیجدک کردین چی خیلی که عثمان با کل میگیریم یوری بچه تو چی خیلی موشی با کل میگیریم یوری نگو اکا نگو که هزی مکره نه بابا لنگری نه خانم چی با میخندی بابا لنگری نگو که من بدونم شمورا من بدونم شمورا ایکل میورین با مایکل هایکل فایکل زایکل میورین باید باید که اگر تو انسان باشی باید که تو ازدواج نکنی هم خلاص ایزوی مومین حرام است که برادر نگاه که من انسان منه که تو نفهمیده استم تو چیکار کرده است برادر جو نگاه این همین قدر نگاه که من میفهمم اینا همین قدر کی نفهمیدنش که بابا لنگری همو کال خیس گفت که اسم شریف من میرم در خونه زن تا فلان میکنم کام شگر در مردم برو وردی در کنار هزار رحمت همین چیز داری مردکی بود اینا مرا برومد اپاو خواهر اکورد که تو دلبایو نکردگی تو هم چخوتا بابا لنگری کو قسم بخور اجازت میدی قسمی وزمینت بتم اجازت میدی قسمی وزمینت بتم اجازت میدی قسمی وزمینت بتم هوزی من قسم بدم چی به جواب ندادی همین که من آدم نیست یا ما رو آدم تو از پیشمو قبض است و راست از پیشمو والله قسم این الله ای برادر تو از پیش تو از یه موشی چون تو موشی نبولا تو موشی کی برنامه الله خلق کرده هیچ گپ نزده سام تو لازم نباشه گپ نبزنی پروست مبروی میره ای بچه خیلی مردکی تو من مردکی تو ندیستم وقت بابا لنگری هوزی من همین قسم ندادم که تو دونی و خدا بسیمیت قسم دادم که همین اسم شریف اول قرآن کرد ای آدم دست توی نیست برادر نه بستک انا همین چی با همین تیم را گشت مرا سوال داده سی که ما قسم نه چی برای تو آدم قدردان تجربه بابا لنگری تو مرا سوال دادی که تو مسلمان هستی ها همین خلاص همین سوال رو دادی من این سوال نمیتونم تو من همین میگم که تو با قسم بیا تلفن یعنی من بابا لنگری همین تلفن بازی نکشیرینار دایفی خمون گاز سن چی میوارد تلفن حیران ما میدونم مخی ما میدونم نه ما فهمیدم مکنه شروع اگون گاب نیست اما تنجه پرونه کرد نه ما اگون نیست پروسته خیلی در گپوش که تماشاش کنی خیلی جواب گفتن اتونسته در پیشتی که از پیشتی یک پرچوگان گاب زیسته ما فهمیده باش اوخی اکا چی بد اوخی نوازی خیلی بیدیم تو من تومت کرسی بابا لنگری چی بر گوش کده اکا اگر تو ده همه آدم در کورت نباشد تو نمیخیزی گب نمیزنی میگوی ستوب اکا تنگو میره فهمیدی اکا یکی تو باید اوزی همین جا باید حقا بفهمیم کو ای بیکی شیرگی اول همین چیزا باید بفهمیم کو ای برادر مایلی اوخی گوش که ای برادر جون گوش که اوخی گوه ای جاش میقبی گوه تو میتونی برای آیا جوی دیگه یک لحظ ای بچه همین بیستر ای اول که گاب زدی تو اخیرا گاب زد برا برادر کجا ایجاش میپره و ایجاش میپره آیا جوی دیگهش میپره ای اول گاب زد تو اخیرا گاب زد تمام اگون گاب نداره بابا لنگری گوش اخیرا من همین تم ایسیم در گاب ندیسم ایا الله افسوده کدام مدیسی نام چی بود؟ زارابدین اکا زارابدین تو مرا افیر کردی چی گپوی نبا در دنیا گفتیم تو مرا افیر کردی تو مرا ویدیو کردی در کانالت گوش که در اکا زارابدین در کانالت چی گفتم
آخی شرط ما بگم دکات خدت مردا که درست گلارگوزی نکرد گوش که در که مردا که درست لیوخی گلارگوزی نکرد گوش که یا زنه که دیگر ویدیو کردی گوش که یا زنه که دیگر ویدیو کردی ده بلوگر مشهور نامه چی مشهور فلانچا مشهور خیسی بوبوجون خیز دکازاتت کردک مرا بوبوجون خیز دکازاتت کردک برای نمو زنکی که ویدیو کردی بابا جون خیز دکازاتت کرد بابا لنگری مرا گوش کن گوش کن برادر تو خیب نخواهی گوش کن تو خیب نخواهی به ما بگو برای همون زنک بابا جون خیز دکازاتت کرد بس او زنک کی بود بابا لنگری کسی بد نبود من چی میدونم کی بود خیز دکازاتت کرد چه نمیدونی که ویدیو کداگی مرا پول بخید قبول کسی آخه گوش که من بخیدم نه مطرح میدونم تو خیب میخپی اکا گوش که بابا جون خیز دکازاتت کرد از رو تو دونی یا فکر بیار که من خیب گفتم اکا گوش که بابا جون خیز دکازاتت کرد چی را دکازات کرد اما مسئله همون زنک ده خیستی ویدیو کردی خیلی گپوت همه دونی همون زنک کیروی کرد بابای لنگری وقتی که ویدیو گوش کن تمرا ما بخدا قسم همین تمرا که شدنی نبودم این خود بگرفتی گوش که برادر گوش که من میدونم شما چی پلان داره نوخی اکا تو اون او مسکرتی من همه شما را میدونم جورا بابای لنگری مرا میگوی که مرا حوزی توجی که قدیم بابا دکازات کردی و نکده نه بخی چی دکازات کرد مرا من ویدیو کردم اکازات کیم خیز مرا زنگ زد من ویدیو کردم نوم یگوت تنه گرفتم اکازات کیم خیز زنگ زد گوش کرد بیا کامرا همجا محکم کن من اکا بابا جون دا گاب ندارم من همی تیما دا گاب ندارم کی رو ایش کرد آخی گوش کن چی با تو ویدیو مرا کدن رویش نکرد کامیرا جواب چی بود نه چی با تو ویدیو مرا روی کدن تو ویدیو ما برامدن رویش نکرد چی با سوال تاس خدا به ترجوره یگو کسی یکمش دولج نه از خدا ترسیدن من چیه در همین جرت سوال مرا جواب ده چی با تو وقت ویدیو من نبرامد اوجا رویش نکرد سوال خدا ترسیدن چی است که تو خیب قپیده است تهمت کرده است اسم میزنی از خیب قپیدم گوش کن همون ویدیو زنه کمه بود 300 پرسنت داره همون خیبه ای بچه همون بابا جون روی کردم موزانه که تم رنگی بابا جون مرده که گوش کن خیلی چی با بابا جون پیش ویدیو من رویش نکرد سوال اوکی تانی مرده که تو میتونی که بگیری رویش کنی چی با بابا جون گوش کن من همونجا توجی که قطعی در ویدیو برامده گفتگیم که برادر ما بچه نیز رو هستم کمک کرده سم نه که پرابلم بدهیم نمیتونم رویش کرده بگیرم یوردم کنم رویش کنیم همین خیلی گفتگی ما گوش کده که با برادر داری اسم شریف فزنگ نزدی یوردمت کنه بگیریم رویش کنیم براوا استغفرالله گوش کنه گوش کن مرا گوش کن تو بابا جان اینجا پرف نیار که بابا جان غرف رویش کرد بابا جان ویدیو من دید رید خیلی زنگ زد برای ویدیو خیز دید رید ما بنامی خدا قسم او آدم کو هم خیلی ویدیوش کردن او پروا یکم چیز نداره یکمش خیلی بگنه از برای الله تو وقتی ویدیو من نبرومد نکرد چرا؟ تو وقتی که ویدیو من نبرومد نگرفتم زنه کرایی که نکی چند بازدن شده تو از جو میدونه تو کی چی برای تو روی راست دروغ گفتی او زنه که خیز دکازات کرد تر خیز دکازاتت کرد چی دکازات کرد؟ نه چی دکازات کرد؟ دکازات اون کرد که نیپرف نوخی چی دا نیپرف نوخی؟ تو کسی هم زنه که ویدیو کردی که آنا اینی خیلی مراجعت کرده ایتا کرده اوخی نکرده بود نه مراجعت نکرده بود اگه خیلی مراجعت کردی نمیسون تو خیلی تدا مراجعت کرد چی با نگرفتی بکنیش من میگم که گوش کن من خیلی فعلی ندارم که راست خود ده جو کردم یا کسی یوردم کردم ایزا میکشم روم دود میکنه بگم که من فلانی را یوردم کردم رو دود میکنه و جورا میبروی دایجا کسیکوی آدم را کفته و جنگ کرده و فیتنه گفتم کسیک گفتم دکجو کسیک دای رو دود نمیکنه دای رو دود نمیکنه دکجو کسیک گفتم کسیک گفتم این همیشه درومه همین خرمه ایتو یستم شریف گرفته پراف رو واردی ای بابا لگری والله گفتم نه طرف اسم شریف مطرح نمی اخیران سوال دادستم اخیران سوال نگاه که چی بود اخیران سوال هم بود یکم اسم شریف ترانسمی از ادی بکد یا تو او را تو گفتی که او کدام خیلی است نه امی تو گفتی که او کد تو گفتی اسم شریف کدام خیلی گوش کده مطرح گفته سمت نمیفهمی مطرح چی بگم دیگه اسم شریف
مردکی را در چی میبینی؟ میگوی که مرد بچه باید گپ زد در گپش جواب دن خلاص خیلی نوازی گفتی که اسم شریف اول مرا سیمه زدیوت کرد مرده گوری بگو دکزد کم را چی بگو؟ نه آخی امیر چی با من قسم رو داوگانه اسراز قیمه جنگ نخیستی تو باید بی من با سیمه برای اسم شریف قسم بخی خیلی بیا خیلی کنیم به حالا قسم بخی که اول همه اسم شریف تر داشتم تو با خدا کو تو خیلی تو مردکی نه اکا اینجا گپ دستای مردکی من اینجا گپ دستای مردکی خیلی رفته که باید دکزد کنی بچه تو مردکی یا که زنک مرا بگو اوخی گوش که بابای لنگری گفتگاه اینا من زنک باشم نه که جواب تیم سوالا تو مردکی نه بابای لنگری تو سوالا جواب ته تمام تو مردکی گفته استامد اوخی گوش که بابای لنگری من مردکی چی بابای زنک نه ما موی سرم دروازه کسمتی که داریم دپشته تو ای زنک بطری بگو چی با بگو چی با بابای لنگری وقتی که دستلو و جواب ندادی انای را زنکی میگم آخی بگو که چی با بگو که چی با نه آخی دستلو و جواب ندادی چی بابای لنگری دستلو و جواب ته مایل ما میگم جواب میگم من جواب میگم مایل آخی نه جواب بگو مردم بفهم آخی مردم بطرا تو پویان من حوضی نگفتم حوضی قسمم ندادی قسم نخوردم حوضی یا 10 منوت پیش تو مرا تو حوضی را همیشه شنا گفته که قسم نخورده که اسم شریف اول رسمیه زده اوکی نگاه کنی نه بچه همین ویدیو تا اول بدرو بعد تماشا کن مالی ما ودالی چی نمیکنم گوش کن مرا گوش کن بابای لنگری من خداوند او حق لندو ده که بفهمم چی گفته سم گوش کن بابای لنگری اول تیم ایمو سرشیر مرده گوری ما دروما گفتم بابای لنگری ما یا پاتشکی خودتم تو مرده گوی گپ نزن پروستا تو سلوه کردی ما هم سلوه تو را گفتیم که هوا تو نداری تو مردکی گپ نداری جورا خیلی دکزد که یک نومرد گپ زنی مرا دکزد یا پتخوتی نومردی مرا بگو این همی نومردی این همی جای کی نومردی این همی جای کی تو مرا قسم دادی پیش قسم دادی ما گفتیم که هو برادر این همی خیلی دشنم با گفتم هوا بابای لنگری دکجو دشنم کدامو دکجو گپ زنیم اما دخو خبش که گپ زنیم حوزی گفتم که هوا همین خیلی بود هوا نه در وقت تو گفتی کی بابای لنگری گفتی که مرا دشنم کرد نه گفتی سیمیا ما سیمیا زدیوت کرد ایپر زده ما گفتم اپا دشنم کرد تو دیوونه ای یا ایشور یکم همو کرد بلا دیره تو خیلی یکم دیم سیم تو نه آخی یکم سیمیا زدیوت کرد گفتم قسم دام قطیمت جنگ در خیسی بابای لنگری نه بچه قسم دادی با گفتم که برادر هو و همه آدم مرا حقارتم کرد مطرح با زبان تاجیکی خودت آخی سیمیا تنه خودت برادر اپا گفت میگم تو دا بچه بیایم قطعی سخت نرم با خدا تو گرنی بد رفتی بابای لنگری نگو که همه قدر گپ زده ما چی بس پکوی نه چخ کیسم آخی تو برای کی گوش که جورا برای که تو مقصدی تو دیگه های مطرح قسم تو گپو سوالو یک دو دسته مقصد نگو چی بده میتونم مقصد درست فهمیدن های تمام ما در نیواج نکه اسم شریف کیای چکو کده ما در نیواج نکه مثال شما قطعی چی پروست ما همچون یک پدپیس چیگ میخوام آخر عاقبت بفهمم که همین اول ای بکشی تو خیپی بس بنا خدا گفتی پدپیس که نیست ما هم خیر نه تو خیب میکنی خیب نه بس بابای لنگری تو بنا خدا قسم خورده که من پدپیس که نیست من خیر نه پدپیس که خیلی پدپیس چی کار میکنی نه بس بابای لنگری نگاه کن بابای لنگری مرده گوره قسم خورده که من پدپیس که نیست ما کی اولی گپ زنی تا بخدا رنگ گولاکو گپ میزنی تیره قسم میخری ای تمکنی و تمکنی بس بابای لنگری ما گولاکم بابای لنگری ما گولاکم روستم گولاک یه بار قسم داده قسم داد گفتم که هو چیه با همون کار 10 بار 20 بار میگفتم بخش سر وایرونه چی تو نه چی یکم اسم شریف ترا سیمال از کدام خیر تو بخش دیوونه ای نه اوه بابای لنگری خای اول دا که ها گفتی چی با هو نه اسم شریف خر بگه تو دیوونه یا ایشور مطرح گفتی استاد مطرح گفتم که بابای لنگری گوش کن بابای لنگری مون اول چخچخمون نرمال نیومیسه ما یکم نوپاتی نسبت کردم ایدا جزیر که است اومای ای کال میقبی ای یوره میقبی ای دشمن میقبی یا جو نگو که فکت هسته که تو کال زنی مرده کلیزید کرد برواردی پارت افتی فکت هسته همین چیز پارت افتمش هوا
های بعد چی ای یگان جای نیتاگیش بود من زن اسم شریف فلزید کردم انا بس انا بس اکادم یامینو دانم جانم بابای لنگری یامینو دانم جانم بس اگیو تو значит میگوی که من زن اسم شریف فلزید نکردم با پارتوفتن هم ویدیو خب بس ویدیو عثمانا اسم شریف موندک значит دلزید نکرده همین خلاص تو نفهمیدی جورا فهمید نگاه که بابای لنگری چی گفتی تو نگاه که تو گفتی که گوش که برادر یک بار گپا گوش کن ای بچه های توجیک یک بار گپا گوش کن گوش رو دارم میفهمی توجیکی را همون مرده گشت که ما پاتریجداد میکنیم گپای امیرا مقصد ما انا یک دیگه گپ گفت خیس عثمانا گفت انا که گوش که ویدیو را که ما پارتوفتم ما چیش گفتم انا که گپا گوش که وقتی که ما ویدیو را موندم جورا وقتی که ما ویدیو را موندم ما گفتم که اسم شریفوف ما در حقیقت دو کار بودم نسام دلی هو دوی ما مستاجر نشده دوی نمی پادپیسچیکوت مستاجر شده اینا پادپیسچیکوت گوش که چیت میگن تمام همون ویدیو رو من موندم الله اکبر ما یک گپش نگفتم دیگه همون چیزی گفتم همون گفتم فانش کرده شنو ماخوراتش کرده ما هم یک کسا کا فان کنم دشمن اخورات میکنه بابای لنگری نگاه که در کدام استاتوس های نگاه که در کدام استاتوس های کی نگاه که نه کورو را من میگم ما یگان کسا نمیگم ما آدم را در نظر ندارم نگاه که کورو شیدگی را چی نمیفهمی کورو شیدگی را میگم نگاه کاکا وقتی که ویدیو عثمان مونده اسم شریفوف عثمان خود در گپ زدگی مثال حقارت کرده باشه اگر خود تکدگی هم خلاص سمیت اگان چی گفتگی نیستم خلاص ایشت گوش کده جورا پس ای او ویدیو اسم شریفوف 3-4 ویدیو کرده بود که بعد من ای ویدیو دیگه را گرفتم پارت افتم فهمیدی برادر جان بابای لنگری گوش کن بابای لنگری یک مینوت ای جورا گوش کده یا بار گوش کده برادر امی نگاه که بابای لنگری من همش سیدید کردگیم بعد اونم ویدیو دیم کو سراز ابرو وارده قطعی خلق فرمازان زنی هم مرده که لیزید کردن یا نه مرده گوری با لیزید کردم از خدا بترس انا بس بعد چی از خدا نمیترسی که اسم شریف تو لیزید نکرده گپای عثمان مونده صد لیزید کرد دشمن اخوراتم کرد بسیار گپ نه آخی گپای عثمان مونده تو لیزید نکرده بود نوم تا نگرفته بود اجی اپا تا گو فالون کنم نه آخی در همه ویدیو یکمش گپای عثمان مونده نو میتره نگرفته همین خیبه دکا گپای تو فهمونده استم تو نفهمیده استای نه اکا نگاه کن امی ما تو بانومی خدا تو بفهمی تو نمیفهمی تو بیعقلی قسم نخ التماس قسم نخ این چیزا برای قسم خوری نیست نگاه که نگاه اکا تو میگوی که اسم شریف ویدیو عثمان مونده که ما دلیزید که زن اسم شریف تا شومت مای میجاوسون زن اسم شریف مرا گوش کن بابای لنگری زمان خواب که ما سیاپا دیگه نکاکدار جیز خواب نمیکنم دوری اگون گفت بابای لنگری ما کور ندارم تو چی کور میکنم من میخوام که سرشوی سمیالیزیتنی را بفهم همچون یک یکم چیزا تو رو تاسیو میکنی تو خیلی پریکاس نمیدونی چی گب رفته است بابای لنگری تو تهمت کردیسی مرا این همه گوش که بابای لنگری گفتی گوش که اکا در کانال برومادی مرا گپا گفتی برومادی در اسم چی گفتم آخی من نسبت خودت چی گفتم اینا بگو هم من بقای اگم چیز نیستم بگیرم تراب گفت مرا نه خیلی گفتی وی تاریخ گفتی چیزی گفتی گفتی آخی چه پرابلم دیگه چی گپ میزنی تو داوجا برومادی رفتی گپ زدی بود در آخی نگاه که بابا لنگری این گپای ما که هیچی نباشه بعد چی بگم مثالش میاری بابا لنگری ای برادر تو ما یقین میدونم تو از پیشمو آدم دروماده اومده نمیشه والله قسم از پشت هیچ کند اومدم پروس میخوام از زبان خودت بفهمم پروس تک میخوام از زبان بفهمم تو بلدسی همون افیر همون مترویا گپ میزنه در تمام جای همون مترویا گپ میزنه برای همون ویدیو کردگی بدر این ویدیوش تماشا کنید چقدر ویدیو کردگی بابای لنگری اگر ما طرفی اون بدرومم یکم سوال میدم میگفتم تو چی با اسم شریف خیلی کدمه و پروست تک گفتم که همچون یک تماشوبین کردم اوکی ما گپزنی شما رو میدونم گپزنی شما چی خیلی های اکا شما نگو گوش کن گوش کده برادر یادت میوین ای پراویلگی گپزا حق گپزا ایتا گپزا چی را گپ میزنه چی حق گپ میزنه امی جدا اینا باز ما قبوله کردم مرا همیشه دیگه
باز یگان کس دیده سی درباره ما اینجا اول تا آخر ایشتا ما ببینم نبینم نه آخه دیدی یگان کس درباره ما آخه من شما را دیدم تو که شما دربارش بدیم نه آخه این همه بازی درباره ما یگان کس دیده سی میگم مردک من هم دیدم شما بدیم وقتی که ندیده سی پریچون تو اینجا شما گفتن تو مرا گبزن همه تام خیلی نوش ما شما را میدونم اوخی همه چیه مرا به همه مقایسه نکرد که من پروز قاید مرده گوری گبزن تو ای واشتا بخدو قسم پستی بابای لنگری امی گپایی که گفته سی همیو را در کزر کدم میتونی پستی تا نه گوش که خیال پستی ما در نرولی این همی گپایی تو حوزی را گفتی اومدی نسبتی ما در کزر کدم میتونی جواب گفتم میتونی پشتی سیب شرب اومد رو نه آخی امی گپایی که گفتی حوزی خودت میدونی چی گفتی همی را جواب گفتم میتونی اکا هستم که های پشتی سیب شرب اومدی رو اومدی نه چیزی مرا گفتی تو حوزی را جواب گفتم میتونی هم خیلی کنه چیت بگم دیگه کنش نه چی تمام این تیم همون تو تا پشتی را خصوصا آمده در اومده گپ زده است اوخی اکا من دکزد دکجو ما پشتی اومم چی پشتی را دکجو گرفتم این همی در اومده در می جماعت را گفته استم برادر اینم جاش نمیخری تو مرا میگی قسم خما بترا گولک می بار گفتم بس میاد قسم تو بچه از سرت زده گوش کن اکا ما وقت سوال دادم از سوال گرفتی بعد قسم دادم خیلی بد اکا بانو خدا ما از سوال یگان کس نمیگریزم برادر ما از سوال هیچ کس نمیگریزم دروغ نگو جورا پروس ما خیلی بکنیم بابای لنگری یک کار میکنیم میمونی گپ زنیم مردک بابای لنگری مردک گوره نگاه که خیلی میکنیم میمونیم اون گپ زنیم نه حاضر میگوی که تلفنی ما در افیر میگوی اگر ما ببرم ممبرم خلاص بیا یک کار میکنیم تیارش که دایا تلفن دیگر بگیر افیر دیگری تا همین تیم را افزوداد میکنیم که اول اسم شریف گفت را سیمی از ادیبات کدگی اختا اما زدگی نستیم اسم شریف فیترا نه اوخی بابای لنگری این حوزی نگاه که گوش کده این همجا یک ساعت 8 منوت و 22 سکوند شد اینجا شتگیم همی اثری مثلا نیومدیم بچی خاطر به خاطری که نگفتی بابای لنگری جواب ندادی جورا گوش کده جورا برای که من میدونم که تو چی مقصد داری من مقصدی ترا میدونم این مقصد مرا بگو مقصد من چیه بابای لنگری مقصد هیچ چیه پیشم اومدم در اینجا گپ زدم اوخی من یگان بار گفتم که اسم شریف زورای اوخی وای زور نیست زور میای پیش گپ میزنه نه ما گفتم هم گپا خیلی جورا پریچو اینجا زور میای پیش گپ میزنه نه آخه تو گفته ایسی که اپشتیامو گپ زدی ما اپشتیامو چی گپ زدم من بگو نه دکزات گپ زد استای چی گفتم اسم شریف گفتی که پس نمیام ما گفتم خوشت باشه دکزاتت کنم تو گپ زگی خود طرف ما بخیزم گپ زگی تا دکزات ای بابای لنگری ما دنیا مردم دم فهمو که ما دکجو پشتی را گرفتم آخه مردم خودش ترا دیده استاند همینجا گفته استم ببرو را میودم همه پشتی گرفته است ببرو رو شه برادر گوش کن بابای لنگری تو اودیتوریا دارید 100,000 آدم 100,000 3919 نفر تماشا دارد را من یکم بار در افیر تو درم میسم لوبای مامنده در این حالت اول مردم اینی می افیر میدره اولش میدره بینش میدره نمیدونه چی تیم رفته سه خلاصه در نمیویا لوبای نمون حقارت همه کن لوبای نمون گپ همه کن پوسکای بکنن آخه پوسکای بکنن چیزی میکنن کردن دیدی آخه اکا خودت گپ اختم میبری آخه پوسکای دشمن آخرت نه چی بریدم گپ تا دیونایی چی تو نه حاضی گفتی که همه مردم ترا دشنام دارن که بروروش ما گفتم که ولی یا نمیفهمن اول بین اوخیشن حقارت میکنن گفتی پوسکای بکن ازش اکا گوش که دا جورا اکا گوش که اینجا همین تو قطع خودت اونی دیگه همه بطرا دورا که نمیفهمن این مردم تو نه ما دکجو خودم گوش که دا برایش که همین خطا اونی نگی ایس درومادی ایس درومای ای جزیسته ای جزیسته اونیگی تمارا ایشونا تجورا ما خودم پریکراس نمیدونم ما میدونم که تو برای چی دروم میسته تا اگر اگون ویدیو نمیکرد من تو که اگون ویدیو نکرد تو اوج ویدیو تا کاب دی برو واردم چی ویدیو کردم من نسبت خود چی گفت اگه ما بگو اینم جا بگو ما قائل نشم ما چی بگو ما خودت نبینی گپو تا خودت نبینی بابای لنگری تو حاضی گفتی اودان وری مقصد سلو وکدی مردکی تا گپ جواب بگو اخی
چی گفتم من ویدیو کرده چی بگم تو نسبت چی گفتم آخه بگو مردم بفهمه مردم نمیدونن چی بگم آخه کانال تا رکلام کنم سوم شابته رکلام کانال ما در کور نیست رکلام نکن این اگر امی خودش وجه رکلامش جمع افیر اگر ما در پاتیش گرام ما کانال ما دلیل میکنم اینا امی خودش وجه رکلام رفته است دمیش خودش وجه رکلام رفته است بابای لنگری ما اینا گفته سم که مردم که اینجا هستن با خدا قسم ما در کور نیست امی افیر ادام بروا گوش کنی بابای لنگری تو پروستا گپای مرا بگو تو نومی کانال مرا نگیر ما تو را نومی کانال ما گرفتم ما ندارم باترای گپای ترا گپ زنم ما باترا برای چی گفتی که تو مرا ویدیو کرده همین گپ برای چی گفتی بابای لنگری برای کدی آخی جورا آخه کدم ما چی گفتم یگان گپ پس بلند گفتم زدیوات کدم یگان لیشنی گپ زدم ای جورا گوش کو که پیشم قانچه گپ زیست تو گجوام میخیزی هم سارا وایرون میکنی بلا دمش ما باترا گولاگ نیستم قط در یگان جو خستم گفتم که بابای لنگری تو پرتنی پرافی اسم شرف تو پرافی گفتم همین چیزی گفتم نه گفتای خودت بترا گوشش کو شرطه که ما دیگه باترا بخیزم پریودت کنم که تی خیلی نه چی یگان اسنوانی نیست که ما پشتی اسم شریفا گرفته باشم در ویدیو من خیر این تاکت دمیجا درما در پشتی گرفته است جورا این تاک اگر گوش کو اگر تو پشتی گرفتم گوش که جورا اگر تو خیلی سرسات چیستا باشه توزا باشه ها نگاه که مطرح میگم اگر تو دیلی تو توزا باشه همین سرسات توزا باشه همینجا برادرها همین قدر در اومدن ها گفتن که بابای لنگری بیاین امیرا گومش کنین توکلش با خدای تعالی اگر تو مید اومدی میگفتی که بابای لنگری بیا همین کار در کار نیست همین کارو در کار نیست نکن همین کارو گوش که ای پری بیواد نکن قرار بشین تا اگر مید اومدی ما دیده است هم توش گپ میزدی که خیلی گفتم اینجا تا خوریدی چی دروغ میگوی بانو میخدا قرار بشین گوش که اگر تو جورا بلا هدیره اگر تو میخواستی که دوست وری برادر وری مقصد به یگو میسوسو میدرومدی میفتی بابای لنگری همینجا چی گپ شده اگر ما میتونم بفهمم من گفتم که نمیخوام گپ اگر اینترست نبود میفتی برادر جان با خاطر الله همه را بحثش کنیش نکن من نمیرم یا که نمیدونم دایفیرش میرم گپ میزنم بیا اکا همه جنگ دعوا نکن ما شریف رمضان در کار نیست تو برو اومدای تو چی خیلی گفتی ما بیا دکازات کنیم کنه ایجا شای خیلی ایجا دکازات کنه که فلان چه کنه که بیمدو تو نمیجا خیلی توجه وینواتی برادری نمیجا اگر تو مسلمان حقیقی تو میخواستی جنگ دعوا نمیخواستی تو نمیخواستی رزبور تو میدرومدی میفتی برادر جان همین کارا نه که ما شریف رمضان التیموس ما میفتیم که اکا تمام وقت فهمیدم گپ نیستای فهمیدی برادر خب انا درومدای او یکم تا دشمن که قسم بخی که دشمن که بسیمیت قسم بخی کت بگو که من نکردم کت بگوی تاریت ناو یوره را ایتا پیشش نیپانیت نیا خالق در نیپانیت نیا چیبا نیمی مردم طرفی و نیمش طرفی تو سوا لکا چیبا نیمش طرفی و نیمش طرفی تو ای برادر گوش که ده من یک گپت میگم تو کجا خلق نگاه میکنی تو کجا اینجا هست اگه چندین تشترا دشنوم آخرات که هستن چندین تایگاش مرا دشنوم آخرات بکنن اخی بیگ زور بکنن اینا مرا دشنوم کدن با چیشید اخی اخی نمو گپی پیش اومدی مرا اینا اومدی ختم گپ زدی گوش که ده برادر یعنی کی تو اگر نخوایی همین که گپ چپ جنگ دعوا نمیخوایی تو پروست همین رو میگی بابای لنگری با خاطر الله برادر همین تیما را ذکرید کنیم شما بچه ما مرده که می مرد بچه ما بچه پگا در قوری ما تو میای پگا در قوری او تو میای بچه تو چی میکنی تو دور کردن دور نمیکنی تو ایتا نمیکنی فلان چه نمیکنی نمی درومای نمی شور غوغا دختست همین افیر خود داکا افیر خود دا هر شاو دو کاکا اکا افیروی خود در هر شاو تمامی مردمی که میدرویا تمامی آدمایی که میدروین همین گپ میگن اکا نمیگن مردا این هم گپ میگن که اکا بیا بس که خواهد توغری نمیگیره مسلمانیم توجیکیم بس کنین جنگ داورا میگن برای هم یا میدونن که من که صغیره نیستم من میگو کاکا ما پروتفی خلق نیستم ما در دشمنی خودت نیستم ما بعدی ایشان نمیخوام ما پروست هم میگون که اکا نگاه کاکا یاستا پنیاد نایفشو تمام برادر جون همین چیز در کورش اینم قدر گپی دیگه اکا ایجادا اینم قدر گپی که پروستا همین 4-5 ماه گذشت همین کار شما را همین خیلی رفته سه چی با جنبست نمیشه چی با باید خلوصا نمیه نکا الله برکت تا همون قنچق باشه که پتکش بخوره ای بیما چی
الله برکتت ده نگاه که برادر من خواب کردم ایستادم تو همین روزا همین خیلی بد خواب کردم ایستادم از روی تو دونی خدا خواب کردم ایستادم برادر گوش کن در افیرو مدر اومدم میگفتم میسیم شریف میگفتم برادر چیکار نمیکنم میشوای خیلی چندین جاها دا گفتم گوش کن برادر یک بار باشه دو بار باشه سه بار باشه چهار بار باشه پنج بار باشه شش بار باشه هفت بار باشه هشت بار باشه نکنت میاری میکشی میزنیش که جانش بدامه فهمیدی چورا عاقبتش نمیخیل میشوه راست مردک که بیا مردک گوری نگابزا من بلد یگو بچه جایره باش مورا این همین کاری تو پراوینیه که تو خواب کردی همین خلاص این کاری تو 100% پراوینیه نه که در او حالته که تو انا ویدیو زنی همورا نمیپرسی در کانال تکا بیا تا گوش که ویدیو زنی ویدیو زنی در اینترنت در تمام جا هست یکمش گوش که در تمام جا هست یکمش نبود تا وقت شما نبروردی نبود که اکا تا وقتی که شما نگو برادر از خدا بترس این نگاه کن در تلگرام خالق برومد در کانال یوتیوب خودت هم خبر خالق یازنه من نیست که جوراب گوی یازنه تو پارت افتایش خالق بخدش عادل نه مقصد که همه شما در برابر اول خالق تبرای بخد دام خبر چیکار دارم با خالق جورا نه خیلی در کانال خودت برومد و همه چیز ما برومد با گرفتمش اخی ما برومد ما وجدانم غمم داد دشمنه امرا وجدانم غمم داد گرفتمش یکی نو مردک دا ایستودای مردک هم هر روز گفته و رفته استای نه خیلی مرده گوری بابا لنگری بیا خیلی میکنیم مرده گوری اگر که یا آدم بخیزن نسبتی سمیه خیلی هم خیلی گاب زنه ما بگیرم در یوتیوبم پارتموش همین تو مرا چه میبخشی همین حالا دم اکا وقتی که اکا گوش که بگومد وقتی که جورا بحث و مناظره بین ده کس میشوه جورا بحث و مناظره بین ده کس میشوه جورا ایش کسیه که ایش هم میکوه فهمیدی ما قسم به الله تا این روز کسیه که یگم کسا نگفتم که ما فلانچه بار زنگ میزنه یگم دانیم بتی که کو همو سمیش خیلی چیکو میکنه چیکو نمیکنه من خیلی عدد ندارم جورا چیزی که هست من خیلی میگوش مرا پروردگار خودش بدونه برادر ما دیگه با یگاتش نه نو ای آدم جورا زد ایس زد اوس زد هر روز ویدیو کرده و ایس کرده و رکلام حساب کرده و نگاه کده برادر یک نوار مرده ای که من رویش کرده بودم من ای طرف ژوکوفسکی در قدی ره مهانش کردم ویدیو کردم برای برادرها در پیشنهاد کردم همین خیلی بد بچه خطیر بود بخاطری بود که همون بیچاره صاحب دیسویتینا ما صاحبون الله های و نداشت یک خوارک داشت یک اپا داشت خیلی دیگه هیچ کس نداشت ما به خاطر همون را مهان کردم در همون جا ویدیوش کردم که مقصد برادرها همین خیلی گپ چپ همین خیلی شتوبی گپ چپ لیشنی زیوتی نشوه این اتویتسنی گلاونوی برای برادر یک کم ترک چیز میشوه در تمام جا میگنه خیلی تیرا پریکراس نمیدونی برادر ما را سپیڅال همون خیلی مهان کردم که شتوبی کنکریت نه اچود بسپارم که برادر جون همین خیلی گپ چپ خیلی برای که ما در اونجا گفتم که برادر همین آدم نداره هیچ کس نداره ما همون را گرفتم برو واردم و خیلی بد مایلی ما برادر جون ما خواستم ایدمیترف با همونجا را 4 ساعته 4 نیم ساعته راه با همون طرف ژوکوفسک من خواستم رفتم جوری با پروبکا و همون قدر در خواستم رفتم همونجا اوسپیچ کردم برادر من خواستم رفتم همون را گرفتم ویدیوش کردم نوارش کردم رویش کردم الحمدلله یگون چیز نکردم من یا رکلام در همونجا زدم برادر من یگون گناهگار شدم من یگون کسوم نگرفتم برادر من رکلام کردم یا رکلام تو خواب دکم ویدیو دکم اکای لورم 100 تا باشه ککای رازنیڅه какая разница ты косяк наковид ты да какая разница я реклама докаб ина косякови эҷура академи ина миҷа мавҷи косякови трафамидистам ина миҷа ман не охи мара мисол наёра ка любой зот боша ку вақте ди се реклама да видеои мурда боша серавно мега ка барои чӣ меган барои чӣ وای مردگی ای جورا مردگی من رویش کردم رفتم من رکلام مزاگیشم چون پرابلمه ککه رازنیڅه پرابلمه چیه برادر جون اکا گوش کده اکا گپ زنم آخه بازی ما گپ زنم اینجا با میگم مینت میکنی تو بیا بلد بیا ما گپ نزنم برادر ای برادر من راست خودی میکنم قسم به نام الله میگم
نمی اولاد تون قطعی نمیکنین یه بچه از خدا بترسین بیاین اما نمونینم با خدا قسم بلا شما چی باید آدم درازیت میکنین همی میبره خودشا گپ میزنه از خدا بترسین یه بچه چه خیلی مسلمانین برای عیدا پرز چه مرا بود کدا پرز چه مرا گفتن برای همو آدم گپ زن نکی همی قسم هازی خوردی یکا مثال اوجه درون خوردی همی خلاص تا برای که راست خود کدگی برای که مهنت کدگی خدا بترسو خی تو کم مهنت کدگی یا خی مثال همین چیز میکنی ما بلاد هر یک کوروی میکنیم هر یک کوروی میکنیم با خدا قسم دزدیز نمیکنیم دیلت با مهنت خودت سوخته قسم خوردی همین بله اومد چه بگم هیچ خیلی نگو پروستا کنکوی نکه پروستا برادر ما توجیکی گفتم گوش کده برادر گوش کن برادر پروستا کنکوی نکه جان ناندازی فشو تمام ما قطعی دوز اکا گفته گپ زدیسم تمام جان نانداز برادر جون ما فهمیدم میفشو تمام جورا کجا تو یوره چی را فهمیدم سوالی ما تو حاضر به جواب مونده تو تم ما تو ترا چیکار میکنی سوال ندی نمیمونی آدم گپ زنه وقتی گپ زدی مرد گپ ترا گوش دارم همه گپو تا گوش کردم ما ترا گفته است من دیگه ترا کجا گپ زنم تو میدونی که ما دایجا چند قدر چی 4 ساعت چی ترا گوش کمارایسه تو مرا گوش یا گوش کمارا تو اول درآمدگی ما مرا گفتی که تو طرفداری از یهود میکنی پرچم ما دروغ نگو اینا دیدم برادر تهمت کیشه اینا گفتی گپا من چیز نگفتم گوش کن ما سوال دادم گوش کن بابا لنگری برادر اینا دیدن کردن نمیتونی در گپ گوش کن مرایسه همین گپا گفتی تهمت گذاشتی معلوم شدی که پشتی کیو گردون هستا معلوم شدی که پشتی کیو میستا معلوم شدی که پشتی کیو میستا مرا گوش کن من همچون یا آدم برآمدگیم که اول گفتم که بابا لنگری من همچون یا تماشابین میخوام قید صحبت کنم تو مرا گفتی که طرفداری یهودا کردی گوش کیسا دیمش گفتی که من مقصدی همه شما را میدونم تو طرفداری اسم شریف کردی جو دایجا در اومده مرا گپزنی نمیمونی بلیاد نکن بابا لنگری تو دایجا اومده در اومده تو مرا گپزنی نمیمونی بابا لنگری بلیاد نکوخی من اول تو آخر قایت یگون برخلی بیزه گپ زدم یگون گپ بیزه گپ نزد تو جو تهمت کیستا چی برو تسیو میکنی در کجا تهمت نبرات خود گوش که برادر ما بگم تو گپ زنی ما بلا در خونه ما در اومده گپ زنیم نمونده بلیاد نگو بابا لنگری من حرمتت کردم تو مرا حرمت نکن من حرمتی ترا دیدم برادر حرمت واز آدم اگر حرمت کنی آدم اگرم میگوید تو مرا برادر گفته با بلیاد میگوی چی خیلی فهمیرا برای که من ترا دیده استم تو جو سلیش که می بعد رفته است گوش که جورا تو از مرا کجا رفته استم بابا لنگری مرا لوبوی نمود گفتی در افیرت من هیچی نگفتم ای بچه گوش کن تو از مرا گفته است که تی پاماترا برای یوره تماتت که استم خلاص گفتی تو طرفداری یهود میکنی اکا گفتم دم خلاص هم خلاص اکا گفته استم ای بچه اکا گفته استم هم خلاص چی قبول هم خلاص اکا هم گفته استم مرده گوره نگاه که بی اگون زدیده بی اگون چی مرمیاد من بگم تمام اکا ای اکا گوش که هم خلاص اکا چی خلاص ده تی پایا کبی ماترا باکی با یوره تهمتت که استم خلاص تو مرا سوال دادی که تو طرفداری از یهود میکنی گفتی ازور احمد ماترا سوال دادم برای چی ندارم دا سوال دادم برای چی برای که سوال دادم اکا برای چی مرا سوال دادی من باید بفهمم کو برای که گولا کل تو برا یاد بگی گپ زنی را بعد بیا با حضور گپ میزنه مایلی جورا ما جو ترا دیده استم تو چی میخوای گوه میرای اول گپ میزنی برا تو گپ زنی را یاد بگی من نمیفهمم لیکی هم ما سوال ترا چیکارت میکنیم جورا چیکار میکنیم سوال ترا ای برادرو خیلی قطعی آدم خیلی رازبور کرده نمیشه مردک در اومده سبحان الله من نمیدونم ای کجا گپ زیسته میویا ای جاش گپ میزنم میروا ای اول گپ میزنم میویا ای باین گپ میزنم سبحان الله من نمیدونم چی پلان داری تو چی مقصد داری نه برادرو نی پراوی نیم هویو نه مردک وری اکمیدون میجا نشم هسته یو ما یگون گپ نه او تا چی در کنم که گپ چپو تو مردکی مردک باری گپ تا ضعیف سی و تمام سلام علیکم و علیکم السلام اکرم علیکم السلام بچه قطعی چی قمی باری میاری یک سوال چیده
اکا اوخی ما میگومش که نمیجای کاری نمیخیلی مرا میورا ای اول میورا اوخیر دا میورا ای اوخیر میورا دا بین میورا ای بچه اوخی یک جای گپ زن که ما بفهمم که اگه جو گپ زیسته برادر جون اما بچه عصبی ما اونه شما برای خراب شده 4 ساعت شد گپ زیسته مردک چی گپا گفته این سته دفعی خیچه معنیش همه میفهمه این همون بفیر کسر بچه همین شریف وای تو سمیه او را قرات کهی یک مینوت اکا جون یک مینوت لابا یکا نفهمیدم میگم وای همون کسی همون دیفا کارش نبودم وای همه بروش وای فیل همرا سرش وای رون کرد اکا ما 100% میدونم اوخی و دموی همون من را 100% میدونم نه نگاه کنده اکا خودش اومد گپ زد هیچی را نیفت بعد گشت گفت که تو چی را من تمام نکنی که قطعیه میگم یک همین من همین سرات و همین خدمتای تو رو میبینم با نام خدا همین پاسوش دادشون همین اکا جون نوشیگری همین خدمتای ما بشو نوبوتی خدمتای ما پروست ما گپ در خدمت نیست اکا سرات و همین سرات و خلاقش دادیم و همین چامبو دیدیم همین اون دیگه ختم بیشتر دیگه نه اکا خدمت میشه الحمدلله خیلی هر کاری که کردیم با خودی الان کیم الحمدلله نه اگه خیلی اکا جون پروست خیلی گپ زدی مقصد و یک سوال دادی سوال داد ده کسا گپ زد اموجا قسم داد گفتم هوا با پفتور نه پفتور همین گپ شو گفته استه نام خدا خدمتای تو میکنه مردم دل خب اکا جون سلامت باشه در این فیلم مدام بود برادر زنده باشه اکا جون خب گپ زد اکا این همون بفیر کسر بچه حسین شریف وای سمیه قرات نمیتونم کهی کی از سمیه کی قرات نیست کهی برادر نمیدونم او پروست های مردک تو دک چی فرقش این سمیه قرات کرد چیکو کرد بچه چی برو گیل شد بر پدرت لعنت نه اکا نگه که ما بخدا کارشو ندارم پروست خیلی همین اوجا سلیش کنیم بعد کار گفته تو ای نمیجاش ای جاش مورش دوجاش ای بچه یک جوده گپ زدیم همین آدم خیست اکا ما یکم جای تعریفش نیست جای یکم چیزش نیست اکا این آدم خیست بود همین بابا جون شونه میره هر گپ گفته بود انا او زنکا فایرود کرده بودن یا گفتمش که هم زنکا گفته بود که بیو تو مقصد سبحان الله باید بس من بابا جون نبگو من بابا جون خیلی همی کار شده گیه خیستن هم بابا جون شونه ویدیو کردن باید بس من زنگ شدن این جامعه دانی چی خیلی شده گیب که او زنک برو معبد گفت که مرا یوردم کنیم اکر بابا جون فایرودش کرد که بیو مقصد بیو با همی اونجا را به جای کارخانه مرا بیو من خونم برمد قطعی خونم دا قد دخترام بیست همونجا من خدا میگیرم روید میکنم و زنک با کلا نگرفت من نمیوم و ما ایتا اومده سوندر کورای اومده ایخلی اومده و خیلی نکنه اکر بابا جون کارشا بود کرد گرفتن سوم بیلت میلت همشا گرفتن رویش کردن رفتن من این کار کورسی کم کمک کورسی بدم مقصد یعنی که امرا گرفتن روی کردم رفته این آواز بود دامجا گفته که ما اگر ویدیو نمی کردم همیو نمی کردنش آخه گوش که تو با کدام چی مردکی تامین گپورا گپ میزنی تو خطانی مردکی بگی بکنش براو اوخه بگی بکنش براو ما نمیکنم که ما بکنم ما دایفیر نمیبرورم میبروری ببرور نمیبروری این پرابلم های تای جورا یا همین برای سون شیده همین کنشون همی تنده استرس نام خیلی استرس نام خیلی رفته همین سر خیلی بیشتر خیلی بیشتر کنگیش کنشون ده خیلی میدنانده این پروست مردک باید مردک شد چی در کنم که کار برای هم بچه برنه میخده این وقت ای با ای بلد ای با ما یقین میدونم که اکا یا خیب میخواهن اینها خیب میخواهن یا اگه چیزی دیگه نمیخواهن اکا اینها اکا خیب میخواهن ما خیب مده در کار نیست اکا ما خیب که نیستم اکا من خیب که نیستم اکا من خیب شم بیزورم همش من کارم تونمی تو طوری سر ما بریدگی های من در چی در کار خیب اینو خیب میخواهن نشنفتید نیست ها اینم خیلی اکا جون
ای خدایم یک ساعت زیاد شد همین گپ را گوش کردیم به یک گپ به یک مقصد نمیایم میروم یا اینجا میتپه میروم یا اینجا میتپه میبینی که یا بچه هم یا خسر بچه هم تو سمیت از نمیدونم اکا چی هست یا چیش نیست توکل شون که بر خدای طلو پروست مردک باید خیلی نشوه بچه همون حق همه بینن خودشون میبینن میدونم همون طرفداری همون میکنن میدونم طرفداری همون میکنن خیلی اکا علای هدایتشون کنم من چیشو میگم دیگه اکا ای خدا نمیترسن ای خدا نه پروست اینو جنگ اینو را فقط جنگ اندازی اکا اینو را جنگ بدوزه اینو را فقط جنگ بدوز که فقط جنگ کنن یا نمیخینیم اینجا دیگه یکم گپ دیگه نیست اینو فقط جنگ کردن کنم خیلی سلام علیکم بلنگری سازی خوب علیکم السلام سرمان جان سازی خوبی تام برو ما گیجا ببرم برادر اینا خیلی اکا جان سلامت باشه اکا خدا نگهبانت باشه الله برکت زنده باشه خوب اکا گپ نیست زنده باشه بیا هست یکم برادر دیگه گپ زنیم الو سلام علیکم و علیکم السلام برادر بلنگری نازنین الحمدلله خدا را شکر برادر شما سازین خوبه تمام از روشن همین یک ساعت در همون دورو همین باور کرد که خیلی الحمدلله ما نماز منامه خونیم اگر افیر دبوشه موز مرا کم تر پس که نبوده توا خوب پس کردم اکا افیر دبودم سلام علیکم ما میدونم اکا ما میدونم اکا چی مقصد دارن ما همش میدونم اکا تمام اکا ما فهمیدم خب گپ نیست شیرین گپ نیست علیکم السلام برادر جان خوبی اکا سلامت باشین شیرین سلامت باشین الله برکت بده الحمدلله خوبی اکا الحمدلله سلامتی خوبه الحمدلله محمد رمضان مبارک شوه یکمش نبی ندیر نشکری نیمش من همین دم عید رمضان برابرش من گوش کردم ایکو گفتم تو خونه رو اومدن تا جا گوش کردم نه برامد همین آدم فقط خود اگر فهمیده باشه مردم فهمیده باشن یک چیز در همینجا پول در رفت برای چی مقصدی خود یکم گپ بگوی خود یکم اخرات ویزه پلی همون اسم شریف های که اخرات پلی بعد شوه هر جنگ این در بگه که همین بومه دنگه دمت رو من خود کشکول کم اخرات که یک روز ویدیو هم را موندی میگه من 90% بلوگیروی توجی که فالون کردگیم اگر 90% لی 50% بلوگیروی توجی که اگر جان شب خپش یک ساعت لی 10 میتی دفتر پولی های 10 تایم خواد نمیکنه ما برادر پروستا کو ما ایجا ما سبحان الله ما خیال کم که دای تلفنم هست ما خیال کم که دای تلفنم هست اگر نه که ما میبروردم ایشون میدون دشمنوشا او مرا به حد دشمنو بزیب کردگی حتی ما دشمنوش کردم فقط اینمی افیرم در دشمنوش کردگی ما رو یگون گپش نمیگفتم میگفت خیلی توکلش به خدا او سلیش که میباید چیز کرده او اپا حقورت کردم خیلی ما در تلگرام هم گفتگیشم که مثلا اگر خوارت شد و دانی باشه مرده گوری برو گپ زد چیز میکنی فقط دشمنوم حقورت نکه نیکی برادر اینو خیلی اینو پشتیوان ما یک تماشا کردیم یک دوشن در برای
چندین هم خطم چند تو درباره گفتم گاز زدی من گوش کردیم همودان یه ویدیو شد من اصلا چی نمیگم که اوکی همودان همین مسئله که مثلا 5 مشت مشید همین بین خود هم داوم حدیث های همین چی قضیه فقط یه رو قضیه حل میشود که همو اگر تو قضیه بین پولی کدامه یا یا جو بشی فایرات تو بگو که Akama baktı bayağı koru da var. Kıdış düşürme. Alo şurada ma koş ne dedim bak. Ma zoraş kam ki bacha nak. Ne mi suratı mara megira ka da kanalış memuna bu oboz doleş memuna. Mi ayri mardaki ya ka. Akak vay odam khayf mikhoha. Aka vay odam khayf. O odam qatit gab namezana ka. او آدم تو بگویی خیلی بگویی قطعیت گاب زنه او گاب نمیزنه که و گنده تکبره او گارنی تکبره که او را میبینیش در ایفیرش میبره این طرف خیلی خچرانگی همون کچکی که نو با قدر رفتگی میگیره که او گنده تکبره و بدبخت اکما یکون کس در کور ندارم پروستا بسیاری بد لیزید کرد من برام پاپراسیدش که گفتم که برادر جون از خدا بترس بسش که بس که همی کروتا بس نکنم ما چو کنم که نباید نه اکا ساعت فویزه اکا چی خطا کرد؟ خب اگر جایش که چی باشه اکا خب خب ایرا نگاه که اکا جون بود کدی اکا نه اکا جون اکا جون نگاه که من نمیدونستم اکا من نمیدونستم اکا من که نمیدونستم من در دیم ویدیو فهمیدمش نه من فهمیدم اکا نگاه که اخ من اکا چیزی را نمیدونستم من چیکار کنم من نمیدونستم اکا من در دیم شیرم من را در دیم ویدیو فهمیدگیم اکا من نمیدونستمش من را در دیم ویدیو قسم به الله نمیدونستم اکا نمیدونستم نه نمیدونستم اکا وقتی که مرا فایرود کردن اپای همون اومه بود بعد همه هم و اومه بود اوجه پسای ویدیو اومه بود بعد ما در اونجا فهمیدم بعد اپای هم و همه هم و گپ زدن بعد در اونجا ما فهمیدم این چیزا را ما نمیفهمیدم اکا نه خیلی که استویسنا نه استویسنا جمع نمیشیده که ما چیزی را ندونم اکا چی خیلی ما گپ زنم چیزی را ما نمیدونستم اکا ای آدم خودش گپ زده همی خیلی اکا ای آدم خودش درمو سر سود گپ زده که همی خیلی گپ چه بمی تاری بعد ایرا مقصد اپای و اومدن همون چیزا شما ما که بعد ما کرو را فهمیدم من تک من یکون چیز نمیدونستم اکا من با بخدا اکا نمیدونستم ما اکا ما برای هم خدر
من نمیدونستم که من اینقدر قضاوت کردم رفتم این چیزا میدونی کی میدونست اکا میدونی کرو را کی میدونست کرو را کلی رستا میدونست اکا گریخ رفت فهمیدی اکا این کرو را نوام میدونست این کرو را من نمیدونستم اکا این کرو را ما ابسولوت نبابشه خب اکا زنده باشه سلامت باشه اکا جان کنش نه افیر دا ششتگی مکا انشالله با علاقه دیم چی گفتیم نه اکی خیلی میکن اکا این اکا توش شنویده این توش فهمیدی چکو اکا گب نه زنده باشه خب اکا جان سلامت باشه خب این هم خیلی برادرم این هم اول گفتم اگر اون طرفدار اومد بیا امیرشو را دوب کنیم شیرینار یک بار دوب کنیم ای اکا الاب تاز بیا امیر دوب کنیم یهودا پیش آورده ایشا پیش آورده نه یک گفت صد بار تکرار میکنم که تو ایشالا بخیر بینم خیلی گفتم خیلی کرو چی باید یک گفت میدونم یک کم شما استیر شریف رو اگر مسئله روشن یا کش گم میزنم فقط را چیه خوی جنگیر نیست از روی نیست روی یا استیر چی گفت را تمام نمون خیلی تمام شهر نر سعید جان هازی میبریم چی بانه اکا خدانی گباند باشم برادر را برو بسیار گفتستم ببرم من گانو دامون فروشن نکی تو اکا جان گب نیست گب کم کنم چک نه پنچه سولی شما خود چی را گویا کسی را لیزی نگرفتی یا کسی را چیزی نکی گب را میشه شریف گب را پیش یا گب را این اکا از روی بخیلی میشوه اکا از روی بخیلی میشوه از روی بخیلی مرا میخیزن دشمنی نمی برادرها میکنن این از روی بخیلی میشوه اکا این را باید شما بفرمایید اونجا رفتی رکلام نکردی چند تا رکلام تو پرامینه رکلام تایسو میکنی یا همین خیلی اکا اکا که بختان میشناسم من خیلی صحبت کردیم ما یا بروزم زدگیم مقام داره دوشو ما گفتیم که همسایه که امیزه دامون نمیدونم بخدا اکا نمیدونم اکا بخدا نه یا چیزای ده اکا یا چیزای ده اکا مقصد من یاد بخدا قسم یکم کور یکم چیز ندارم اینا خیچون همین برآمده همین برآمده و چیز که سنوخه بچه نو چی در کور همین گپ چپ گپ کور برو خیلی بچه موجه مرده کمتر نمیخواهی جنگ کردم جنگ ده برادرت نمیخواهی درست هم بابای لنگری دربارش نخواهد سراس میسی که توجیه فرزان شدیم دیگه ملت ما رو نشکنم حضور رحمت اکا حضور رحمت اکا اکا در افیر مدام برآمده شلو بود صحبت میکنیم برای جا بسیار بچه ها میگه دوب که خوب اکا ای شلو بخیره بفرما شرینه بفرما گفت نیست خوب خوب برادر جو لبا اکا با خدای نمیگه کار دایم 2 ساعتی شیشتگی هم نوشنی دارم فقط گپایم شما را گوش کردیسم بابای لنگری یا چی میگم دا همه گر قطی خر سپوری میکنه خر میگه که علف سیاه گر میگه سوزه پیش شوی حیوانا میروند میگه که همه من میگم گر میگه من میگم که علف سوزه خر میگه که علف سیاه میگه علف سیاه کدام قطی خر سپوری میکنه خره چی سپوری داری قطعی همو وای نمیدونم بخدا چی گفته سن نمیدونم چی گفته سن سبحان الله قسم خورده سی میگه که قسم خورده سی میگوی هو وای حق کن میگه قسم خورده وای میگه ما پادپیس سیتیتیم میگه که بابای لنگری ما این اکتا برای پادپیسات سمه کنم مثال کروی خیر تا میبینم وای کروی خیری تر نمیبینم امی هستن پادپیس چی هستن آدمایی که پروستا بدی تر میکنن
Азо раҳмат. کاری بد نمیبینه. подписаться کردی ها подписаться کردی کاری بد نمیبینه کاری خوب نمیبینه. خیر реклама کدای و خیر расход کدای айвай нагирифта рекламаш гирифта на қимор реклама кеси на бозӣ конкурс реклама кеси на як чизи дигар реклама кадеси реклама кадеси ки халқда амул чиз дар кора мисол ина ма граница мерам границара реклама кадеси ман намекомае бачо ягон номер медирам мегум хайна бубои лангари границара реклама дора ҳо ба бувария мерам ё билет реклама кеси билет мехарам мерам тоҷикистон мақсад реклама фарқ дора агар ози майли хайна дар мурда та қимор реклама мекади xbet реклама фонбет ё ки нао конкурсое ки бозӣ мезгарон увора реклама мекади хай мегуфтем ки ҳо мақсад ки ай мурда сум кор кадеса не ки вай хай рафтай роиш кадай бо чико куна рекламоша задай хай ай ютуб ами чиза ёхои нигоҳ кидаг серинар аки шеринар нигоҳ ки бародарҷон мақсад ҳозе агар зубор кунем аз зубор сум бигирӣ мега ки та аз зубор сум гирифтӣ ҳамин хел аст нигоҳ кун як мисоли оддия бародарҷон нигоҳ кун лангари дар даҳанат ранги калошаки 45 размер саломат бошӣ али бародар али ахмедов зинда бошӣ бародар нигоҳ кун бародарҷон ҳозе агар аз зубор сум бигирӣ мега ки та аз зубор сум гирифтӣ ту ҳаромхӯрӣ рекламаи худта мекуним мега ки ту реклама кардӣ мисол ман намедонам агар қимор бозӣ кунӣ мега қимор бозӣ кардӣ ту як ҳаромхӯре ту як ихелӣ ту як утарӣ тамоми гапа мегӯяд пас мерем масъалаи дигарашта нигоҳ ки бародарҷон ҳамин як масъалаи оддияда хел аст пеши милло мерай як дод мехона як чиз мекуна як намедонам ҷин та мебурора намедонам як дод мехона як чиз мекуна ҳамура сумш метӣ ҳамин хел аст бародар мисол пеши духтар мерай як мебинанад ягон мисусан та мебинад ягон назначение мекунад доруд менависонад ҳамура сумш метӣ ҳамин хел аст бародар агар ягон ҷо кидат кунанд пеши ягон хулиган барай бигӯй ҳамин кори мара бигӣ ҳал кун бародар сумш метӣ ҳамин хел ҳаст бародар магазин метро ягон чиз хариданӣ бошӣ сумш метӣ метатаму чиза ҳамин хел ҳаст ака нигоҳ кун чор чиза ман мисол кардам бо чиай мисол любой коре ҳаста дар дунё ки любой кори дар дунё ҳаста ки мерай ҳамунҷо ҷура ягон сумат метан мисол пешниҳод шокунӣ ё ки сумат меган ё ки ягон сумш метӣ ҳамин хел аст бародар не ки блогер ака дар симои блогер чира мебинад ман ҳайронам блогер вақте ки агар ки бирава коршона ки буд кунад мисол мерай 500-600 000 ҷамъш мекунӣ 700 000 ҷамъш мекунӣ 1 миллион ҷамъш мекунӣ ҳамин хел аст ака мешава агар 1 миллиони ҷамъ кардӣ мара ҳеҷ кас сумум ната мада дар кор нест бародар агар 1 миллиони ҷамъ кардӣ намедонам биброра 10-20 000 бита мисол ягон залал дора бародар майри ту дони худо تو وقت расход мекунӣ ва мисол мерай времята мегзаронӣ мисол мерай намедонам мерай дауҷа мешинӣ мерай меси дауҷа мисол руста сарф мекунӣ ҳамин хел аст мисол як чизе ҳаста ки ҳамин худованд мегӯяд ки аз дар ки биромадӣ зан фарзанди семията ба ман амонат ки бибро бара аз паси ризқи рӯзит бишад ҳар як ҷое қадам мезанӣ аввал фикри семията кун ҳамин хел аст бародар не ки ака блогер шидӣ блогер агар ки бигӯӣ ки ҳо ман гирифтам хӯрдам ҳаромхӯрӣ о ту оқи падари о ту оқи модари о ту ҳаромхӯрӣ пеши без ман намедонам ино ман намедонам агар майна на мақсад ман намегирам ягон ҷоиш биран битана маҷбурам кан ман мегирам бародар ё ки агар ки чиз ки набошад мегӯям ака таксима бите ман любой ҷо проблема нест ман меган доданат бигӣ заданат бигиред ман ҳайрони ҳамин бародаро мешавам ки барои чӣ ҳамиҷора ҳамиё фикр намекунанд ки мақсад ҳамин бародаро бояд чӣ кор кунад хай мара ака парвардигор ҳамин роҳ да бурдаям худованд мара ҳамин роҳ да бурд ака мисол худованду марда ки ҳамин роҳ да бурд духтар шид ҳамин хел аст ака ман намедонам ман бародарҷон ман ин ҳамин бахилӣ намихеле ҳамин мардами ҳамин узбекзабон ман бигардам шонку шери наранда ман нигоҳшон мекунам ба худо қасам
последний модели мошин да тай пошунай. Последний модели мошин да тай пошунай. Ай зубор шам мегирам, ай любой ҷӯш мегиранд, ай любой ҷӯш мегиранд. Як кас як калима гап шуна мега, фақат мега ака ба пеш дастгириш мекунанд, ёрдамаш мекунанд, дастгириш мекунанд. Ҳамон мардум тамом агар ки як гуноҳ кардӣ, уже всё тамом мехапанад. мардуми шумо медонед чӣ қадар бо буландрози нигоҳ хайр мекунӣ, агар пишти экран дакунӣ мега балаболаи сума хурдеса. Агар бибурорӣ ишоншон битӣ, мега ки балаболаи реклама кадеса. ҳамин ку бародарҷон, ира мардами хидмон чиз намекунад. Ира анами хел блогерое ки ҳастанд, анами блогеро мехезанд, бо инаи блогероша шумру мекунанд ака. Фаҳмидӣ? Анами ма ака нига кина, ма мисол ина мисол нига ака як масъалаи оддия. Ма мисол айму соло пеш намедум агар тамошо мекардӣ, ма фақат ами ба ҷои кор фарёд мекардум мардума. Хел ака нига ака ма фақат ба ҷои кор фарёдшон мекардум ака, ҷои коршон медодам, оилекшон во время мегирифтан, ҷои хурдани ҳамин ҳама чизшон алҳамдулилло во время бад ито ҳаромхӯр мегуфтанд, ето пад мебари посредники ҳаромхӯр ита тута мегуфтанд. Неки як кас намебиромад бига ки бобои лангарӣ то мо хатто кор кардем, то ҳаромхӯр, то оқи падар, то намихелӣ, то нами сумои моро надодӣ. Як кас намебиромад. Як касе ки биромад буд, гирифтам доказатиш кардам бародар. Гирифтам доказатиш кардам, гуфтам биё ки мо дар ҷо ҳақитра хӯрдам. Неки бародарҷон, ин кора мекунӣ, ёрдамшон мекунӣ, ҳаромхӯр. Ин кора кунӣ, ҳаромхӯр. Дига ман намедонам бародарҷон чӣ кор кунем. Ино мегӯяд ки биё бара дая стройка кор кун. Бародарҷон, ма кор кунам, накунам, алҳамдулилло зиндагии ма 100% пеш рафтааст. Ма дигар кор дорам. Ма вообще дигар корома кор дорам. Ма наметавонам дар ҷо кардам. Ма вообще дигар кор мекунам. Ма дорам, алҳамдулилло, ма кор бори хидмат дорам. нигоҳ ки бобои лангарӣ вақте аклат кор мекуна, айрай осонтар сум ёвӣ, чӣ хел ҷони хита азоб метиҳӣ. Ина данами хел ки стройка кор кунӣ. Набарот биёяд дабари ма чих бест, ма ина бахилӣ накунем, ита бахилӣ накунем. Ма блогери нормали блогер шава бихеза хизмат кунам мақсад. Ягон ҷои чиш нестай. Кадомеш ҳамин афсӯс месрав ҳақиқат мебарад. ҳамин химон дар дунё дастҳомона ҷидо ҷавоб метем, ҷонмон ай ҷонмон ҷидо ҷавоб метем. Ай ҳамаи ҳамин ҷавобгарӣ дора. Ту даста дар кадом роҳ истифода бурдӣ, чашма дар кадом роҳ истифода бурдӣ, барои чӣ мақсад аклам кор мекуна. Мерам ҷонма азоб метам. нигоҳ ки Россия худаш 40 градус хунук мешавад. баъзе вақт дар хунукӣ дастот шоқ мешавад. ҳамин чиз зачем вақте ки айрай осонтар сум ятида. Не ака ҷура я чизе ҳаста ки бояд ами ҳастад ами хеле бахилӣ мекунанд мақсад намефурашон ҷекохи ами хеле коро. Ин ами чизо ами хеле бародарҷон баъд ами мебаранд бачора хизмат мекунанд. бобои лангарӣ действительно ами гуҷои да бахта ами тоҷик даст мезанад, да чия тараф меша, се чия тараф тоҷик байни тоҷик созан. хайна дидесен тоҷика корча задесай, тоҷика киштесай, да ғарибиян ардиш. авлодода бародар рӯи кунмон агар сиё ки боша хайма намедонам бародар соат чанд шида дар минҷа худа чӣ мекоҳӣ бародар. Мо туда ки интересне ки набоше мегӯй гӯш ки пашол вон шад. Ма шуморо 2 саг гӯш мекунем месим дар ҷа. Не хелмон мегӯй мебурем мера ҷура. Значит мо ҳам туда як чиз интереснем ки мебурем гӯш мекунем. интереси набошанд даже подпина ма касое ки ма дар интереси неста, ма подписа чашона мекунам. даже канал чашона иногда намо рег мебураям, мегирим заблокш мекунам ки дофарга набуроя. Бародар зинда бошӣ. бобои лангарӣ ҳалол бахтову ами амиршора добку бисёр нависондаи мара добку сухан дорум, мара добку сухан дорум. ҳалол бахтов мо ами фиродаем. хуб гап нест бародарҷон. хайли хуб. лангариҷон ҳиҷомара чӣ ҳоҷи мирзора бирор. киҷода ҳоҷи мирзора бирорем. бобои ҳоҷӣ бошад чӣ ба 100 ҷони худои барои бобои ҳоҷӣ ҷон мона метем ака. ҷон мона биё. бобои ҳоҷӣ ҳам бибирои ҳамҷа агар гап зана бовар ки меганаш. шери нара шер нар ба ҳеҷ кас кор надора, корш мегира 0 ҷо. ассалому алайкум бобои лангарӣ. ва алайкум ака чӣ хеле сози хубе. рӯзи тенҷи саломатӣ хурсанд.
الحمدلله اکا خدا را شکر. شما خوبین تنجین؟ همون خروشوچه را بگو که برای کی را بگی بیار اسم شریف فابیور بگو بعد قبولت میکنم او را بگو او را گم که او قطعی او گاب نزم فقط همون میکوه یگون جده یگون چی را میکپه و میگه که انا میجه را بگو انا میجه را بگو اخی خیلی همون چی پرابلم را رشاد میکنه او همون خروشوچه چی را رشاد میکنه هیچ چی را پروسا کنکواکی میکنه او هزار رحمت اکا هزار رحمت. او را همون میتونی که افیر تز گم شون کنی وقت جمعی بگو که 5 minut گابزده بعد 5 minut اسم شریف فابگی بگو نه من اکا کور شو ندارم پروستا کور میگنم برادر ما چند بار گفتیم که بچه даже ویدیو ابراشنی کم گفتم برادر بس که کور نگی خیر دشمن همه کرده میتونه شرط ما همین دشمن ما خورد کنیم شرط هم یک دیگر را و چه یک دیگر را خورد کنیم و پای یک دیگر را خورد کنیم خب بس بوده گیسا بچه بود موجیکو رنگی مردک نو بسیار بعد گذارم که همین از صورت مرا میمونه یک آواز نولش میمونه آخه من میتونم گپی بی‌معنی گپ زنم من پیش همین وقتی خطون گپ زدن چند بار گفتم خیلی تجد ایروی مردکی نیست که کم خیلی است یا بچه مردک گوری رفتار که یا که من نمیدونم مکه برو مدر ریب خونده سر به سر دیولو میپره سبحان الله مرا دشمن اقراد میکنه ای بچه تیاگ ما بجای همون خستری هم باش میکنم میخواب میاد کجیده کوز میمونمش کیم بفهمه حیاتا بفهمه ده هیچ کورش نمی پروستا میزنمش او را جورا اون کالتکی گوشتی را ندیده او ایف پیش یا بر بینه نه مردک بوری بلا چی در کور برو لبای برادر اکا چی میخونم کمیتر را میخونم برادر جون موبایل انگاری لبای میگم سلامت باشی همه وقت در خدمت هم مردمی مو طرفدار تیم او میگه که او میگه من طرفدار هیچ کس نیستم همین به طرفی به شرفی اجورا اینا مو طرفدار خودتم همین دیگه ما طرفدار خودتم کو هم خیلی چون خود در پیش ما بوشن بعد گپ زنن آقا اخی دیگه اخی ما اخی جدی گپ نیست ده که بعد من میدونم چیش بگم اخی میفهمم اکا میفهمم گپ نه زنده باشی اکا سلامت باشی اکا جون خوب اکا گپ نه زنده باشی اینا برادر عزیز الحمدلله خلاکوی عقل میدرن نکوی کلاسول میدرن الحمدلله ما خدا را هزاران بار شکر میکنم بیناموسی خدا جمع شد نگه دولت زاده با فیلم هم بیناموس خود تجارت در میجه اومای جمع شده لنگری ده کیلو شد بچه تشفته شد سلام علیکم علیکم السلام سوز خوبی اکا سلامت چلا الحمدلله الحمدلله چال داری اکا جانی ما الحمدلله برادرین اینجا چرچر داریم اما خوبه اکا چی گپ خبر اکا او بینی خوک دا بایا برا خوکش مادی چی گپ شده اکا چند شاورما فروختی 32 تا کنال چند قدر دا 32 تا دا همین موبایل 5 ساعت نرمال یگو شاورما کنی خوب نداری بگیرم هست اکا خدم برا پیش اکا سخان که اما چه تو در اونجا که چندی میگیری همیجا ما اکا ایچه در ما شاورما کن میکنیم اکا 2800 میگیریم 2800 نرمالی میگیریم اکا ما برای تو به پلی هم شکر میکنیم بیزنس پیش رو توگره یاد توچکا گرفتگیم باید هوشون کنم ده اکا بخدا 6 نمود صوص میتونم یک چمه که میزنی کو اینم چلیکو را میگذی باور که گرد نیست سلامت باشین زنده باشین برادر علا اکا لنگری سخان که بچه قدر خدمت مردم بود که نخواهم نریم
همین سوم کارتین هم حتی تمام یا موقتی میرم کنم زنده باش الحمدلله رحمت لبه این اکا اوشه نه مردم دیده نه اکا لنگری اوشه 20 شک شده سلامت باشه سلامت باشه شده مورد اکا لنگری با تمام چون خب بیا من افیر داریم از افیر بگویم بعد به حضور گفت دانه میشم من خب من اکا لنگری او لبا سعید میتونی شاورما کرده میتونی شاورمای خوب لبا کدوم طرف دا اکا کدی کی جدا چی کدی تو چیکار گرفتی همین طرف کرمل مترو برمادن بعد چیز اکا بیزنس خرید یا که پروسا تو چیکار گرفتی اگه اینو خودت سر کسی نه بیزنس ها خریدی مردا گوری میلیون گرفت چه که 1,300,000 میلیون اوه این خیلی کس نمیفهمه اگه وقتا خیلی میکنم اصولا اکا لنگری پخیدو شارمیس در کار شود این اقوال که اکا میرن لوبوی خدمت همه کنم سوسا هم میزنم ببینیم خیلی یکم شکر زویس میکو زویس ای سوس همون شارمیس میکنم همین سوس بزه باشه بودم که کلیتوت پری درافت کلیتوت میپره ها اوه صرف اکا ایلوی نامکو گوشتی پش بخری سوسش بزه باشه بودم که شارمیس تمام توچکا پونی تزیر بود میشه برادرها بچه‌ای که پشت بریدگی بالانسه دای برادر جان الحمدلله همه 100% خدا خواهد او بچه قد گپ زگی میویان از پیش انشالله میشینیم گپ میزنیم برادر جان انشالله با هم رخت شرنت مرا در چی بنویسون واتساپ دا بنویسون تمام اکا تمام این اکا کلیتو اومدگی انشاءالله که منویسونم تا نمره چند بود اکا نمرم واز این نمر ما میتمت مرا بنویسون بعد اون نمره دیگه پاسن ما میتمت نه 165 188 647 نه 165 188 188 647 647 بگو من همون شاورمیستم ها تمام اکا اینا الله دیگه همون شن سیگارو کشنا اومدگی هم باید شاورما شون کنیم تمام اکا دارم بله توبه کمه اینم خیلی برادر جونه برادرها ما بلوگ گیرم مرا لایک کنی نه از یکم کد بیاین برادر اگر هم کد باشه بیاین توبه اکای لنگری نری نر انشالله شیر نرمون نر بدیم این نر میمونیم بابای لنگری با پیش سلامت باشین شیر نر سلامت باشین ما نرم انشالله با هم خدا این نر میمونیم برادرها نگاه کنین در شیروی نر پیسات سکنین کانال دا لایک بونین شیر بچه الحمدلله مود سغرای بعدی نیستیم که اگم ایسوسو کنیم شما خطان میبینید کنی میگتن خیلی معروف چی میکنی در جا لطفلو همین جا نیستی لطفلو این قدر چی کرده ما لطفلو سلام علیکم اکر علیکم سلام سوزه اکر خوبه میشه الحمدلله خداوند سوز باشی تینی باشی برادر جان ای سیم شریف دا پویون نویسه که چلیکو تا نگاز کی برای شاورما کنین در کره کو همه پویون دا ما ندیدم چند تا پویون تر دا نویسه گه من نمیدونم نمیدرویا او نمیدرویا نه همو چیز شای همو سیم شریف کدگه همو نیک دوراک همو وای نو موجه دیخل کنه نه او نمیدرویا چلیکوش برای همو کلیتروی زن در کار میشه اگر به شرط همو سیم شریف باشه نه توکل چون به خدا هیچ شو نگو یکم گپ شو نگو برادر نه او نومرد گفت سکیم برای خایب و برای تری و تری
میخواد برای خیب دیسویتینا برای خیب چیز میکنم برادر جان برای چی که در او دولت ها پل میتن یا برای همو کنکوکی میکنن من یورا همش هم ولی میدونم یا آدم دیگه رنگ هم بختری باشه بعد زنش همه گیره سوار میشه و بعد دیگه خودش میشینه توکلشون به خدا شیر نره یا اینو میفهمن اینو را نای پوز نمیفهمن همین نه یا ویدیو را تماشا کنی زدم همون دری چیزو را که همون ویدیویی که اومد رمضان اومد میگه در قرطقت فلان کنم کیره همین رمضان خلیق فا میگه امی میگه ها آها همین بدبخت میدونم این پاد بسیار دشمنای بزرگ میکنم میدونم من صد افسوس که من او ویدیوش اول او ویدیوش بگیرم من باز او ویدیوش بگیرم بعد میمونم ده من او ویدیوش بگیرم نصیب باشه اگه فیر دیگه کنم بعد دوش میمونمش پلی با ما گپ میزنم من میمونمش درما دمی پیش همو اولی که خود سر دادی هم میفیره ای ایو چه خورد کاگیا ای رمضان ایو چه خورد کاگیا رمضان و چش مردگیه آها دا افیر خود اول افیر خود سر دادی با او افیر که ما گفت با اکه اول اقورات کرد که اقورات سر کرده بود هم مرا هم خطا اقورات میکرد هم رمضان خلیق فا اقورات میکرد باز ایسوده اقورات نکردی سما دیگه اقورات نمیکنیم ای خلیم و خلیم و خشم ولو دیسته سا نه بسیار اقوراتو کرد بسیار اقوراتو کرد بو خود چنه میگه بو قطعی همو پاد پسچکوش کاک بوده که همو قطعی چیزوش در خرطقت فالون کنم میدونم دشمن میکنم میدونم او پاد دشمنه بیمعنی میکنم میدونم راست میگم سلامت باشی شیرینار سلامت باشی مایلا بابور خوب برادر جان گپ نیست زنده باشی خوب بکن مایل این برادر قد ببرین الحمدلله صحبت کنیم چخ کنیم یگون جای چیش نیست انشالله وای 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 تیمور جان برادر چی گپ باشه تیمور جان سلام علیکم برادر تیمور جان سلام علیکم برادر و علیکم السلام اکا سوز خوبی اکا الحمدلله کرامت شما خوبه تنجی باشه اکا این برادر نگاه که خیلی سوزه که گذاشته شده اینا لیله و اینا الهی راجعون خدا رحمت مغفرت کنه کی کشته که اوه بسه از اون نورات بسته نکه اما همه چیز شما بگیر اون که ما حاضر داخلت نمره تلفن ما روی میکنم خوبه که جان حاضر من نمره بیچاره حاضر من را نگاه که همون چیزی که دارن همون چیزشو همه شما در همون که و در تلفن دیگریم روی کن و خدشون گپ میزنم میگم که چی که کار کنیم آیگی جو های وطنه سلام علیکم اخواه خب ما چیز میکنم این خیلی که پرتم خوبه که خب علیکم السلام برادر جان علیکم السلام بچه اول دوستان اسم شرف میدم کیا بخشش داکا و نمیتونم برادر کیا نه بانا اولا برای دایم ویدیو میدرو همین اسم شرف میگه همین یکم برای دایم چی درمیم و بعد وقت آقای بسیار دایم کم دور کشه یا تا 2 متر ایشه و دو شام رسا آزرم شب تلابه علیکم السلام تیج الحمدلله او گذاشته آواریا کردن در طرف کالوجسکی اوبلاست همون طرف در آواریا کردن گذاشته شدن میچونم
Assalomu alaykum. Bu yoqda qo'yaman degan ekan. Chapga faoliyat beryapti. Hop, pramo efirdayman. Hozir 10 minut. صد فایزم به پرواز 100 فایزم تو بدبخت من خیلی ویدیو رو نکنم چه گفت شما تو بگو بعد دلوایو باید چیه یا لبه وای اصلا چیلش تلگرام هم میبودم مهر ولی میزنیم خب قبل نیسته خب من اینم خیلی برادر جان هم بدبخت از اون دارم دور کشم بشه اتا گوش یا توکلش بر خدای تو دار یا سر پاجو اتریش کنن یا بیشتر بدبخت گل شدم سلامتی پدر مادر همه کسا الحمدلله برادر خدا شکر الحمدلله رحمت شما خوبین تنجه انشالله شیرمونه قرارگار سواس اینجا میدان بیتون درستاشه سلامت باشی اکا خدا نگهبانت باشم برادرها بسیار شکستنه ادابشون کنیم انا خیلی خوب گاب نیست خوب من لنگر اروبه که وردار کو بیا برادرها کی باشه ورداریمش انا بعد خیلی خیش کنیم شیر نه خیلی خیش کنیم ولی کار دوام داره شیر بچه من را دیگه خیلیش نمیمونم برادرها نه دیگه ما اوجه برادرها خیلی شده که اوجه سلیش کنیم بعد گذارونده لنگر اولوغبک وردار کو اولوغبک مرا در چی زنگ زیسته لبای و علیکم السلام سلام علیکم الحمدلله خدا را شکر شما خوبه تنجن نه تمام فهمیدم فهمید کلانوش میدونم شنو میدونم خب давай ефир даем матч میکن خب давай درکشون هم میونی وایلش خب خیلی برادر جان ساز خوبه شکر الحمدلله سازی بابون سلامتی خوبه چی حال داری الحمدلله ای برادر دیگه میاد چی باور کنی عصبو را خراب کردن نه به خدا آفرین داد بخدا که ما یاد مقصد مخلص در پشت همه تلفنش تگیم که پرژینای سر جوشید میگم آفرین همه دکه کی این قدر ترپینی داره به خدا خداوند صبر بده حرکت میشه با آدم مقصد خونه بقفه نکیم بود نگفتن نمیشه با یگون چیزی بد خوب آقا اکا کو اینو خویت که گیان گفت نیست شی دکا گفت نیست نیمه ایورا گوتو یا گفت سمیلا بفهمونم شونده گفت نیست که ای گجو هیچی کلش نمیفهمد اینو پروستا کسیاک میکنم گنو اکا اینو پروستا گنو میکنم
زنده باشه اکا گپ نیست تمام گپ نیست تمام گپ نیست خب سلامت باشه اکا گپ نیست خب من خب اکا ای بابای لنگری لبای برات میگم این قدر مردمی خمون بخیلیم ده بخدو بنا میخدو قسم یا برادر خمونه وقتی که مقصد ما میگیم میگه که تو برای چی برات سوال میتی که تو مسلمانی ای برادر وقتی سوال که دادی گفتی مسلمانی تو الحمدلله گفتی این برادر که چیزی گفت باور که برای که قطعی مسلمان گفت زده است و قطعی مسلمان که گفت زده یک حجت به قسم دادن نیست مقصد همین قسم بسیار هم خوردن به خدا و به نام الله هم گناه میشود برای چی برای که میگه تو مسلمان کی هستی برادر مسلمان مومن تا باور که اخی همیشه نه مقصد خیلی او کنه بودش ولی هم یه حمله دارم به خدا ارسه که یزدی چینی مقصد وایود نه خریستیان است ارسای بگیم پیش بودن تو خریستیانی اومدن نه ایامو رکلامایی که شما مقصد تفسیر داده برای دروی که الکل باس میکنن مثال بدن اون شرکت زمزم هست ایامو ما بخدم آدم از سوی دادم اما دورویی که برای الکل باس میکنه میپرته همین آدم پرو بود کرد مقصد همین آدم موجه فریدست هم سیگارت کشی هم الکل میگه شما این قدر مقصد میگه ملت چیه که نگاه که میگه یا دورو رکلام میکنه اینا مثال تو مقصد میخری مثال تو الکل باس میکنی یا تو مقصد پومش میشه میگه ما اپتیکای خمون میگه میدرویم بخدو میگه همین چیزا ما رو ثابت نمیته میگم بخری بخر نخری نخر یا که گارانتی نمیته گارانتیش خطی میگه شما دروش بای لیکن یا که اکا برادر مقصد خرد یک کم تا پیشروی میکنه مردم میخوام شما رو مقصد پیش پا میتینده تیم بولی که شما را بگیم بلوگ شما بلوگ نیستی اکا بخدو شما یا آدمی که مقصد یا آدم کمک میکنی یا بگیم یا سایتی پا مشاهده مقصد او بلوگ کسی هست که مقصد زندگیش یا که پلش اینی قدرهای تای کش کدگی رفته اروپا در کیف کیسه همین اولوغبک که برادر جون هم میگه اولوغبک دوب که هم اولوغبک بنویسون همین جا بنویسون که مایم اولوغبک دوب میکنم چی بانه برادر جون ما دوب میکنم او چیرات قطعی خیلی اومیسته اکای اولوغبک کی باشه اکای اولوغبک نه ما میفهمم پروسه ما نمیدونم چی مقصد داره نه باور کنی اکای مقصدی و دیگه چیه و یا ناو началای کورشون سر شدن بلوگریه پروسه شما را ببینن که اودیتورتون کلونای کور شما دیگه یگانی اکا و یا دامی شما ختان همی خشون در وارده است که پراسموتر دامی که بوده قطعی شما گاو دادگیه که بوده وای اوج بشناسنده و یا سلوی و یا دیگه چیه که بخدو لیکن همی ایام ده خوب باشه میشه که همین وقت دباوید میکنی کو با بایلانگری ببین که همین گپ پشوش کم در دور میره لوچ دیگه گپ زدن خوب نیست برای اینکه خر رفت مکه اومد نه آدم خیلی پیشینه او خر دیگه آدم نمیشه آدم گفته استش فهمونده استش میگه که ما گپی او را پراو نگفتم اوخی و یوره بود برای که دشمن مسلمان های او چه تو پراو باشی نباشی پشتی و گرفتن ده تو مسلمان نیستی بگیم تو پشتی که همون آدم که بگیری و یوره بده بازیدی تو گاو زده تو مسلمان نیستی اوس بسته تو پراو نپراوی و نکوخی وقتی یه برادر مسلمان که گفت ما را ویدیو کردم فریدم و برای اقرات هم نه برای که و یوره بود برای مسلمان که گپ زد تو حق داری که ویدیو کردی مقصد اوز حجت با اون است که وای تر اقرات کرد او نکرد مقصد این گپ دیگه چی میره اونه که اون قوم فهمونش نگاه که با چی میگه تو ما چی قسم میتی یا که ما چی قسم بخورم وای مسلمان که باشی الحمدلله میگی قسم بخوری باورت کنه یا خیلی بره بگو که اکا گپی تو حقی برو گوشه برو که عصبی و نمورو ویرون نکه این قدر گوش کردیم ما گفتم یکه خدا صبرش بده که اولی هم پروژینای سرش نجوشیده ما در اینجا گفتی که بود یک نیم ساعت گفتم ما مشیدم از ما تماما یا که امرو اودالید میکردم پولی هایمو چاتم یا که مقصد دیگه نمی بارداریم خیلی زنگوی هم بیهوده و بهوده و گپ در برای چی میکشن انشالله کوشش کنی خداوند صبر بده اکا با خدا کاری خودت میکنی با خدا قسم یگان کس نمیکنه ولی در نمی سیگرت چویا با خدا برای رزق روزی فرزنداش کار نمیکنه خو وای گفته خنه که تو اکا میری و خدا یوردان میکنی رکلام میکنی چیزی میکنی اکا حلال باشه چیزی میشه خداوند دادگیه این بگی آدمایی که میگن وای بهوده چیزی که تقدیر در پیشونی نوشته شدگیه این دیگه وای یگان کس ایواز کده نمیتونه بله انشالله زنده خداوند نگهدار باشه
انشالله سلامت ما هم جودیم کم کم بدریم گفتی با تماشا هم بکنیم دستگیری خیلی چیزی باشه انشالله هم جودیم گاب نه زنده باشین خدا نگهدار اکا گاب نیست برای ریکورد مایلش زنده باشه بابا لنگری هم بچه تلفن تا بردار دا یکی که تماشا کسم اما بچه تلفن تا بگید اکاجون به حد زنگم زده استن به حدی بعد زنگم زده استن برای اون قدر نشیده استن که همین اکای اولوغبک جدا باشه اکای اولوغبک برادر جدا باشه اکای اولوغبک لنگری لب بای برادر جان لب بای علیکم السلام اکا سوزی خوبی؟ برو شیر بوار که بدنالی همین ناسترین ریختنیه که اما چه نویسونه را کلیکوما در گرفت دو اشاره بتون بفیردن نسبت همون پیتو ولد سر وایرون کرد بخدو آیا کمازیستم من یکم بلوگ رسم من یک سواچی تماشا کردم زیاد شده سر وایرون شده استغفرالله اینه دادرونی کماز بوار نکنه دا پیترون نه بوار نکنیم چی بانه اکا خیلی اکا سلامتی خوب تنج برو شگر نمره تا چیرز کیم یا چند کس گر زنگ بعد یفتم زنگ نزنم میگیری یه اوی بانو تیخت این بخله هیچ شما نفهمد اون دیونه بود اون شور بود لنز که رینو واردم دیگه نمیتونم مایک چه اومده که خیلی که میشوه خیلی پیدا میشوه بخدا قسم دا 35 سالی عمرم نو یکم برای خیلی دوام دیده دا زنده باشی اکا سلامت باشی اخیر دا دوستم دو کن دیگه نکردی نه بخدا دو میکنم اکا دو میکنم پروسا اسپید نکرد اینا حوز همجا قرار شیشتگی هم یا تش نمیدرم من تاکی خیلی دو میکنم اکا نمیدونم چی باتون بخدا فریم با این نمیخید تینی بانوم یا الله والله قسم ما میشیم اگه مانتروکه اگه کلوش میخورد زنده باشی اکا سلامت باشی خوب اکا جان خوب مایی برادر عزیز یک منوت همینجا من یک برادر بسیاری بعد زنگ زد امیرم من یک زنگش بزنم که برادر جانو اولوغبک برادر بدرو بابا جان اولوغبک اکا بدرو اکا سلام علیکم اکا سلام علیکم السلام الحمدلله ناز برادر خوبی تنجی بخشش بسیار زنگ زده برادر افیر دبدیم نه زن چی کردم روستی گاب داد تو نایستانی وقتی برای شب کنیم که سلام دوست گاب زدی که نشون میاد ویدیو امروز که بعد واقعا تاگی فامورا واسه کدیدی میگفتیم بچه خدمونا نه هم uzbek tojik aldrashinda ayma واقعا مویستر ایروجیگاب شیری خدا سوزان اخی خیلی اگون چی نشیدن اونای خدا هم سوزان خینجان نگهشون داکومنتوشون به چور سوختن خیلی نصیفشون بودیم وایش کردیم خیلی دولی با جوز کردیم خب ایشالا شیر در کو میبینیم چی میشه و گاب نیست ایشالا با اون اخدا اگو شوه ایشالا خدمت دهیم گاب نیست اکا جون زنده باشه خب برادر جان گاب نیست خب اکا خب زنده باشه اکا رحمت اکا جان هسته اکا اولوغبک میاد بابا جان نمرو تا نویست برادر جان نمره من است 65 188 60 47 مرحمت برادر جان زنگ بزن این نمره من فقط چه برادر سوختور در یوون در چی سوختور شده من نمیدونم برادر عزیز چی سوختور شده در یوون تنجی باشه الله مهربان صبر بتای برادر را یوون در میگن سوختور شده گه چیگه باشه کو نیست یکون کس برادر جانو نیست یکون کس ببریم
شیروی نر سلامت باشین خدا برکتتون بده خداوند در عمر جونتون برکت ده اینم با اخیر در میگم یک بار دیگه که هم برادر پوسکای از پسی کار بوره شوه ما کار ندارم یگون کس کار ندارم یگون کس کارم نگیر اگر که کار بگیرن باور کنیم بعد با گیزلای بعدش میروم برای که نمیخواهم یگون کس یگون گپی بعد بزنم یگون کس یگون گپ ویلیش نگپ زنم خیلی که ندارین برادر جونم خدا نگهبانتون باشه شیروی نر الو برکتتون تا زنده باشین تا این ورم یاره بچه خدر ورم یا قطی ما ایستادین خداوند در عمر جونتون برکت ده ایشالا دختون دوگیم خداوند درد سر پدر و مادرتون رو نبینیم پروردگار فیض و برکت در خاندانتون بریزونه پروردگار پیش هر یک مرد نامرد گردنتون خم نکنه انا یگان گپی پست و بلند زده باشیم برادرای عزیز عذر زیاد یگان گپ که ما سختون رسیده باشه بخشش زیاد بخشش میپرسیم از شما یگان تو اگر داب نکه باشه میدونم که اینجا برادرها بسیار میخواهم بدرویند متاسفانه بعضیش نمیتونند رو آمده انا عذر زیاد بخشش زیاد برادرای عزیز اکای اولوغبگ نیست برادرای عزیز من گفتستم که دوبش کنم اکای اولوغبگ نیست امیر سعید و برادر جان لنگری ولی بگو خب میستم برادرای عزیزی نمیستم یگان خیلی دیگه اکای اولوغبگ بیارید دوب کنیم اولوغبگ بدرو باباش سهر اولوغبگ بیا برادر میگم اکت چی کارای شف داری من هیچ کاره نیستم محل برادر نمیشه هم شف شده نمیستونیم برادر جان همین در گپ همین دقل ها در گپ همین دقل صغیره ها سبحان الله سبحان الله سبحان الله Половина седьмого вечера на втором километре автодороги А-108 в черте города была очень уверенно врезал. اینا برادرای بچه های توجیک اینا در راه زدن مردن اینا بیچاره ایشون داده نمیشه برادرای عزیزی را بیچاره اینا نگه که بچه که خشم 4 فرزند داره تلفن نمیتونه استفاده برده خود چی خیل کنیم برادر جون ما چی خیل بیاومش اولوغبه که خود چی خیل کنیم نمیدونم برادر جون ما چی خیل کنیم خود انا می نمری پستانی می مرا داو پرتان بیچاره سخت بیچاره زب دسته علیکم السلام شیرین علی کاترینبورگ علیکم السلام سلام علیکم برادر سلام علیکم اکا سوز خوبه الحمدلله همدردی ما را قبول کرد الهی مهربان رحمت مغفرت کنه او همجا یک برادر ما دید نمبر را گفتم در زنگ بزن هم خیلی ستانسه شدگی اکا این پاساژیر بوده ها
خب برادر هیچ خیلی شیدم شوفیرش هم مرده نه که همه تایه میونی موشین زرگی شکستگی های ها بیچاره یک زن فرزندش در مسکو هم بیچاره خیلی در چی میشوه کرد بهترینش کردی برادر باور گذاشت بیچاره بیچاره Самом خندیده میگوی از این وطن های گیجو های دوشنبه نه طرف ژیل مستی رحمتش کنه بیچاره باید شما مسئله کنید مکه که هم کنید سون جمع بکنید روی بکنید مکه معلوم و مجبور کنید یا نشود که کنید پسون شد معلوم بکنید ما یه بسون رو برسد 15,000 بپردون یا 500 بپردون من دکش در پسون میرفتایی دکش زنگران بشید تخنان بشید از واشید دارود کردن در کجا هم زن و گلکوش در کجا هم راست یه منوت بیست من ببرم یه منوت بیست همینجا برادرها خدا نگهبان تون باشه هم برادر جون در همون علا باشه نجا یک برادر اوار در غلدگه و بیچاره گذشته شدگه نو بو با فیلم چند ترگه شد در بالنسه الله عالم برادرها از این فیلم میبرم خدا نگهبان تون باشه انشالله که با همین درونو دهیم انشالله صحبت میکنیم بخشش زیاد یگان گپی پست و بلند زده باشیم برادرها بخشش زیاد خدا نگهبان تو باشه انا انشالله که با همین درونو دهیم